که صحیح ترین از احادیث حدیث صحیح مسلم است که عایشه رضی الله عنها میگه که ان جبریل اتى النبی صلی الله علیه و سلم، میگه جبریل امین پیش رسول اکرم صلی الله علیه و آمد فقال ان ربك يأمرك ان تأتي اهل بقیع الغرقد فتستغفر لهم. گفت پروردگار تو امر میکنه که به اهل بقیع الغرقد بی و برشان طلب مغفرت بکنی. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به بقیع غرقد می رفتن و بر از اونا طلب مغفرت می خواستن. و حدیث دیگه که این هم حدیث صحیح مسلم است که عایشه رضی الله عنها میگه که کان رسول الله صلی الله علیه و سلم کلما کان لیلتها من رسول الله صلی الله علیه و میگه هر شبی که نوبت از اینا می بود یخرج من آخر اللیل الی البقیع، میگه رسول اکرم صلی الله علیه و در آخر شب به بقیع می رفتن فیقول میگفتن السلام علیکم دار قوم مؤمنین، سلام بر شما ای مردمای مؤمن، و آتاکم ما توعدون غدا مؤجلون و انا ان شاء الله بكم لاحقون الله مغفر لاهل بقیع الغرقد. این حدیث صحیح مسلم است. دیگه به این خاطر اینمی شکل مصنوعه ازی هست که مسلمان ها در اینجا وقت میرن اینمی قسم سلام بتن و مطابقی که به طریق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و کارهای غلطی که بعضی کسا از خاک از او میخورن و بعضی کسا مثلا به قبرها مثلا مثل یک حرکت مثل که در نماز استاد میشن در رکوع یا در قیام یا سجده، ای کارا را باید نکنیم در مقابل از اینا، بلکه فقط به طریق سنت که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به بقیع غرقد رفته و اینجا میریم و همچنان به قبرهای دیگه صحابه. و در کتاب هدایت السالک آمده است که در بقیع قبور و اجلت الصحابه و التابعین و من بعدهم، گفته که از بسیار صحابه جلیل قدر و از تابعین قبرهایشان در اینجا هست که این قبرها مثلا از جمله از اونها عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه، عباس ابن عبدالمطلب رضی الله تعالی عنهما و قبر حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما و قبر زین العابدین و بعضی از اهل بیت اینجا دفن هستند و همچنان قبر صفیه عمه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و قبر ابراهیم پسر رسول الله صلی الله علیه و سلم، پسر کوچکشان که وفات کرده بودند، در پالوی قبر عثمان ابن مظعون و در پالویش عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنهما و از بعضی از امهات المؤمنین میگن که بسیاری از امهات المؤمنین در اینجا دفن هستند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در جنت البقیع قرار داریم. شما اینجا میبینید که اکثرا قبرهایی که وجود داره که قبرهای صحابه کرام است و دیگه قبرهای مثلا دیگه علما و بزرگای که در وقت پیامبر صلی الله یا بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم وفات کرده، ولی شما میبینید که سر هیچ قبر گنبد یا بیرق یا مثلا سمت کردگی چیزی وجود نداره. این به این معنی است که اصل دین خو اینمی است که وقتی که یک مسلمان وفات میکنه به این قسم قبرش باید هموار باشه و شما اینا ان شاء الله بعدا خود دیدین قبر عثمان رضی الله عنه و صحابه دیگر که پیامبر صلی الله علیه و سلم در عصر صحابه کرام اتو کدام گنبد چیزی برش جور نشده. ولی من نمیفهم که چرا در افغانستان ما امی مرده ها یا کسایی که فوت میکنن چقدر عزت پیدا میکنن که سر از او گنبد جور میکنن و بیرق استفاده میکنن و یا مثلا مردم اونجا میره به خاطر طلب حاجت. به هر صورت و شما میبینید در مقایسه با زیارت های افغانستان علی هم بعد از این کلیپ ان شاء الله براتون کلیپ زیارت های افغانستان میشن خود این قبرستان ها. السلام علیکم و رحمت الله. میروم در پی آن ابر باران میروم، سوی شهرش شاد و خندان میروم، بیقرارم با دل و جان میروم. آجی صاحبای محترم، آله به طرف مسجد قبا در حرکت شدیم. مسجد قبا اولین مسجد است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از رسیدن به مدینه منوره در اینجا جای گرفتن و این مسجد مسلمان ها ساختن. به طرف دست چپ حیران میروم،
مقصد من مرهم درد دل است. مقصد من مرهم درد دل است. من برای شور درمان می روم. من برای شور درمان می روم. سوی شهر شاد و خندان می روم. بیقرارم با دل و جان می روم. من عزیز آجی صاحبای محترم، آل فعلا ما در مسجد قبا هستم خدمت شما. آجی صاحبای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمتتان عرض بکنیم که مسجد قبا دومین مسجد است که در مدینه منوره دارای فضیلت و منزلت بسیار فوق العاده است و به تعبیر قرآن ای اولین مسجد است که به اساس تقوا بنیان گذاری شده است که ایره خود رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با صحابه کرام مهاجرین انصار ایره تأسیس کردند. فضیلت نماز در مسجد قبا هم از سنت قولی و هم از سنت فعلی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. درباره از این حدیث عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت میکنم، میگه که کان النبی صلی الله علیه و سلم، میگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یأتی مسجد قبا، اینا در مسجد قبا می آمدن کل سبت، هر روز شنبه ماشین یا سوار می بودن، ماشین به قدم خود می بودن، پای پیاده و راکبن یا سواره، فیصلی فیه رکعتین، در اینجا 2 رکعت نماز می خواندن. دیگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اینجا این سنت فعلیش است، اما سنت قولیش هم حدیث شریفی است که او را از سهل ابن حنیف رضی الله عنه روایت کرده است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که من تطهر فی بیته، کسی که طهارت بکنه یا وضو بگیره در خانهش، ثم اتی مسجد قبا، باز بیایه به مسجد قبا، فصلی فیه، باز در اون نماز بخونه، کان له که اجر عمره، میگه الله برازی اجر میده مثل که یک عمره کرده باشه. و این حدیث در صحیح الجامع الصغیر و زیاداته شیخ ناصرالدین البانی گفتن که حدیث صحیح هستند. دیگه ای از ای مسجد قبا ای مسجد تاریخی هم است و اولین مسجد است که در اسلام ای ساخته شده هست و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در این نماز میخواندن و کسایی که در اینجا مثلا من و همین نماز به نیت میخوان ان شاء الله تعالی بر از اینا اجر و پاداش نصیب میکنن. سوی شهر شاد و خندان می روم. سوی شهر شاد و خندان می روم. بیقرارم با دل و جای حیات نام تو میت نهادنیست، بر پول سران دوزخن افتن گذر یقین، بر پول سران دوزخن افتن گذر یقین. اندازه گناه عذابت کشیدنیست، سعدی در این قفس که توان داشت مرغ را، سعدی در این قفس که توان داشت مرغ را، آخر قفس شکست و مرغ پریدنی. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای عزیز، اینمی مقبره شهدای احد است و در اینجا لوحه‌ای است که در بالای سر نوشته شده که بسم الله الرحمن الرحیم. اول پیغمبر الله صلی الله علیه و سلم یارانش را چون برای زیارت قبرها می رفتن می آموختند که بگویند سلام بر شما ای ساکنان این خانه از مؤمنان مسلمانان، هر آینه ما ان شاء الله به شمایان خواهیم رسید. از الله تعالی عافیت را برای خودمان و برای شمایان جویان هستیم.
دوم زیارت قبرستان ها برای یادآوری آخرت مشروع است. پیغمبر الله صلی الله علیه و سلم فرمودند من شما را از زیارت قبرها باز می داشتم، پس آنها را زیارت کنید برای اینکه شما را به یاد آخرت میبرد. بر روایت مسلم. سوم پرسیدن از مرده ها و کمک خواستن از آنها جایز نیست. همچنین طلب سفارش و حاجات خود را از آنها خواستن جایز نیست و نه دست دادن و مالیدن بر قبرهای آنها. تنها به سوی خدا بگریز برای برداشتن سختی هایت و بررسی خواهشات. الله تعالی می فرماید اگر سختی رساند الله به تو هیچ دفع کننده نیست آن را مگر او. به عنوان تبرک خواستن بر کوه احد یا کوه رما بالا نروید و برداشتن خاک یا چیز دیگر از سنگ‌های از آنجا جایز نیست. مولوی صاحب خب زیارت سنی چه قسم است؟ ما چی بکنیم؟ زیارت به طریق سنت نمیسته که اول مرتبه آدم میایه دعایی که از پیامبر علیه السلام منقول است السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین و انا ان شاء الله بكم لاحقون نسال الله لنا ولكم العافیه. این دعاست. السلام علیکم شما پیشتر اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین غفر الله لنا ولكم انتم سلفنا و نحن بالاثر. و در حدیث دیگری آمده اینجا انتم السابقون و نحن بالاثر. اینا گفتیم السلام علیکم یا اهل اینجا در حدیث دیگه السلام علیکم یا اهل القبور یغفر الله لنا ولكم انتم سلفنا و نحن بالاثر. اینجا که شما ترجمهش گفت السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین و انا ان شاء الله بكم للاحقون نسال الله لنا ولكم العافیه. این قسم بعد آدم دعا بکنه مثلا الله متعال رحم سری شهدا و سایر شهدای اسلام خصوصا سری حمزه رضی الله عنه. قبله بگیریم دعا بکنیم. البته در وقت دعا باید روی طرف کعبه بکنیم. قبله چیست؟ خلاص کل ما دعا میکنیم دیگه ان شاء الله. الله سبحانه و تعالی بالا ما. یکی از جمله دعاهای مسئول دست بالا نمیشه، فقط دعا میشه که یا الله متعال سر ما رحم بکو، رای زیارت نصیب ما بکو که ما به خاطر قربانی برای اسلام از آماده شویم و سر خدا جان خدا فدای اسلام کنیم، برای خدمت اسلام، برای حیات و استحکام اسلام ما خدا در تو رای واقعی شهید بسازیم. جزاك الله خير. شنو اسمك يا اخي؟ محمد من وين يا اخي؟ من جدة. من جدة؟ اصل أصل من جدة، أنا ساكن هنا في المدينة. طبعا ساكن هنا؟ أيوه. تدرس في المدرسة؟ نعم. ايوه. شنو هذا يعني اشرح لنا. هذا في النص قبر سيدنا حمزة. نعم. على اليمين مصعب بن عمير وعبد الله بن جحش رضي الله عنهم. في آخر السور 67 شهيد. 67 شهيد؟ إيه. كلهم 70 شهيد؟ كلهم 70 شهيد. تعرف اسمائهم؟ أعرف 3 منهم أو 4 أو أكثر. في حمزة بن عبد المطلب ومصعب بن عمير. أيوة. وعبد الله بن جحش وحنظلة غسيل الملائكة. جزاك الله خير. از مرگ خون بترس که تنها روی بگور، با منکر و نکیر جوابت دادنیست. چون حضرت رسول خدا در جهان نمان، چون حضرت رسول خدا در جهان نمان، کس را چی اعتبار که بنابود بودنیست. از گوش خیش مشنوی که آن فلان نمان، در گوش دیگران خبرت هم رسیدنیست. این نام زندگی که نهادن مر تو را، این نام زندگی که نهادن مر تو را. آیتی توحید بینم بر در و دیوارها، آسمانها کهکشانها ثابت و سیارها. آیتی توحید بینم بر در و دیوارها، آسمانها کهکشانها ثابت و سیارها. شاهدانی بر وجود خالق یکتای خویش، شاهدانی بر وجود خالق یکتای خویش. بحر و برها درها دریاچه ها کوثرها،
آیتی توحید بینم بر در و دیوارها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها. که در کوه احد هستیم. کوه احد یکی از کوه‌هایی است که شما طبعا از غزوات نبی اکرم صلی الله علیه و سلم غزوه‌های زیادی کردن و کوه احد شما احکام تاریخیش میفهمین که در اینجا چقدر صحابه کرام به شهادت رسیدن و خود کوه احد فضیلت خاص خود داره. حدیث صحیح مسلم است، در اینجا است میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که احد جبل یحبنا و نحبه. میگه که احد کوهی است که او ما را دوست داره، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفته و نحبه و ما او را دوست داریم. پس رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کوه احد دوست داشتند. و در حدیث شریف دیگه که حدیث دوم است، ایره بخاری ایره روایت کردن، میگن که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگه بالای کوه احد استاد بود، صعد احدا، ان النبی صلی الله علیه و سلم صعد احدا، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کوه احد بالا شدند و ابوبکر و عمر و عثمان و امرایشان ابوبکر رضی الله عنه و عمر رضی الله عنه و عثمان رضی الله عنه تشریف داشتند. فرجف بهم، یعنی امی کوه احد اینا را لرزاند یا حرکت داد. فقال، میگه پس گفت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اثبت احد فانما علیک نبی و صدیق و شهیدان. برش گفت که ای کوه احد تو استاد باش، ثابت باش، مثلا نلرزان یا تکان نتی، به خاطر از اینکه فانما علیک بالای تو نبی یک پیغمبر است و صدیق که ابوبکر صدیق است و شهیدانی و دو شهید که یکیش حضرت ابوبکر صدیق عمر رضی الله عنه بود و دیگه‌شان عثمان رضی الله تعالی عنه. پس اینی آمدن به احد و اینی پایان از کوه احد که از اون قسمت که شما میبینین این زیارت شهدای احد است که در اینجا قبر سید الشهدا حمزه رضی الله تعالی عنه است، عبدالله ابن جحش قبرش هم هست و پالوی از مصعب ابن عمیر هست رضی الله تعالی عنه است که نخستین سفیر اسلام به مدینه منوره بود و دیگر شهدای اسلام اینجا دفن هستند که تقریبا میگن که 70 تن هست اما شهدای اسلام است که 4 از اینا از جمله مهاجرین است و باقی ماندهش از انصار است. میگن که در اینجا حنظله ابن ابی عامر غسیل ملائکه هم دفن است و انس ابن نضر هم و کاکای انس ابن مالک خادم نبی صلی الله علیه و سلم اینا اینجا دفن هستند. بسم الله الرحمن الرحیم. آیه صاحبای محترم، حال فعلا ما در منطقه بنی نظیر اینجا در جنوب شرقی مدینه، در این قسمتی که سرزمین بنی نظیر بود، در اینجا در پشت منطقه بنی نظیر اینجا قصر کعب ابن اشرف بودی. کعب ابن اشرف یکی از یهودیای خطرناک بود که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و صحابه کرام بسیار اذیت میکرد و بالاخره حتی وقتی که مسلمان ها پیروز می شدن ای بسیار هجوم میکرد بالای مسلمان ها، حتی ای شاعر هم بود و با ابیات و اشعار خود رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و یارانش چی میکرد؟ اینا را بسیار بدویی یا هجو میکرد و بر علیه از او دشمنای اسلام زیاد تشویق میکرد و حتی به اندازه رسید که خودش به مکه رفت و در خانه مطلب ابن وداعی سهمی رفت و به سرودن اشعار آغاز کرد که همه کشته شدگان مشرکین و را بسیار در بدر توصیف میکرد و مسلمان ها را بدگویی میکرد. و وقتی که در مکه بود ابو سفیان و مشرکین از این پرسان کردند که تو خو
عالم هستی و از علمای یهود هستی و میفهمی که دین ما خوب دین است یا دین رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، در صفحه 404 الرحیق المختوم نوشته کرده که وقتی که ابو سفیان مشرکین از این پرسان کردند که دین ما خوب است، که دین اسلام است، دین بت پرستی هست و یا ای که دین پیروان محمد صلی الله علیه و سلم، او گفت شما از اونا کده ره یافته‌تر و بهتر هستین. و این آیت شریف هم مفسرین میگن، علما میگن اینجا در رحیق مختوم نوشته شده که شان و نزول همی آیت هم همی بود که میگه علم تر الی الذین، آیا ندیدی به طرف کسانی که اوتوا نصیب من الکتاب، که اینا نصیبی برشان از کتاب داده شده، یؤمنون بالجبت و الطاغوت، که اینا ایمان آوردن به چی؟ به اونمو بت‌ها و طاغوت‌ها، و یقولون للذین کفروا، و میگن برای کسانی که کافر شدن، هؤلاء اهدی من الذین آمنوا سبیلا، اینا هدایت شده هستن، یعنی بر بت پرستا و بر مشرکین میگن که یا از مسلمان ها کرده هدایتشان بیشتر است. اینو تو علمای بدبخت بود که وقتی که به مدینه بازگشت، در حالی که در اشعار خود به زنان صحابه توهین نمود و با زبان درازی به آنان بیشترین آزار را نسبت به ایشان مرتکب میشد. در این وقت بود که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از اذیت از او بسیار به تنگ آمد که ای نه پیغمبر میماند نه صحابه میماند، حتی شروع کرد به زنان صحابه، صحابیات دشنام میداد و گپ‌های بسیار زشت میگفت. باز رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت که چی کسی اینمی کعب ابن چی است؟ رسول الله هم گفت چی کسی کعب ابن اشرف به جزای اعمالش مجازات میکنه، یعنی خون از این هدر است. و از صحابه کرام کی است که این انسان کافر بیدین خطرناکه، این باید به جزای اعمالش برسانه، چرا که این الله و رسولش اذیت کرده. در جمله صحابه کرام یک صحابی مبارک محمد ابن مسلمه رضی الله عنه بود. این برخواست و گفت که من رسول الله صلی الله علیه و سلم دوست دارم که او را از بین ببرم، پس به من اجازه بدید تا هر چی که لازم است بگویم. عربا به تعبیر قریظه میگن، همون منطقه بنی قریظه است و این منطقه ساحت بنی قریظه ای طرف بود، ساحت بنی نضیر پیشتر بود. بنو قینقاع یک ذره نزدیکتر بودن از حرم شریف. و ای کعب بن اشرف از جمله یهودای عرب بودن که با همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم نوع دشمنی خاص را آغاز داده بود. پس از غزات بدر رفتن، امی چاست استاد، این چای بود که از این چای استفاده میکردن و کسایی که مطلع هستن میگن که سابق چا یک مصرف داشت از داخل حسن، که اگر کدام نوع احتیاج میشن به تحسن، حاجت به این نشه که از حسن خارج شن، آب از داخل به حساب چی میکردن؟ میگرفتن. اگرچه که اطراف حسن بسیار ویران شده، منتها آثار باقیش نمونه خوف و ترس یهودا هستند که به چی اندازه تحسینات عالی آمادگی قتل و قتال ما گرفتن. زبیر جان یه تصویر دیوارایشون گرفته میتونی که ببینیم چی اندازه دیوارای محکم و کران دارن. گفتیم که پس از غزات بدر کعب بن اشرف یهودی رفت و مشرکین مکه تعزیت و تسلیت میداد، در حالی که بنو قریظه به همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم در معاهد و پیمانی که در ابتدای هجرت رسول الله صلی الله علیه و سلم به همراه ازیا امضا کرد داخل بودن، مگر می گپا را مراعات نکرد و رفت و نوع تسلیت میداد. حتی بعض مفسرین یادآوری میکنن که قول الله جل جلاله ألم تر الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء يهدى من الذين آمنوا سبيلا، دمی شأن کعب بن اشرف نازل شده، چرا که اهل مکه پرسیدن که آیا ما اولاتر هستیم به حق یا محمد صلی الله علیه وسلم؟ او گفت که بلکه شما اولاتر هستین به حق، شهادت کفر باطل داد. بله خوب. پس از او که مدینه منوره آمد و اینجا مناصرت مشرکین کرد و همچنان از شاعریت خود استفاده میکرد، اشعار بسیار بغیض و اشعار بسیار گستاخ
اشعار بسیار گستاخ نه تنها در مورد خود رسول الله صلی الله علیه و دعوت اسلام، بلکه بر علیه امهات المؤمنین عمه رسول الله صلی الله علیه و ناموس های مسلمان ها به حساب بسیار شعرهای بغیض و بد میگفت. چطور کشته شد که از امو بعد استاد محترمی بود که جناب رسول اعظم صلی الله علیه و به اصحاب خود مژده داد که ملی به کعب بن الاشرف فانه قد آذى الله و رسوله. کدام آدمی باشه که بر ما یعنی راس کعب بن الاشرف، کلای کعب بن الاشرف را بیاره، به سبب که بسیار اذیتش به خدا و رسول آشکار شده و خطرناک است. از مرگ خود بترس که تنها روی بگور، با منکر و نکیر جوابت دادنیست. بازمی بود که محمد ابن مسلمه رضی الله عنه پیش کعب، پیش زمین کافر بیدینی یهودی آمد و برای کعب ابن اشرف گفت که او کعب، پیغمبر خدا کس از ما صدقه میگیره و ما خسته شدیم و درمانده شدیم. کعب برش گفت که ولی شما را هم ملول و افسرده ساخت و چطور است؟ محمد ابن مسلمه برش گفت به هر صورت ما این مرد پیروی میکنیم و دوست نداریم که او را رها بکنیم تا اینکه ببینیم کارش به کجا میرسه. و از پیش از این تقاضا کرد از کعب ابن اشرف که ما هم یک چیز چی کار داریم، تقریبا یک مقدار غذا برای ما بتیم. کعب ابن اشرف برای محمد ابن مسلمه گفت که من براتون غذا میتم، لکن برای من یک چیز را گرو بگذارین. خب محمد ابن مسلمه گفت چی میخوای؟ این کعب بدبخت برش گفت که اگر از پیش من غذا میخواین زنایتان پیش من گرو بگذارین. محمد ابن مسلمه برش گفت که این خب بسیار خطرناک است، ما مردم عرب هستیم، برای ما یک عیب است، این ما نمیتونیم. گفت خیلی بچه‌هایتان پیش ما گرو بگذارید. باز گفت که ما چطور میتونیم که اولادای خدا پیش تو گرو بگذاریم؟ خب بالاخره گفت که یک برای ما ننگ است. گفت خیلی ما همین سلاح خدا میاریم پیش شما گرو میمونیم. و او گفت که صحیح است. یک صحابی دیگه به نام ابو نائله مثل محمد ابن مسلمه او هم پیش کعب آمد، به همراه او سخن گفت و بالاخره گفت که من یک ضرورت دارم. کعب گفت که من این کارا میکنم. تو وعده شد که بر از اینا مواد غذایی بده و بازیا سلاح‌های خدا. ابو نائله و محمد ابن مسلمه دمی هدفشان کامیاب شدن، چرا که با آوردن سلاح او همون نفرای کعب بودن یا مخالفت نکردن و چون گفتن که کتازی قرارداد کرده پیشش میان. در یک شب مهتابی که شب 14 ربیع الاول بود، این گروه آمدن پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اینا را تا بقیع الغرقد همراهی کرد و برشان گفت که برین به نام الله، الله یاور شما باشه. و پس خود رسول الله هم برگشت بعدای نماز و مناجات با الله میکرد. این گروه به همون قصر کعب ابن اشرف که حالا ما در اینجا قرار داریم، ما را میبینین در اینجا آمدن و ابو نائله او را صدا کرد و برشان گفت که چی هسته؟ ما میخوایم که ما آمدیم پیشتان و بالاخره اینا آمدن و کعب دیگه همون وقت خانم نو گرفته بود و بالاخره خوب خود خوشبویی و احترام کرده بود. بالاخره این صحابی مبارک آمدن و پیش از این داخل شدن و بعد از این گفتن که والله چه خوب سر تو بوی خوش میته و اینا گفتن ایام خوشحال شد و گفتن جسم تو خوش بوی میته، اجازه میدی که ما ایرا بویم؟ گفت ها چرا نه، بوی کنین سر من. سر از بوی کردن. باز مرتبه دوم باز گفتن چه خوب یک خوشبویی است، اجازه میدی؟ مرتبه دوم صحابه مبارکی که سر خود پایین کرد که بوی کنن یا دستا خود بین مویایش داخل کردند و شمشیرها را کشیدن و اینمی دشمن الله و رسولش مردار کردن و بالاخره از بین رفت توسط صحابه کرام. اینا پس آمدن پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. دوستای عزیز، اینمی جایی که شما ما فعلا قرار داریم و این خانه خرابی را که شما میبینید که اینه به شکل تاریخی مسلمان ها نگاه کردن. ان شاء الله تعالی اینمی قسم دشمنای الله ذلیل خواهد شدن وقتی که مسلمان های با ایمان وجود داشته باشند مثل صحابه کرام. هیچ کسی باقی نخواهد ماند که یک لفظ هم در مقابل الله و رسولش بگوین. الله تعالی ما شما را توفیق نصیب بکنه که در راه صحابه مبارک بریم و اینم تو قهرمانی ها داشته باشیم و اینم تو دشمنای اسلام نابود شوند و بیرق اسلام بر همیشه بلند باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
سوی شهرش شاد و خندان می روم، سوی شهرش شاد و خندان می روم، بیقرارم با دل و جان می روم. گشتم مشتاق دیدار نبی، گشتم مشتاق دیدار نبی، نزد او با چشم گریان می روم، نزد او با چشم گریان می روم، سوی شهرش شاد و خندان می روم، بیقرارم با دل و جان می روم. من به سوی شهر زیبای رسول، من به سوی شهر زیبای رسول، باز رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث خود یادآوری کرده که لن تقوم الساعة حتى تخرج نار بالحجاز تضيء لها اعناق الابل في بصرى. قیامت نمیآید تا زمانی که یک آتش بسیار بلند از حجاز سر بزنه که از روشنی از این آتش مردم در بصرای عراق از روشنی از این خط بنویسن. در سال 668 بگویم دمی حدود دیگه سقی تاریخ فراموش میشده، این حقیقت تاریخی است که فعلا آتش بسیار عظیم، آتش فشان بزرگ در مدینه منوره خارج شد که باز این منطقه نه تنها که کوخ یک آثار خودش مانده، این منطقه را به نام حرة النار میگن. حرة النار، حرة بنی قریظه، کمی آتش فشان که برآمده بود. حتی از این آتش فشان مورخین در کتاب‌ها خود نویسیدن، مورخین امو زمان ابن الاثیر و غیره نویسیدن که آثار از این آتش فشان به چه رقم بود. تا بالا مانده نمیاد. بالا می آثار 60 سال اگر از کو نزدیک شوین شما سنگای ازی رو به دست بزنین، شاید که بعد سبب که بخی ساییده شده سنگای ازی به آسانی استان سوی شمسی از شبستان می روم، در مدینه بارد ابری از صفا، در مدینه بارد ابری از صفا، در پی آن ابر باران می روم، در پی آن ابر باران می روم، سوی شهرش شاد و خندان می روم، بیقرارم با دل و جان می روم. چون نباشم قابل دیدار او، چون نباشم قابل دیدار او، دل طلب با عقل حیران می روم، دل طلب با عقل حیران می روم. مقصد من مرهم درد دل است، مقصد من مرهم درد دل است، من برای شور درمان می روم،
من برای شور درمان می روم سوی شهرش شاد و خندان می روم بیقرارم با دل و جان می روم من از این ظلمت سرای زندگی من از این ظلمت سرای زندگی در جوار ماه تابان می روم در جوار ماه تابان می روم در بکار من نیاید هر گلی در بکار من نیاید هر گلی زان که سوی آن گلستان می روم زان که سوی آن گلستان می روم سوی شهرش شاد و خندان می روم بیقرارم با دل و جان می روم گر ببندد راه من را یک سپاه گر ببندد راه من را یک سپاه زیر طوفان از بیابان می روم زیر طوفان از بیابان می روم گر ز پا افتم در آن صحرای تنگ گر ز پا افتم در آن صحرای تنگ من که با نیروی ایمان می روم من که با نیروی ایمان می روم سوی شهرش شاد و خندان می روم سوی شهرش شاد و بسم الله الرحمن الرحیم. آیو صاحبای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جناب آیو صاحبای محترم و بی حاجی صاحبا، حرکت ما و شما از مدینه منوره ان شاء الله تعالی به طرف جده شروع میشه. در پایان هتل موترهای سرویس استاده هستن، لطفاً به این موترها بالا شوین و ما و شما ان شاء الله تعالی از مدینه منوره میریم به طرف جده و ان شاء الله راسن به میدان جده میریم که از میدان جده مستقیما پرواز ما و شما ان شاء الله تعالی به طرف کابل خواهد بود. های صاحبای محترم، لطفاً وسایلتان همه چیز به یاد داشته باشین که چیز از پیشتان نمانه و کوشش بکنین که زودتر پایان شوین که موترها زودتر حرکت بکنه تا ما و شما با وقت معینه به میدان جده برسیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم بگرد خانه رحمان بگردیم رویم به کعبة الله خانه حق به ذکر و طاعت قرآن بگردیم چه خوش باشد طواف کنان به کعبه چشم گریان دل نالان بگردیم لبیک گویم کنیم Stop.
دوستان عزیز، حالا که وقتی بعضی حاجی صاحبا که دوباره پس حرکت میکنن میان در جایی که اونجا وزن میشه و متاسفانه بعضی حاجی صاحبا وزنشان بسیار زیاد میباشه و در وقت وزن زیاد اینجا رشوت میتن برای بعضی از کسا و هنوز از حج خلاص نشده مرتکب بسیاری از حرام ها میشن. از این خاطر حاجی صاحبای محترم در 50 ریال یا 100 ریالی که از شما در مقابل بار زیادتان میگیره، خدا به این گناه کلان که رشوت است و در حالی که پیغمبر صلی الله علیه و گفته که رشوت دهنده و رشوت گیرنده اینا هر دوشان لعنت خداوند میشه. اینا یک کس از حج می با این حشال و اگر ان شاء الله چیز کردین. آقای صاحب شما از حج بخیر خلاص شدین؟ کجا میرین بخیر؟ طرف افغانستان. افغانستان میرین. حج مبارک باشه. آقای صاحب شما کجا بخیر؟ و علیکم السلام. ما هم فروان هستیم به حج بیت الله. میرین بخیر از به طرف کابل. آقای صاحب شما کجا میرین؟ ما طرف کابل میریم. حج مبارک باشه ان شاء الله. خلاص کردین؟ خب بسیار خوب است. آقای صاحبای محترم، پرواز ما و شما ان شاء الله تعالی ما و شما از میدان جده به خیر حرکت میکنیم و میریم به طرف کابل. آقای صاحبای محترم کوشش بکنین که وسایلتان فراموشتان نشه و در میدان لطفاً نوبت مراعات بکنید در بالا شدن به طیاره و هر طرف نرین. آقای صاحبای محترم چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چه خوش باشد طواف کنان به کعبه، چشم گریان دل نالان بگردیم، لبیک گویم کنیم حق را ستایش، اخوت داشته با یک جان بگردیم. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چی خوش باشد بنوشیم آب زمزم، حاجی صاحبای محترم ما و شما الحمدلله سفر ما انشاءالله به کابل نزدیک هستیم و چند دقیقه بعد به میدان هوایی بین المللی کابل پایین میشیم. حاجی صاحبای محترم لطفاً در جایتان باشین و کوشش بکنین که انشاءالله تعالی در میدان وقتی که طیاره پایین شد باز بعد از او آماده شوین که پایین میشیم. حاجی صاحبای محترم امیدوار هستیم که در جریان مراسم حج الله سبحانه و تعالی عبادت های همه ما و شما را قبول کرده باشه و ما و شما کوشش بکنیم که از کارهای ناروایی که در بعد از اینکه بعضی حاجی صاحبا میرسن به وطن خود بعضی کارهای ناروا میکنن. مثلا یکی از اشتباهات از اونایی است که بعضیا فکر میکنن که ما حج ما قبول نمیشه تا وقتی که به مزار شریف نریم، در حالی که زیارت مزار شریف و یا زیارت مدینه منوره شامل احکام حج نیست. یعنی حج در مکه مکرمه ختم میشه و وقتی که ما شما به مسجد نبوی رفتیم و بعد از او به زیارت رسول الله صلی الله علیه و رفتیم و قبرهای صحابه رفتیم، اینا شامل ارکان حج نبودن، بلکه فقط ما شما به خاطر از این رفتیم که نمازهای خود در مسجد نبوی بخوانیم و همچنان به طریق سنت قبرهای صحابه کرام، قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم و قبرهای شهدای احد زیارت بکنیم. یکی از مشکلاتی که در بعضی ها اشتباهی غلط میکنن که میگن زیارت مزار مانده، چون زیارت مزار شامل احکام حج نیست. همچنان بعضی حاجی صاحبای محترم بازی که به خانه های خود میرسن
اجازه میتن که در زیر پایشان گوسفند یا چیز را ذبح بکنن. ما و شما میفهمیم که ذبح عبادت است و عبادت خاص باید برای الله متعال بکنیم. از این خاطر اجازه ندین کسی زیر پایتان حیوان را ذبح بکنن. و بسیاری از حاجی صاحبا مصارف بسیار بیجای میکنن و یا هم در موترها شیشته شارگشتی میکنن، زیاد تا بالا میگردن. کوشش بکنین که عبادت هایی کردین خاص به خاطر ذات الله باشه. از هر چیزی که سبب مصارف بیجای، بعضی کسا مصارف زیاد میکنن، مصارف بیجای میکنن و بعضی هم وقتی که در خانه خود رسیدن همین شارگشتی و گپا در ریاکاری و گپا حساب میشه. کوشش بکنیم که از ریاکاری ها هم خدا حفظ بکنیم و عبادت خدا فقط برای الله کردیم. الله عبادت همه ما و شما را قبول بکنه و ما و شما نزدیک هستیم که بخیر به میدان پایین شویم. ان شاء الله سفر خوش و رسیدن به خانه ان شاء الله همه تان به خانه تان به خوبی برسین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سيدتي وسادتي، لقد حطت هنا الطائرة بحمد الله ورعايته في مطار كابول الدولي، حيث الساعة تشير إلى الساعة 1:30 بعد الظهر، ودرجة الحرارة الخارجية بعد السرطة أفغانستان 13 درجة مئوية. يرجى منكم الانتباه حتى فتحكم للخزائن العلوية لاحتمال تحرك الأمتعة داخلها واحتمال صمودها والتسبب في حدوث إصابات. قبل مغادرتكم الطائرة نرجو من حضراتكم أخذ جميع مقتنياتكم الشخصية معكم، ونذكركم أن التدخين ممنوع حين وصولكم إلى مبنى المسافرين وفي الأماكن المخصصة فقط. بما أن الطائرة قد هبطت وغادرت المضاج يمكنكم الآن استخدام الهاتف النقال بأمان. حضرة السادة المسافرين، نيابة عن قائد الطائرة كابتن بيل. د مدینی سردار خبر کا گران اسلام نغواړي، امت فخر کی دوسو کافران یادوي، نبی سردار توایا. د مدینی سردار خبر کا گران اسلام نغواړي، امت فخر کی دوسو کافران یادوي، نبی سردار توایا. تغاشمی جانان توایا گران اسلام نغواړي، چې حق باطلم بولی ها نظام دی غواړي، نبی سردار توایا. د مدینه سردار خبر کا گران اسلام نغواړي، امت فخر کی دوسو کافران یادوي، نبی سردار توایا. تهاشمی جانان توایا گران اسلام نغواړي، چې حق باطلم بولی نظام دی غواړي، نبی سردار توایا. د مدینه سردار خبر کا گران اسلام نغواړي، امت فخر کی دوسو کافران یادوي، نبی سردار توایا. چې د حق سترګې وړاندې دي، چې د حق سترګې وړاندې دي، ګران اسلام نغواړي، د کفر و ډالر ته سلامي دوی کوي، نبی سردار توایا. چې د حق سترګې وړاندې دي، ګران اسلام نغواړي، د کفر و ډالر ته سلامي دوی کوي، نبی سردار توایا. د مدینه سردار خبر کا گران اسلام نغواړي، امت فخر کی دوسو کافران یادوي، نبی سردار توایا. په هر طرف را پسې ګوري ګران اسلام نغواړي،
پنم د دشت گرمی کی او باتلیگی نبی سردار توایا پہر طرف را فسی گوری گران اسلام نواڑی پنم د دشت گرمی کی او باتلیگی نبی سردار توایا د مدینه سردار خبر کا گران اسلام نغواړي امت فخر کی دوسو کافران یادوي نبی سردار توایا زما د کفر ګیل نست گران اسلام نغواړي هم دای خو مسلمان دی هم دای کفر تدی نبی سردار توایا زما د کفر ګیل نست گران اسلام نغواړي هم دای خو مسلمان دی هم دای کفر تدی نبی سردار توایا ډالری راوړم افغان ته ګران اسلام نغواړي مدینه خدای ته ژاړي رب رحمان یادوي نبی سردار توایا د مدینه سردار خبر کا ګران اسلام نغواړي امت فخر کی دوسو کافران یادوي نبی سردار توایا ډالری راوړه و افغان ته ګران اسلام نغواړي فشتر خدای ته ژاړي رب رحمان یادوي نبی سردار توایا د مدینه سردار خبر کا پیغمبر علیه السلام برای ما و شما دعا کرده مژده داده پس ما الحمدلله ما و شما را در غربا حساب بکنه ولیکن غربا وقتی میشیم که این کارها در زندگی خود ما انجام بدیم در هر معامله تسلیم دین الله و دنبال طریقه پیغمبر صلی الله علیه و سلم بگردیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم چی کار انجام داده و در راهی که حرکت کردیم چون هدف بزرگ است به هر کس میسر نمیشه بسیار دوستا بس اوقات یک کمی مایوس میشن میگه والا خسته شدم امتیازی تو ده چی است امتیاز ما شما ده چی است امتیاز ما تو خود ای است که مردم تو را بد بگوید خب لیکن باز هم تو کاری خوب کرده رویستی امتیاز تو ده ای است که در بین امی قدر مخلوق الله تو را انتخاب کرده که دفاع از سنت کی بکو توفیق عملی سنت رسول الله را الله برداد در بین امی قدر جوانا و امی قدر مردمای خیلی صاحب مرتبه پس این امتیاز است که الله برای تو نصیب کرده یک کسی مرا گفت که مولوی صاحب والا بس اوقات خسته نمیشی ما گفتم خستگی ما رفع میشه چرا رفع میشه ما فکر میکنم که یا الله اینطور کسایی هست که در جسم از مکه بسیار قوی هستند تنومند هستند خب اینطور کسایی هستند که در سرمایه از ما کده خیلی زیاد دارند اینطور کسایی هستند که در صورت و در جمال و در نطق و در علم و در بسیار چیزا از ما کده فراتر هستند لیکن یا الله تو ما را انتخاب کرده برای اینمی موضوع که این سنت پیغمبر تو عملی کو دیگه همه سختی ها چی میشه؟ سر ما آسان میشه به خاطری که الله تو را انتخاب کرده از او خاطر ما باید الحمدلله شکر الله را بکشیم و گوشه از عمر خود اموتور هدر تیر نکنیم همیشه در گوشه عمر ما دعوت موجود باشه در بیروزا ما در دستوربندی رفته بودیم در کنر ما اونجا یک تقریر کردم گفتم ما ضرورت به دکتر دیندار داریم انجینر دیندار داریم دکاندار دیندار داریم کلینر دیندار داریم دیقان دیندار داریم آینگر دیندار داریم تلافروش دیندار داریم دریور دیندار داریم خود از ضمنش گفتم مولای دیندار داریم کلکی تعجب کرده بود که مولای دیندار یک نفر بعد از تقریر آمد گفت مولوی صاحب بسیار جالب بود من گفتم کدام گپ خیلی زیاد جالب بود گفت جالب همین بود که ملا را گفتی که دیندار ملای دیندار شما ببینی امروز گپ از کجا خراب شده از دکانداری از ملا خراب شده از ملا خراب شده ملای دیندار نداریم
امروز ملایی حیثیت کسب گرفته، مثل که یک نجار نجاری میکنه امرار معاش خود میکنه، ملا صاحب ما چی میکنه؟ ملایی میکنه امرار معاش میکنه. امامت یک وظیفه نیست که جا به جا در مقامی کی قرار گرفته باشه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم خدمت دین بکنه، غم دین قطش باشه، مصلحت دین پیشش معتبر باشه. او کدام مصلحت پیشش معتبر است؟ بگوی که 4 روز اینجا ملاییم از بین نروه. مولوی صاحب پرسان میکنی که چطور است؟ چطور است؟ اینی کار چی نیست؟ ولا سنت خواه است، بالکل است. خب ما نمیتونم. خب چرا نمیتونی مولا صاحب؟ ولا باز مرا میکشه. خب معلوم شد که پیش تو دین اهمیت نداره، مصلحت دین پیش تو اعتبار نداره، مصلحت زندگی شخصی بگوی اعتبار داره. دیده که آلی ما ملایی ما یک کسب شده، نه یک مسئولیت دینی. خب بازم الحمدلله یکی از جمله خوبی هایی که در برادرای عقیدتمند سلفیت هستند اینمی است که هر کدامش دعوتگر است. الحمدلله هر کدامش فکری از زیر داره که ما چه قسم فلانی را جور کنم. یعنی شما شکر الله را بکشید. زمانی که بیگاه خواب میکنی و در فکر یک شخصی هستی که همسایه دکانیت است و ای تو فکر میکنی که را به کدام سیستم به عقیده حق دعوت بدم، تو خبر داری که همین فکرت چی است؟ امو رقم خو میری، خو همین فکرت چیست؟ عبادت است. در غمی برادر مسلمان تیر کردی، در فکر ساختن کار برادر مسلمان تیر کردی و رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه. الله در کمک بنده خود است تا وقتی که بنده در کمک کی باشه؟ برادر خود باشه که کاری از او درست شوه، او جور شوه دیگه. این گفتاری رسول الله صلی الله علیه و سلم است. اگر ما در اصلاح مردم باشیم، در صدد اصلاح مردم باشیم، در صدد ازی باشیم که مردم امی عقیده که الله برای من نصیب کرده برای از اون نصیب شوه. خوش ندارم که به عقیده غلط نعوذ بالله از دنیا برم، یک برادر مسلمانم به عقیده غلط از دنیا بره. الله ما را چی میکنه؟ نصرت میکنه، کمک میکنه. چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما این گپ گفته دیگه. این کلان افتخار است. الله سبحانه و تعالی ما شما را توفیق نصیب بکنه که زندگی خدا امی قسم که الله سبحانه و تعالی عزت و شرافت به ما نصیب کرده، امی رقم عزت و شرافت در راه دعوت برای ما نصیب بکنه که ادامه بده و خاتمه ما به می عقیده و به می عمل و به می محنت باشه. الله مورد قبول خود قرار بده. الله توفیق نصیب بکنه که سخنای ما و شما دلسوزانه باشه، شفقت آمیز باشه، مخلصانه باشه که سبب هدایت دیگران شود. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. دوستا شما رسالت داره، به الله قسم رسالت شما، وظیفه شما ای جوانا بسیار خطیر است، بسیار بزرگ است. شما جوانا علم بیاموزی، خودم مسلح بسازی. به کدام صلاح؟ به صلاح قرآن و حدیث. برای ما نفکی میرسانه کی نصرت ما را میکنه؟ خو شرط است این تنصر الله. ضعیف کسی است که از مرگ میترسه، ضعیف کسی است که محبت دنیا را خوش داره، ضعیف کسی است که 4 روز زندگی با اولاد خود خوش داره. او عالم، او مردکی دعوتگر، او مؤمن مخلص، بان که در امجو مجالسی که تقویت دین میشه اول انفجار سری تو شد. هزارها سال شکری الله سبحانه و تعالی را باید بکشیم که الله تو جان ما را قبول میکنی. کدام درد ما اول گریان کنیم؟ سیاست با عفت و با حجاب ما با عوض از اینکه طفل خدا در سوریه از زیر بار بکشه اول چادری خدا جمع کرده در جان خدا است. شما چی عقیده داره که جنت میره یا دوزخ؟ دوزخ میره. امروز ما محض خیلی کم حقی کتاب الله را ادا کنیم، ما را بگذار نکنه، به الله قسم نکنه، منع نکنه. این کتاب الله سرتون شاهدی میده. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين. در یک نقطه اساسی متوجه می سازم تانه. کدام نقطه؟
اگر رسول الله صلی الله علیه و سلم اهمیت دعوت میدانه، از عقیده را میدانه و در سر مرکب سوار صحابی را در حالت رفتار نصیحت میکنه. با ابن عباس رضی الله عنهما میگه یا غلام، عقیده را برش نشان میده. احفظ الله یحفظک، الله را حفاظت کو که تو را حفاظت بکنه. کوتاه میگیرم وقت کم است. کدام کلمات با ابن عباس رضی الله عنهما رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیم میده. یک نقطه اخیری را براتون میگم، دیگه را میگذارم تشریح. همه تان الحمدلله علما و اتمنو کتابا را خوانده. یک نقطه را رسول الله برش میگه وعلم، بدان، در قلبت بشانی سخنه. و همین نکته را برای شما میگم که تا آلی را گپ زده شد، علما گفت شما وعلمو بدانی، در دلتان بشانه ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك. برای شما میگم سلفیا، اگر کل مخلوق جمع شود، دنیا جمع شود، یک کل دنیا فعلا جمع شده علیه محو کردن همی عقیده قرآن و حدیث جمع شده، این مبارزه کفری علیه همی عقیده است، علیه همی مراکز قرآن و سنت است. ولو با الله قسم اگر گپی دیگه باشه، خو یادتان باشه اگر کل از یا جمع شود با کل نیروی خود، در او زمانی نیروها نبود آلی است، با این نیروی خود که برای تو نفع برسانه، رسانده میتونه. رسول الله گفت که لم ینفعوک الا بشیء قد کتبه الله لك، مگر برای تو نفع رسانده میتونه چیزی را کی براتون نوشته کرده؟ الله سبحانه. شما چی عقیده داری؟ شما چی عقیده داری؟ برای ما نفع کی میرسانه؟ کی نصرت ما را میکنه؟ خو شرط است ان تنصر الله، شرط است اگر من نصرت دین الله را کردم، با الله قسم الله مرا حفاظت میکنه، الله مرا نصرت میکنه. پس چی ضرور است؟ حفاظت دین الله سبحانه و تعالی به اندازه توان و طاقت ما، به اندازه توانم که در هر نقطه قرار دارم. ولو اجتمعوا على ان يضروك لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك، چیزی را که الله با بالایت نوشته کرده ضرر برات رساندن نمیتونه. خیر ما ضعیف هستیم یا نه که قوی هستیم؟ بگوی ما قوی هستیم. ضعیف کسی است که از مرگ میترسه، ضعیف کسی است که محبت دنیا را خوش داره، ضعیف کسی است که 4 روز زندگی با اولاد خود خوش داره. کدامتان خوش داره که در راه الله سبحانه و تعالی سر بدی؟ همه ما خوش داریم که در راه الله سبحانه و تعالی جان خود فدا کنیم. امی جان ناقصی مرا ای چه حیثیت داره؟ اگر الله سبحانه و تعالی بر رضامندی خود در راه خدمت و فداکاری دین خود قبول کنه، از این کده نعمت عظیم دیگه است. هزارها سال شکری الله سبحانه و تعالی را باید بکشم که الله تو جان مرا قبول میکنی. از او خاطر ما انشاءالله ضعیف نیستیم، اما چه قسم میتونیم خدا کامیاب بکنیم؟ وقتی که رسول الله طفل یاد میده ای عقیده را، ما و شما چرا اطفال خدا یاد نمیدیم؟ این ولس افغانستان یا مردم افغانستان ستم دیده هست، ظلم دیده هست، حکمت ها آمده سرازیر شده، هر کس یاره خشپه کرده. دیگه ظلم ها خیلی زیاد شده دوستا، خود ظلم عقیده و ظلم علم و ظلم دین خیلی زیاد سری ملت شده. هر کس دکانداری جور کرده و این مردم به سجده خود دعوت داده که بیا پای مرا بلیس، آب دست مرا بشوی جانتا و ایره دوا جور کو. هر کس گفته که با مجرد از خانه میبرم بر چفک مردم استاد شوه. ظلم دین زیاد شده. این مردم قابل ترحم و شفقت و دلسوزی هست. شما جوانا علم بیاموزی، خودم مسلح بسازی. با کدام صلاح؟ با صلاح قرآن و حدیث، با صلاح علم. اولاد مردم درس بده، تعلیم بده، ملت به خیر خواهی دعوت بده، نه به تاپ زدن، نه به مشرک گفتن، نه به کافر گفتن، نه به مرتد گفتن.
چاپلوسی کو، در مسئله خدمت دین چاپلوسی کو. عزت تا پایین بیار، غیرت تا پایین بیار. خبان که یک برادری مسلمان عقیده توحید الله سبحانه و تعالی را بگیره، چه گمان داره اگر کسی عقیده داشته باشه که علم غیب غیر از الله دیگه کس داره، تصرف غیر از الله دیگه کس داره، مالک نفع و ضرر دیگه کس اختیارش داره، شما چه عقیده داره که جنت میره یا دوزخ؟ دوزخ میره. خیر چرا ما دلسوزی نداریم؟ ما شمشیر کشیدیم، فرقی سری هر کس از زده رایستیم. جنجال همین دوستا بر ما جور میکنه، مشکل همیا بر ما ایجاد میکنه. و جای از که زانو بزنه در پیش عالم، خواب خود سیر از قرآن و حدیث بکنه، از راه علم داخل شود در دعوت خود. بله غیرتی تا ما افتخار میکنم غیرتیستی، شجاعت داری. الله دیگه ای غیرت و شجاعتی تا در چوکات علم استعمال بکنه، با بصیرت استعمال کنه، بی بصیرت نباشه. توی ملت ببین این دنیای کفر آمده رایست، کدام درد ما اول گریان کنیم؟ سیاست با عفت و با حجاب ما، با عوض از اینکه طفل خدا در سوریه از زیر بار بکشه، اول چادری خدا جمع کرده در جانی خود است. این ظلم کفار کلگی میبینه، با چشم سر میبینه. نکو دوستم، نکو مرا بگذار که کتاب الله خورده تا قا گذاشته شده بود. امروز ما محض خیلی کم حقی کتاب الله را ادا کنیم، ما را بگذار نکنه. با الله قسم نکنه، منع نکنه. این کتاب الله سرتون شاهدی میده. این حدیث پیغمبر سالا بسته شد، کتاب کلان شد، در مدرسه دوره حدیث خوانده شد. بانکی در مسجد ما در دیقانم حدیث رسول الله، همین حدیث برش بخوانم. نکو سر ما و دولت و قوم و علم و کسی که سر دین واقعا غیرت داری و دل میسوزونی، همین مردم است که ملت دعوت به سوی قرآن و حدیث میده. دین عام شوه. دوستا شما رسالت داره، به الله قسم رسالت شما، وظیفه شما ای جوانا بسیار خطیر است، بسیار بزرگ است. دعوت به شب و روز گریان پیش میره. من که حالی میخستم یقین به الله بکنه، برنامه مخطط زیاد نداشتم. گفتم الله به خاطر رضای تو در زبانم گپی حق جاری کن. من چیزی نیستم. این اجتماع برای قوت دینی تو، کتاب تو و حدیث تو است، حدیث رسولی است. تو ما را نصرت کن. ما چی را باید یاد بگیریم؟ اگر محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم در قلبم باشه، واقعا از نفسم که در رسول الله مقدم باشه و الله مقدم بگردانه، باید قدم به قدم نقشه پیغمبر را یاد بگیرم، بعد از او تعقیب کنم، بعد از او عملی کنم. عزیزا من میفهمم که قربانی میده. از سری بدخشان شما باور به الله سبحانه و تعالی بکنه. یک مولوی صاحب برام زنگ زد که مولوی صاحب الله کرایه موتر بالله قسم به قرض پیدا نکردم. امروز عالم ما از کدام نقطه سر حاضر شده در این جمعیه پیام بگیره، بفهمه، درک بکنه مسئولیت خدا. من چی مسئولیت دارم؟ و عزیزا میتونیم 10 دانه اطفال مردم در گرد خود جمع کنیم. خیر است 5 سوریش شما بگیره، قایدش شما بگیره، تختگکش شما بگیره، قلمش شما بگیره. الحمدلله ما چیزی بالا 70 حلقه داریم. از خواهراس الله در عمرشان برکت بندازه به خاطر رضای الله. با وصف امی قدر قیودات میایه، امی تعلیم قرآن و حدیث با اطفال میکنه، عقیده را با اطفال میکنه. ما را چی شده؟ بیایه امی مجمع اگر ما و شما تعهد با الله سبحانه و تعالی بکنیم که 1 روپیه ما دیگه به جای مصرف نمیشه، فقط در خدمت کتاب الله و حدیث رسول الله، کامیاب هستیم یا ناکام؟ کامیاب هستیم. تعهد کنیم که ما همه ما فقط
در توی، در جنازه، در تمامی گپا پیروی رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنیم و هر کدام ما امید و آرزو را داریم یا نداریم؟ داریم. شما بگویید عمل کرد ما، دعوت ما تقریری خیلی زیاد است، بان که امی مردمی که سالا علما در گوششان پف کرد، تقریر کرد، تبلیغ کرد، ذهن از او را پر ساخته، در عمل تو بری مردم عوام ثابت بساز که واقعا تو پیروی کیستی؟ پیروی رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بیایی که در عمل ثابت بکنیم، دعوت عملی بدیم، یقینا دل بسوزانیم. اجتماع پیام داره، اینی پیام است. اگر ما واقعی حقیقی براستی الله سبحانه و تعالی آدم از نفاق نگاه کنه، به الله قسم بس اوقات در ذهنم میگرده که در همچه مجالس اگر یک دقیقه تاخیر بکنم یا الله در جمله منافقین نرو، به خاطری که خود زرنگ دانسته که برو هرچی میشه انفجار میشه، هرچی میشه اموح شود. او عالم، او مردکی دعوتگر، او مؤمنی مخلص، بان که در همچو مجالسی که تقویت دین میشه اول انفجار سری تو شد، نشویم که ما در او حالت برسیم. عزیزان گرامی، مردم هم میفهمه، مردم حالات و وضعیتش هم میفهمه، گناه نداره مردم عوام بیچاره. خود دشمنا و دسیسه های خیلی فراوان دنیای کفر است که اینجا کار کرده رویست. امی علمای خودم یقین به الله سبحانه و تعالی بکن، بس اوقات من میگم ملامت نمیکنم. چرا؟ بیشتر گپ از قاضی و حمدالله و سلام شد. یقین بکن عالم ما که وقتی فارغ شده امو کتابه که خود چرمی پوش کرده، گل در بغلش کرده، امو را نگاه کرده، یک کتاب شرح حدیث قطش نیست، یک کتاب تفسیری قوی معتمد قطش نیست، و بیچاره از کجا بیان کنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اگر اینمی معترضین یا مشککین بگویه که شما عجیب مردم هستی، اولیاء را قبول نداری، مثل که آلی مو شما را میگه الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون، خبردار که اولیاء الله خو نه ترس است بالایش و نه غم سرشان است. پس ما اگر دعا را طلب میکنیم از این طور مردم طلب میکنیم که این قسم صفت و درجه داره. این طور خو نیست که صفت درجه نداره ما از او طلب کردیم. فقل هذا هو الحق، در این شک نیست. اولیاء نه غم است برشان نه خوف برشان نیست، به خاطر که کل اجراعات در سر رسانده. غم برشان نیست، چیزی که قابل استفاده و نفع بود و کلش استعمال کرده، هیچ چیز از دست نداده. این گپ حق است، ولکن لا یعبدون، لیکن عبادت اولیاء کرده نمیشه. شما خو ولی را الله جور میکنی، بجای از اینکه شما کرامت ثابت کنی به ولی، در جای کرامت الوهیت ثابت میکنی به الله. خیلی خوب، یک ولی آلی خیلی زیاد آوازه است، مردم همی زمزمه را میکنه که اعلا در قلای مراد بی که قبر که میبینی که سرک کج شده، این بیل بلدوزر مانده شده، اگر چی مرا بلدوزر بدم یالی خاکش میوردارم، این چیزا باقی نیست، کلش دروغ است، خواهیات است. خب بالکل این بیل بلدوزر میده شد. این بیل بلدوزر کی میده کرده؟ اول تو کرامت بشناس، کرامت کاری کی است؟ کرامت کار خلاف عادت است که از دست یک متبع سنت رسول الله صادر میشه. اول ثابت کو که آدم تابعدار مکمل سنت پیغمبر علیه السلام است، بعد ادعای ازیره بکنه که من امتی پیغمبر هم هستم. اگر این ادعا را نکنه بازی کرامت گفته نمیشه. اگر امر خارق العاده از یک آدم فاسق فاجر بدکار صادر شوه، این کرامت نیست، این دجل است. دجل این شعوذت است، مثل که ساحرا و مداریا میکنه، این باز کرامت نیست. کسی که مکمل تابعدار سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم باشه و از دست از او امر خلاف عادت صادر شوه، خود متبع شریعت بدانه، اینمی وقتی کرامت است و این در حقیقت معجزه پیغمبر می باشه. از امو خاطر است که رسول الله صلی الله علیه وسلم در بین انبیاء علیهم السلام صاحب معجزات بزرگ بوده، در امتش هم کرامت های خیلی زیاد آمده. در ابوبکر رضی الله عنه کرامت ثابت شده، در عمر رضی الله عنه ثابت شده، در عثمان رضی الله عنه ثابت شده، در علی رضی الله عنه ثابت شده، بعد از او در بسیار صحابه کرام این کرامت ها ثابت شده. خو یا متبع سنت پیغمبر علیه السلام بودن،
صادر کننده کرامت خود شخص نیست. از ابو خاطر کسی که ادعا بکنه که من کرامت دارم، اون کرامت نیست، او شیطان است. ولی گاهی ادعا نمیکنه که من کرامت دارم، حتی نمیدانه که از من کرامت صادر شده. زمانی که عمر رضی الله عنه صدا کرد نمیفهمید که من کجا صدا کردم و چه قسم صدایم در کجا رسید. بلکه اولیا ولی حقیقی میخواه که از دست ازی کرامت ظاهری ظاهر نشود، هیچ کس خبر نشود، نفهمه. کسی که ادعا میکنه که این تو کار میکنم، این ولی نیست، او شیطان است. ای که تو را میگه که گپ نزن که میسوزی، میسوزنم تره، این گپا کلش غلط است، از شیطان است، از ولی نیست. معجزه و کرامت اردویش کارهای خلاف عادت است. فرق در بینشان چی است؟ اردویش الله صادر میکنه، به ادعا نمیشه که ادعا بکنه که اینی کار میکنه. لیکن یکیش مدعی نبوت است، یکیش مدعی تابعداری سنت پیغمبر خود است. این کرامت. رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید و ان العبد لیتکلم بالکلمه من سخط الله. گاهی اوقات یک بنده یک سخنی را میگه که سخن از سخنای هست که الله سرش غصه میکنه، الله سرش خفه میشه، الله سرش غضب میکنه. لا یلقا لها بالا. ای آدم به این سخن خود هیچ باک نداره که هرچی از دهنش میبراید میگه. لیکن رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید یهوی بها فی جهنم. لیکن این آدم سکوت میکنه، میفته به سبب یک کلمه که در جهنم. ای مسلمان آگاه باشه. اول از تو سوال میکنم، تو را به الله قسم کلمه وهابی را که استعمال میکنی و ملا صاحب در دعای خود گفته که یا الله ما را از یهود نصارا از وهابیان نگاه کن، در ذهن تو وهابی چی آمده؟ کافر یا مسلمان؟ راستی تا بگو، انکار کرده نمیتونی. ولی وقتی که تو یک مسلمان وهابی گفتی، مفهوم و معنای از زیر داره که کافر برش گفتی. آیا کدام ادناترین مدرک کفر دیش پیدا کرده میتونی؟ در روز قیامت به الله سبحانه و تعالی پیش میشی. نه تنها در این منطقه، امروز در کل کابل در ولایت همین موضوع است. دور نمیریم. چند روز پیش در بطخاک مردم جمع شده با کلشینکوف شیشای مسجد میده کرده، به خاطر از اینکه مسجد جور شده اوجا، به خاطر از اینکه یک عالم رفته، چند دانه طالبی که بیچاره مهاجر از قندوز است در اونجا دیره شده، درس قرآن داده میشه، مردم شیشای مسجد میده کرده. ای مسلمان، ای با غیرت، ای متدین، ای کسی که سر دین غیرت داری، تو را به الله قسم در دنبال امی مراکزی که فی الحال در کابل به نصرانیت دعوت میده، کدام ورق تظاهرات پیش کرده؟ تو را به الله قسم ای مسلمان، دختری در مکتب میره، فرهاد دریا برش نه کنسرت میده، کدام ورق اعتراض به مدیر پیش کرده ای؟ تو را به الله قسم در می قریه 100 دانه 100 نه 10 دانه پولدری است، شرابخور است، زنکباز است، خودت به چشم سر میبینی راه دختران را میگیره، ادنای اعتراض سرش کرده ای؟ تو را به الله قسم اون روز که توی فلانی بچه فلانی قماندان و فلانی حاجی و صوفی و ملا بود که شو تا صبح رقص بود و تو را در خو نماند، اعتراض کردی؟ اعتراض داشتی؟ تو را به الله قسم امروز که شبکه های شیطانی بعضی مردمایی که واقعا غیرت نداره، اسلام نمیگم، غیرت نداره، و دخترای تو را نعوذ بالله به فحاشی میکشانه، کدام ورق اعتراض پیش کرده ای؟ کلشینکوف خوبان. ای مسلمان، به الله قسم پیش الله میری و الله از پیشت سوال میکنه که اونجا را زدی، شیشه کدام مقام میده کردی؟ از سینما را، از شرافخانه را، از رقاصخانه را، یا شیشه مسجد الله سبحانه و تعالی؟ بطخاکی بشنو، چارای کمبری بشنو، هر مسلمانی که هستی باید بشنوی. تکبیر نکن، اینجا موقع تکبیر نیست. تکبیر اونم وقت است که پیشتر گفتیم که استقلال می داشتیم. ما امروز
غلامی این غربیا این سگشویا را نمی کردیم. امروز مجاهد توهین میشه. امروز به کمونیستی که هزارها مردم در خاک تیله کرده برای از او شهید گفته میشه. پشت تکبیر نگوی. ما در حالت ذلت قرار داریم، ولی ذلت از خود ما نیست. ما آیت خواندیم ان تنصروا الله ینصرکم. اگر شما نصرت الله سبحانه و تعالی را کرده، الله نصرتتان میکنه. ما نصرت دین الله را نکردیم. دین الله پیش ما قدر و قیمت نداره. کتاب الله قدر و قیمت نداره. حدیث رسول الله قدر و قیمت نداره. ای مردم چوری قنبر قریه عربان، شما را به الله قسم آلی از بچگکت سوال بکو، آلی از دخترکت سوال بکو. تو را به الله قسم مقایسه کو. دعای نان خوردن یاد داری یا نه؟ لیکن از بچگک و دخترکت سوال کو که یاد داره یا نه؟ تو یک کمی از الله بترس. نکو ظلم، نکو افواهات. تحقیق بکو. اگر سری دین غیرت داری، مولی متوکل وهابیست. بیا قطمه در خانه زندگی کو. قطمه در سویم شریک شو. ما را یک دمر سیابی کو. به الله قسم حاجت به تو نیست که دمه آن چیزی را که خلاف شریعت پیدا کردی باز بگو مولی سی بینی کارت خلاف شریعت ضرورت به تو نیست. من خودم در اینی طور در دار میبرایم. ضرورت به تو نیست. ولی چرا کلمه انگلیسه تو در زبان گرفتی دعوت داده رایستی و نشر کرده رایستی؟ چرا؟ او کسی که ابو بکر و عمر رضی الله عنهم را لعنت میگه، او کسی که صحابه را مرتد میگه، از زبان از او کلمه وهابیت گرفته تو نشر کرده رایستی. تو غیرت سر دین داری؟ وعندك الموج، هذا الموج استغسل. هذا ولادكم خلي يسمعون براءكم، خلي يسمعون براءكم. العن عمرهم، العن عمرهم، العن عمرهم، دمر عمرهم، دمر عمرهم، حطم عمرهم، نجس عمرهم، نجس عمرهم، صنم عمرهم، عباب كرهم، وعباب كرهم، واللي يحبهم واللي يحبهم طاع لأمرهم وطاع لأمرهم وطاع لأمرهم. عثمان العنة، عثمان العنة، عائشة العنة، عائشة العنة، حفصة العنة، حفصة العنة. كل من يحبهم، كل من يحبهم وطاع لأمرهم وطاع لأمرهم. العن عمرهم، العن عمرهم، العن عمرهم، دمر عمرهم، حطم عمرهم، صنم عمرهم. اینجا داشته باشه بهترین کار میشه. دکان کرده میتونی، موتر گرفته میتونی، هر عملی که تو بخوای برات مهیاست. چطور $10,000 اینجا تو مصرف میکنی میری در قاچاقبر میدی در اونجا خدا میرسانی؟ دوم از جهت ضرورت مباح. ضرورت مباح چی را میگه؟ برای تجارت میری مالی را وارد میکنی که در اینجا ضرورت مردم برای ازوست، در مملکت اسلامی پیدا نمیشه، حرکت میکنی در اونجا. سفر تحصیلی داری در دیگه مملکت، امو تحصیل برات حاصل نیست و ضرورت مردم هم است. برای علاج و تداوی میری دیگه جای میسر نمیشه، اینجا برای تو سفر جایز است. هوایی سفرام شرایط داره. کدام شرایط داره؟ کسی که در اونجا میره و تجارت میکنه، تحصیل میکنه، میدانی که اونجا میدان شهوات است، هجوم شهوات است. الا ماشاء الله، کدام فردی را که الله توفیق داده باشه که خدا نگاه کرده بتونه، دیگه راه خلاصی نداری. الا که مبتلا به زنا شوی، به فحش و عیاشی شوی. داری همون قدر تقوا؟ ما خود تو را اینجا میبینم که الله اکبر نماز نمیخونی. ما خود اینجا میبینم که تو در زندگی خود یک سنت رسول الله را عملی نکردی. اونجا چطور؟ اونجا از آتش خدا کشیده میتونی در حالی که جوان هم هستی، سن سالتان پخته شده. میتونی
قدر نگاه بکنی، تقواداری هم قدر دیگه شرط شبهه علم داشته باشی، معلومات دینی داشته باشی که از شبهات از ما خود نگاه بکنی. سالای سال در طول تاریخ محصلین ما که برای تحصیل علم در اونجا رفته، ویزا برش آمده، بورس که ما و شما برش میگیم برش آمده، اونجا که رفته از اصلی تحصیل علم کرده، جر و بحث سر اسلام خیلی زیاد شده. اونجا تیار کمینا وجود داره، مستشرقین علمایی که مطالعه در اسلام کرده، نعوذ بالله به زعم خودشان خلا برشان معلوم است، او را سریعی محصلین انتقاد اعتراض. این بیچاره خو علم نداره، از اسلام آنقدر نفرت پیدا میکنه که هیچ پرسان نکن. داری که تو سفر میکنی، بعد از سفر اونجا زندگی کردن شرایط داره. اول شرط زندگی در اونجا ایسته که در ادای مناسک و مراسم و احکام اسلامی مستقل باشی، ریشه مانده میتونی، زنت حجاب کرده میتونه، اختیار زنت پیش خودت است. از تو سوال میکنه مسلمان، زنت در اختیارت است؟ چپلاق انداخته میتونی، سخت گفته میتونی، دخترت در اختیارت است؟ اول شرطش همیست که در اجرای احکام الله متعال تو مستقل باشی. وقتی که در اجرای احکام الله تو مستقل نباشی، از اونجا هجرت کردن فرض است، اونجا ترک میشه و تو اونجا میروی، از اینجا میخیجی اونجا میروی. احکام اسلام مستقل یک شرط. دوم شرط، در اونجا سری شعائر اسلام استهزا نشود، توهین نشود. احکام اسلام اگر در پیش روی احکام اسلام توهین میشه، تحقیر میشه، استهزا میشه، تو باز بشی یا نه؟ الله متعال میفرماید وقد نزل علیکم فی الکتاب، و یقینا نازل کرده، روان کرده الله متعال در کتاب، در قرآن کریم، در سوره انعام است، او ان اذا سمعتم، زمانی که شما شنید آیات الله را، یکفر بها، که انکار میشد از آیات الله، صراحتا برات گفته میشد من این حکم قبول ندارم. همینطور ملحدین امروز در خانه مسلمان است، شب قطع پدر می بحثا را میکنه، اولاد است، قطع اولاد پدر می بحثا را میکنه، این حکم اسلام قبول ندارم، بنج بر اولا میگم. الله متعال برای ما میگه وقتی که اینطور حالت بود که سر احکام الله انکار میشد و یستهزأ بها، استهزا میشد، ریشخندی میشد در اسلام. وقتی چادر از سر زن دور میشه، این ریشخندی سیانه در آتش انداخته میشه، این توهین است. امو مفکوره امروز در فرانسه نیست، امروز در خانه مسلمانی تام است. من خودم شاگرد اینطور آب دیده از چشمش ریخته، برای ما گفته که مولوی به حجابی که در جان ما میبینی ایره در خانه نکرده، ایره بیرون برآمده می حجاب کرده. اگر در خانه حجاب بکنم خانواده مرا ریشخند میکنه، خانواده مرا ریشخند میکنه. در وطن، در می وطن اینطور مردم است، در می وطن که همین حجاب نعوذ بالله ایره علامه عقب ماندگی میدانه. چی میدانه؟ حالی خوموم شده. عروسه ببینه، عروسه ببینه چه قسم طور میکنه، کلاهش باشه آنه، در میدان رقص ساتر باشه آنه، 3 نفر پیراهنش گرفته باشه که چقدر دور و دراز است، پشت سر گرفته باشه. الله اکبر، من تشبه بقوم فهو منهم، کسی که خود مشابه قوم سازه از همون جمله است. چرا کنترل نمیتونیم؟ مسلمانی با غیرت داد از جهاد میزنی، مجاهد هستم، یک رسم دنیای غربه اینجا اصلاح کرده نمیتونی. دختری تا در بین مردم میرخشانی در حالتی که عروس است، نیم قولرم پوشیده. برای عروسی، یک شب عروسی یک کالا را دیگه، یک پیراهن چند هزار کرا بده. از این که احمق کس دیگه است،
که برای یک شب یک دانه پیراهن لعنتی را بگیره در جان دختری خود بکنه. دور از حاضر مجلس اگر کرده باشیم توبه بکشیم، اگر نکرده باشیم هوشیار شویم، دین بفهمیم، از غیرت خود کار بگیریم. در اون کل بردیم به نام عروس لباس کراکو چی کمال داره؟ فاطمه زهرا دمونطور لباس توی شد، عایشه صدیقه دو لباس، خدیجه الکبرا دو لباس. در کدام لباس؟ در لباس غیرت، در لباس عفت و عزت. چرا؟ در وطن میایم الله اکبر الله اکبر نماز میخوانیم، مسلمان خدا میگیریم. کدام اسلام؟ کدام اسلام؟ از کدام اسلام داد میزنیم؟ رشخندی سر مسائل اسلام، چی در ایجا باشه چی در اوجا باشه. در کدام مجلس که سر آیات الله رشخند زده میشه اون مجلس چی میکنه؟ الله میگه فلا تقعدو، نشینید اون مجلس معهم امرای اون مردم حتی یخوضوا فی حدیث غیره، تا که در سخن دیگه اون مردم مشغول شود. در غیر از این سخن که گفته میشه شما شریک نشوید. چرا؟ چرا؟ وجه چی است؟ چرا الله منع نمیکنه؟ جمله خطرناک است، بسیار جمله خطرناک است، بسیار جمله خطرناک است، بسیار جمله خطرناک است. الله متعال میفرماید، من نمیفرمایم انکم اذا مثلهم. در این مجلس که نشستی که اونجا استهزا سر احکام اسلام میشد، انکار از آیات الله میشد، اگر نشستی نخیزی شما هم به مثل ازواستی. آیا به خاطر هجرت برای الله فقیر شدی؟ آیا به خاطر دین الله از خانه تو را کشیدن؟ چرا کسی که برای دین الله خدمت کنه او را در خانهش آرام نمیماند. آیا به خاطر دین الله مالت چور شده؟ خبر داری که الله از قلبت با خبر است؟ آیا قلبت برای الله تسلیم است که عمل کرده تو به خاطر ازی است که فضیلت از الله بگیرم و رضایت الله نصیب ما شود؟ و آیا نصرت دین الله را کردی؟ نصرت رسول الله را کردی صلی الله علیه و سلم که باز مستحق مدال صداقت الهی شوی که اولئک هم الصادقون، کسانی که این صفات داشتن همین مردم راستگو و صادق بودن. چرا ما از مرگ فرار میکنیم، میترسیم ولو در مسیر حق باشیم؟ اصحاب رسول الله و بزرگان دینی ما این رقم نبودن، با ضربه خوردن میگفتن فزت و رب الکعبه، میفهمیدن ملاقات پروردگار خود میریم. میگفت اگر من کسی بکشه خب با ملاقات پروردگار خود میریم، من میرم میخوایم زندانی بکنین با پروردگار خود من خلوت میکنم. انسان کسی را دوست داشته باشه زیاد، بزرگترین خوشی همیست که کته از او تنها باشه. میگه در زندان ما با پروردگار خود خلوت میکنم. من را تبعید بکنین در زمین الله سیر میکنم. چی چیز بیشتر از این کرده میتونه؟ معنویت انسان را قدرتمند میسازه. انسانی که باورمند به الله هست، انسانی که محبت الله در قلبش جا گرفته باشه، از روز جزا نمیترسه. به معنای از این نیست که غافل است از حساب کتاب الله، نه، برش آمادگی دارن. جالب از اصحاب رسول الله من از پیامبر پرسان میکنن که قیامت چه وقت است؟ یعنی گویایی که اونا منتظرن. پیامبر ازشان پرسان میکنن چی آماده کردی برش؟ مالی که الدین چی برش آماده کردی؟ گپ جالبه میگه، میگه اعمال ندارم پر الله و پیامبر را دوست دارم. این مفاهیم ایمانی در قلب اونا زنده و بیدار. ما از این نعمت ها محرومیم، به یاد ما نمیآید. از نعمت محبت الله محروم شدن
از همه نعمت ها محروم شدن است. گاهی وقتا آیا با خود فکر کردیم که در قلب ما محبت الله پیامبر وجود داره؟ او محبت الله پیامبر باعث شده بیای از پیامبر وقوع قیامت پرسان بکنه. عجیب است. قیامتی که در قرآن کریم خیلی خطرناک معرفی شده، خیلی خطرناک، که همه هستی به لرزه میآید. این از امو پرسان میکنه چه وقت قیامت میاد رسول الله؟ چرا تو از این پرسان میکنی؟ محبت الله در قلب من است. انسانی که محبت الله در قلبی باشه در عبادت الله باز غافل نمیشه، از عبادت الله فرار نمیکنه، از مواجه بودن با الله و از راز و نیاز با الله خسته نمیشه. قلبش در مقابل الله خاشع هست. ما این حالت نداریم، از عبادت خود فرار میکنیم، از ملاقات پروردگار خود فرار میکنیم. توقعی نجات در روز قیامت را داریم، توقعی رسیدن به رضایت الله و ملاقات پروردگار خود داریم. با چی چیزه؟ با ایمان های ضعیف ما که با کوچکترین فشار ازش فرار میکنیم، با عبادت های ما که اوج سراسر از ریا و عجب و گناه و تکبر و غرور و ریاست. خود دیندارم فکر میکنیم چی چیز داریم؟ چرا از عبادت الله غافلیم؟ چرا از روز جزا غافلیم؟ چرا ما را دنیا در خود غرق کرده؟ چرا این کلمات بسیار عظیم الله قلب‌های ما را بیدار نمی‌کنه؟ هر روز 5 بار در مقابل الله قرار میگیریم، تنها در نماز پیشین 10 بار تکرار میکنیم مالک یوم الدین، مالک یوم الدین، مالک یوم الدین. پس باید قدری گپ را بدانیم، از الله فرار نکنیم، به طرف الله باز بگردیم، قیامت را فراموش نکنیم. این مفاهیم در ذهن ما وقتی زنده بود، الله را خواهرشانه عبادت میکنیم، از عبادت الله خود لذت میبریم و او عبادت باز میتونه ما را به مسیر هدایت استقامت بده، میتونه ما را از منکرات و از بدیها دور بکنه. توی ملت ببین، این دنیای کفر آمده رایست. کدام درد ما اول گریان کنیم؟ سر با عفت و با حجاب ما، با عوض از اینکه طفل خود در سوریه از زیر بال بکشه، اول چادری خدا جام کرده در جان خود است. این ظلم کفار کلگی میبینه، با چشم سر میبینه. نکو دوستم، نکو مرا بگذار که کتاب الله خورده تا قا گذاشته شده بود. امروز ما محض خیلی کم حقی کتاب الله را ادا کنیم، ما را بگذار نکنه، با الله قسم نکنه، منع نکنه. این کتاب الله سرتون شاهدی میده. این حدیث پیغمبر سالا بسته شد، کتاب کلان شد، در مدرسای دوری حدیث خوانده شد. بانکی در مسجد ما در دیقانم حدیث رسول الله، امی حدیث برش بخوانم، نکو سر ما و دولت و قوم و علم و کسی که سر دین واقعا غیرت داری و دل میسوزانی، امی مردم است که ملت دعوت به سوی قرآن حدیث میده. دین عام شوه، دوستا شما رسالت داره، به الله قسم رسالت شما، وظیفه شما ای جوانات بسیار خطیر است، بسیار بزرگ است. دعوت به شب و روز گریان پیش میره. من که حالی میخستم یقین به الله بکنه، برنامه مخطط زیاد نداشتم، گفتم الله به خاطر رضای تو در زبانم گپی حق جاری کن. من چیزی نیستم، این اجتماع برای قوت دین تو، کتاب تو و حدیث تو است، حدیث رسولی تو است. تو ما را نصرت کن. ما چی را باید یاد بگیریم؟ اگر محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم در قلبم باشه، واقعا
از نفسم که در رسول الله مقدم باشد و الله مقدم بگردانه، باید قدم به قدم نقشه پیغمبر یاد بگیرم، بعد از او تعقیب کنم، بعد از او عملی کنم. عزیزا من میفهمم که قربانی میده از سری بدخشان. شما باور به الله سبحانه و تعالی بکنه. یک مولوی صاحب برام زنگ زد که مولوی صاحب الله کرایه محترم الله قسم به قرض پیدا نکرد. امروز عالم ما از کدام نقطه سر حاضر شده در این جمعیت پیام بگیره، بفهمه، درک بکنه مسئولیت خدا. من چی مسئولیت دارم؟ و عزیزا میتونیم 10 دانه اطفال مردم در گرد خود جمع کنیم. خیر است 5 سوره شما بگیره، قاعده شما بگیره، تختگاکیش شما بگیره، قلمش شما بگیره. الحمدلله ما چیزی بالا 70 حلقه داریم از خواهراست. الله در عمرشان برکت بندازه به خاطر رضای الله. با وصف امی قدر قیودات میایه، امی تعلیم قرآن و حدیث با اطفال میکنه، عقیده با اطفال میکنه. تعهد کنیم که ما همه ما فقط در توی، در جنازه، در تمامی گپا پیروی رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنیم و هر کدام ما امید و آرزو داریم یا نداریم؟ داریم. شما بگویید عمل کرد ما، دعوت ما تقریری خیلی زیاد است. با هم که امی مردمی که سالا علما در گوششان پف کرد، تقریر کرد، تبلیغ کرد، ذهن از او را پر ساخته، در عمل تو بری مردم عوام ثابت بساز که واقعا تو پیروی کیستی؟ پیروی رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بیا که در عمل ثابت بکنیم، دعوت عملی بدیم. عزیزان گرامی، مردم هم میفهمه، مردم حالات و وضعیتش هم میفهمه، گناه نداره مردم عوام بیچاره. خود دشمنا و دسیسه های خیلی فراوان دنیای کفر است که اینجا کار کرده رویست. امی علمای خودم یقین به الله سبحانه و تعالی بکو، بس اوقات من میگم ملامت نمیکنم. چرا؟ یقین بکو عالم ما که وقتی فارغ شده امو کتابه که خود چرمی پوش کرده، گل در بغلش کرده، امو را نگاه کرده، یک کتاب شرح حدیث قطش نیست، یک کتاب تفسیر قوی معتمد قطش نیست. و بیچاره از کجا بیان کنه؟ و ما پیام ما به همه علما، به همه اقوام که ما را به نظر بد میبینه، اما عیب و نقصان ما را امیتونن گشنما کنه، به چشم و سر ما میپذیره. خود تهمتای ناحق سر ما نچسبانه، حوالای کتابای گم سرگم بر ما نده، سر ما تهمتا بسته نکنه. تهمت گناه کبیره هست. الله سبحانه و تعالی از شما سوال میکنه باز چرا ما را متهم به این گپا میکنی؟ ما بارها در هر محافل گفتیم کاش ای امت صرف تفسیر سوره فاتحه را یاد می داشت، صرف معنا و مطلب سوره فاتحه را یاد می داشت. امت در این دیگرگونی نمی بود، امت در این بدبختی ها نمی بود. خود میگیم، خود در هر رکعت نماز اهدینا الصراط المستقیم، الله بر ما راه درست راهنمایی بکن. به زبان میشه اونی که اقدام عملی بکنیم. صراط مستقیم کی را گفته؟ در خود قرآن کریم الله صراط مستقیم چی را گفته؟ توحید الله را، یک تا پرستی الله را، خاص کردن عبادت برای یک الله، ای را صراط مستقیم گفته. قرآن کریم، راهی قرآن کریم ای را الله صراط مستقیم گفته. پیروی از انبیاء علیهم السلام در هر خرد و بزرگ ای را صراط مستقیم گفته. چرا نبیریم به سوی کتاب الله که هدایت بگیریم؟ امو عالم، امو طایفه، امو بزرگترین عالم که شما برش عالم میگه، آیت قرآن نمیخونه؟ ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. این امتحان الله است. شهادت حسین غم نیست، شهادت حسین افتخار است. و فضیلتی که برای صحابه دیگه در پیروی پیغمبر در جهادهای مختلف و متنوع شانه به شانه با رسول الله حاصل کرده بود. حسین رو حاصل نکرده بود، بچه خرد بود، نتونسته بود حاصل کنه. الله توسط امی مقابله و شهادت امو فضیلت برش داده. تو امروز غم میکنی؟ قرآن برات چی میگه؟ و بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا لله و انا الیه راجعون. بگذار سینه ها کی زده میشه،
قمه ها کی زده میشه. این کدام کتاب است؟ این کدام دین است؟ این چه قسم تعذیب است که امروز در دنیا خود عذاب میدی؟ مرگ رسول الله خیلی حادثه بزرگ است، قوی است، یا شهادت حسین رضی الله عنه کدامش؟ رحلت رسول الله که جهان توسط دعوت خود روشنی داده، رسول الله که حسین رضی الله عنه را درس افتخار داده که تو باید شهید شوی. آنچه حسین داره از نحی رسول الله داره. رسول الله وفاتش خیلی روز حادثه بزرگ است، اما بیرقا بالا شده، جنده ها سیاه شده، کالا سیاه پوشیده شده. کدام شده؟ رسول الله میگه لیس منا، از امت من نیست، از امت ما نیست، از زمره ما نیست. من ضرب الخدود، کسی که رویا را میزنه، و شق الجیوب، گریبانا را پاره میکنه. آلی زدن اینطور نیست که سری کالا زده شوه، بعد بگوی کالای سفید پاره شوه او طرف انداخته شوه، بعد از زنجیرها زده شوه. کدام حدیث؟ امی حدیث در کتب شیعه است مکمل. پیروی دین چی نمیگه؟ چه قسم ما پیروی میکنیم؟ و دعا بدعوى الجاهلیه، دعاهای جاهلیت اینجا چی است؟ آیا مصیبت ها همه مصیبت است یا از یک کس؟ آیا شهادت حمزه رضی الله عنه با 69 تن از صحابه که در طراز اول در جهاد در میدان معرکه شهید شده، در برابر مشرک، در برابر کافر، او بسیار صالحی بزرگ است؟ یا شهادت حسین رضی الله عنه در مقابل ظلم؟ عجیب است. ما با ظالم باید یک قدم نرویم. ولا ترکنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار. با ظالما رکون میل نکنه، رفتن قطع همکاری کردن اینا خب بگذار، آتش جهنم شما را فرا میگیره. امروز با صهیونیسم، امروز با طاغوت بزرگ دنیا امریکا شانه به شانه کی راه ها را صاف کرده رویست، که مسلمان ها را دیگه شکنجه کرده رویست. پیروان واقعی حسین کیست؟ پیروان واقعی حسین را به یک ظلم تسلیم نمیشه. اما ما راه را هموار میکنم برای بیدینی که مسلمان ذلیل شوه، حقیر شوه، ناموس مسلمان تعرض شوه. با دنیای کفر هنوز هم کمرش بسته کردیم، هم بستگی دارم. پیروی حسین شده میتونم؟ کلا قطعا نه. دنیای همین یک دلار ریش، همین یک تور ریش. ها بابی اکو بچم این برای رکلام های ولی متدعی پولون نیست. دنیای فساد است، دنیای فحاشی است. هر شبکه که اذهان مردم تغییر بده، منحرف بسازه، از آخرت غافل بسازه، یا را به فحاشی و عیاشی، به مادیات پرستی و عیش پرستی دنیا تشویق میکنه، مردم امو شبکه ها را دوست دارن. خندانیدن دو قسم است. یکی خندانیدن در داخل چوکات سخنی را بگویی که از شریعت، از حدود شریعت نمیبرایه، خوب کسی از سخن تو خوش میشه، این جایز است. یکی خندانیدن شبکه های شیطانی است که طور مردم در لغت عربی ضحکه میگه، چیزای دروغ و ناروا و نادرست جمع میکنه صرف به خاطر که مردم بخنده بخنده بخنده. حالی امروز این دنیا در حد رسیده که مردمای رشید و عاقل و با ثبات وجود نداره، دور از مسلمانای واقعی و متدین و باهوش و با عقل. امو شبکه زیاد تعقیب میشه، بیننده زیاد داره که امی کارا را نشر میکنه. امروز خود دنیای فساد است، دنیای فحاشی است. هر شبکه که اذهان مردم تغییر بده، منحرف بسازه، از آخرت غافل بسازه، یا را به فحاشی و عیاشی
به مادیات پرستی و عیش پرستی دنیا تشویق میکنه، مردم امو شبکه ها را دوست داره. خود در روز قیامت هم المرء مع من احبه، شخص همراه کسی حشر میشه که قطعی از او محبت داره. این مردمایی که قطعی طور مردم محبت داره او را میگیره، او را رشد میده، او را تمجید میکنه، روز قیامت با می فاسقا با می فجار خلق میشه. شان مومن یک لحظه خود امو طور تیر نمیکنه، یک لحظه عمرش پیشش خیلی اهمیت و قیمت داره. والذین هم عن اللغو معرضون. الله کی صفات کامل مؤمنا را بیان میکنه، مؤمنای مفلحه، مؤمنای رستگاره. یک صفتش است که از امور لغو و بیهوده بیفایده اجتناب داره. از این که بیهودگی چی باشه که ها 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 ده هر مرتبه خنده بکو. خو لیکن مردمی را برای خود کسب جور کرده، پیسه میگیره سرش. خو من میدونم که امی شخص نخواد که وعیدات شنیده باشه و یک روز در مجلس دین نشسته باشه، آگاهی از آخرت داشته باشه. این نمون مردم است. از پدر و مادر تولد شده، در بازار رفته، اختلاط مرد و زن است و نموتور کلان شده، یک روز نه در تقریر جمعه رفته در کدام مسجد و نه کدام آیت و حدیثی پیغمبر شنیده، آیت قرآن یا حدیث پیغمبر شنیده. خلاص یک زندگی نعوذ بالله لا ابالی بمسئولیت. خو یک گپ میزنم انشاءالله ملت به مثل سابق خو برده نیست، ملت به مثل سابق دنبال روان نیست، ملت به مثل سابق اینقدر غافل هم نیست. الحمدلله ما در مجتمع خود جوانان بیدار داریم، ملت بیدار داریم. ای جنگا و ای فرازنشی به انقلابا ما را بسیار آموخته. ما امروز گل نمیخوریم. الحمدلله اینقدر توجه و اقبال مردم ما طرف دین، طرف کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم شده که هیچ حد نداره. از امو خاطر دشمن سخت وار خطاست که ما چی اهداف داریم ولی ملت به کدام طرف روان است. و ملاصب محترم با کلمات احساساتی مذهبی خود یک چهار تا جوان شاید تحریک بکنی، خو لیکن او کسی که درایت و بصیرت داره به فتوای ناحق و بی بنیادی تو به الله قسم اگر فریب بخوره، این گپ باعث میشه که او جوان تحقیق بکنه. در روزی که مرا ملاصب فتوا داد و در این دفتر رفتم، در این دفتر چی بود؟ انجیل موجود بود یا تورات؟ چی موجود بود؟ او جوان تو را بالله قسم در روز قیامت رفتن نیستی. و ریش سفید و دکاندار امو ملایی که فتوا را میده، تو را بالله قسم در او دفتر که رفتی چی را یافتی؟ قرآن، درس تفسیر و حدیث صحیح پیغمبر صلی الله علیه و سلم. و تو سری چی حمله کرده ای؟ خودت یک دفعه متوجه شو که سری کجا حمله کرده ای. ای کاش که تو ملا و تو حاجی و تو صوفی و تو دکاندار و تو سردمدار و تو مجاهد که خود مجاهد میگی و لاف میزنی که ما از مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله دفاع میکنم. کاش که تو از مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله دفاع بکنی. کاش که تو بشناسی مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله را. کاش که تو حمله میکردی به یک فاحشه خانه. دمو منطقی که توی فتوا را میدی جناب بچه را کالای زن پوشانده میشه و رقصانده میشه. شو تا صبح ساز است. لواطت به سطح جهان نشر شد که مرکز لواطت در افغانستان است. ها جناب مولایی که فتوا داده ای، تو را بالله قسم ده همسایگی دمی کار نمیشه. کدام شبکه‌ای که خیلی فحاشی را عیاشی را نشر میکرد رفتی و یورش برده ای؟ در کدام مجلس قمار یورش برده ای؟ در کدام تویی که اونجا خیلی به حیایی شده بود تو
توی مردم تحریک میکردی و میبردی که هجوم میبردن. امروز برات میگفتیم که آفرین، شاباس. تو در جایی که قرآن و حدیث در درس داده میشد او را یورش برده ای، کی را لط کرده ای؟ عالم قرآن و حدیث لط کرده ای، طالب قرآن و حدیث لط کرده ای. و عجیب است بی غیرت، تو غنیمت میبری از یک اتاق، نمیشه غنیمت میمانی. تو مفهومی غنیمت فهمیدی؟ راستی تا بگو تو را به الله قسم و علم که توی فتوا را داده ای. بشنو، غنیمت مفهومیشه میفهمی؟ و بیچارگک در کدام داری حرب استی که ملکت کافر آوردی احراز کرده ای در دار اسلام که نامشه غنیمت بگذاری؟ تو تالی را مفهومی غنیمت هم نفهمیده ای. چرا؟ تا کی گل میخوری ها مولایی؟ تا کی گل میخوری در پارلمان نشسته؟ تا کی؟ اما ملت کدام طرف میره؟ راستی تا بگو. ملت اموتر خو برده است؟ ملت خو برده نیست. امروز جوان ما در تلاش عزیز که حقیقت دین چیست، دین چی را میگه، ما که به کدام دین معتقد هستیم، این دین چی مفهومی داره، چی مقاصدی داره. اگر الله سبحانه و تعالی اعلان قبولیت توبه را نمی کرد، اگر الله سبحانه و تعالی اعلان قبولیت توبه را نمی کرد، چه راه و چاره داشتیم؟ کدام طرف می شدیم؟ آیا مال و متاع و اولاد کفایت می کرد؟ نه. یوم یفر المرء من اخیه، روزی آمده نیست که اونجا فرار میکنه برادر از برادر، و امه و ابیه، و از مادری خود و از پدری خود، و صاحبته و بنیه، از زن و فرزند خود فرار است. او تو روز میایه چی میکردی؟ الله قبول میکنه. ان الله یقبل التوبه عن عباده، الله است که قبول میکنه توبه از بنده های خود. و یعفو عن کثیر عن السیئات، الله عفو میکنه از گناه ها. الله هست چه موقع برات داده، چه عظیم نعمت برات کرد. میشه ولی کجاست؟ ما دلیل گفته رایستیم. ریش سنت است، هر روز زنگ زده میشه. مولوی صاحب ریش سنت است یا فرض است؟ جناب و محترم، اگر رسول الله را دوست داری، عمل رسول الله است، حلیه رسول الله است، بس دیگه بگذار، پشتی فرض و سنت نگرد اگر محبت با رسول الله داری. لیکن ما امو مردم نیستیم، از دروغ دعوا داریم که محبت با رسول الله داریم. ما ببینم که بعد از این ما رو بیاریم، پس از این هر عمل ما باید مطابق عمل رسول الله باشه. سلام ما، کلام ما، نان خوردن ما، خواب ما، معامله ما، همه ما. و کی میشه ای گپ؟ وقتی میشه که ما در مسجد عالمی که حدیث خوانده بتانه، هر روز دست داده بتانه، ما ببینیم که محبت رسول الله به تظاهرات نمیشه، به 4 دانه بیان مولا نمیشه. محبت رسول الله او تظاهراتی که راه را بند که سری مردم تکلیف بیار، او تظاهراتی که دکانا چور شوه، او تظاهراتی که غلط انگیزه را مردم بگیره، تایید دموکراسی لعنتی شوه، تایید دموکراسی لعنتی. اگر ما واقعا از رسول الله دفاع میکنیم، بعد از این رو میاریم به حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم، عام میکنیم مجالس درس از حدیث رسول الله در کل مساجد اعلان میکنیم، در اینترنت میدیم، تصویرها را میدیم که مخلوق نشسته باشه و عالم برش حدیث رسول الله را درس میگه، عالم حدیث رسول الله را درس میگه. ولی شما خبر شده که در این وطن ما، این وطن بدبخت ما، در مرکز کابل ما جای تدریس حدیث نداریم. داشتیم یک مرکز داشتیم، بند شد. یک کسی دیگه غیرت کرد، گفت که ما یک مدرسه جور میکنم، در چهارراه سرسبزی رفتیم، 2 هفته درس گفتیم، بند شد. باز حدیث رسول الله بند شد، استادان نشسته است اینجا. بعد از او باز عالی برای هفته 2 روز به خاطر او خواهرایی که گریان میکرد که ما از درس، اگه درس نباشه میموریم،
ما گفتم خیر هفته 2 روز انشالله درس میگیم. امورم عالی ماندنی نیست مردم. اما کسایی که داد از محبتی که میزنه رسول الله، اما حدیث رسول الله را قبول نداره. او ملت مسلمان، اگر ما رسول الله را قطعش محبت داریم باید حدیث عام کنیم با پیغمبر. هر عمل ما مطابق پیغمبر باشیم، دفاع از پیغمبر کنیم، از راه پیغمبر کنیم، نام پیغمبره، عمل و حرکت پیغمبره در سر فرست خود قرار بدیم. ای کاشکی که ما هم کار بتانیم. کجاستیم؟ داد از کجا زده میشه؟ دعوای محبت از کجا میشه؟ اما وقتی میبینیم در وجود خود ما نشانه های رسول الله را در خود مشاهده نمی کنیم. عجیب است. باز تو متوقع داری که ما حکومت اسلامی بیاریم، فلان کار شوه، فلان چیز شوه. در یک وجود خود که اختیاری خودیت است، هیچ کس هم سرت چی نداره، تسلط نداره. دمی بی که همون حلیت بر رسول الله برابر کرده یا نه. از امو خاطر یکی از دفاع از سنت رسول الله امیسته. ما دیگه زوری ما در فرانسه در اونجا نمیرسه که بریم اونجا بزنیم حکومتش. خو انشالله مجاهدین و نمو رقم پیدا میشه که الله متعال یک روز همینطور توفیق نصیبش میکنه که دمو طور جای داخل شوه. ما یقین داریم اهانتگرا الله متعال اینطور جزایش بده که به دست همین مسلمان ها جزایش انشاءالله میده. ما یقین داریم نمیمانه. الله وعده کرده، الله از مستهزئین خود وعده کرده انا کفیناک المستهزئین. ما برای تو کافی استیم در مقابل کسی که استهزا میکنه. این وعده الله متعال است. اما ما چی میکنیم؟ ما باید رجوع به حدیث پیغمبر بکنیم، دفاع از حدیث، از سنت رسول الله در تمام ابعاد زندگی خود. فقط سنت رسول الله را عملی کنیم. کی میشه؟ همون تو روایی میشه؟ در یک تقریر جمعه میشه؟ نه، مراجعه میکنیم. ما همی کل ما مسجد داریم، بیگاه میریم پیش ملا صاحب میشینیم میگم اول صحیح ترین کتاب در کتاب احادیث چیست ملا صاحب؟ بعد از قرآن صحیح ترین کتاب مسلمان ها کدام است؟ برات بگو بخاری. بگو اول بخاری شریفه میخوانیم. شروع که برای ما هر روز یک حدیث برای ما پیش برده برو. ما دیگه از حالات رسول الله خود خبر میکنیم. چه رقم طهارت کرده، چه رقم نماز خوانده، چه رقم جهاد کرده، چه رقم دعوت داده، چه رقم معامله کرده، چه رقم سلام داده. ما دیگه خود کور نمیندازیم که فقط برای یک جمعه خود مسلمان بگیریم باز دیگه خبر آگاهی نداشته باشیم. السلام علیکم بمانیم، صبح بخیر و شام بخیر شروع بکنیم، خوش آمدی و مانده نباشی را شروع بکنیم، سلام رسول الله مانده باشه. با جای مصافحه ما انحنا را شروع بکنیم، دستا را بوسه کرده برویم. به یکی از عمل پیغمبر معلومات برای خود بگیریم. ملاها را، علما را مجبور کنیم که برای ما درس حدیث بده. کاش که علی کل مساجد افغانستان یک درس حدیث به خاطر امی گپ باشه و بعد از او اعلان شود به دنیای کفر که ای کفار شما ما را بیدار کرده. اگر شما نمی بوده ما غافل بودیم، ما بیخبر بودیم. خوب کرده شما او کار کرده، لیکن ما بیدار شدیم. آلی رسول الله خدا میشناسیم که رسول الله ما کدام رسول الله است و ما چه قسم از او دفاع کنیم و چه قسم محبت داشته باشیم. ولی افسوس است که امروز علیه و جوانا نعوذ بالله فتوای غلط داده میشه. وقتی که شما فیسبوک ها را سعی میکنه اتر مردمای دیوس و بی غیرت و لامذهب است دور از حاضر مجلس مسلمان ها که واره توهین کرده، تحقیر کرده، واره میگه که جای جهنم است. عجیب است. لیکن فرانسوی ها را میگه که وا در جنت میره. تو مسلمان باقی میمانی؟ تو باز در جنت میری؟ تمی جنت داری؟ کلا قطعا نه. تو ای مسلمان اگر تو مؤمنی واقعی باشی، هر جبه زمین سرزمین الله خاکی توست. این زمین برای تو الله پیدا کرده، کل گوشه های زمین از تو است. تو باید نظام الله را سری سرزمین حاکم بگردانی. مسئولیتت است. در یک خطه خواب بکو، نمازخوانی تا شروع بکو. دیگه هر چی که میشه، اگر تعرض به ناموس میشه، اگر تعرض به دین میشه، اگر معامله و اتفاقات دنیای کفر سری مسلمان میشه، تو برای خود بگو که من از خاک خود دفاع میکنم. این دفاع کردن از این خاک این مرگ جاهلیت است. مسلمان سرزمینش کل زمین الله سرزمین مسلمان است. تو را خلیفه الله پیدا کرده، احکام الله را در سرزمین الله حاکم بگردم. چی جای ازی که در یک جای برادر و خواهر مسلمانت شکنجه میشه، چی جای ازی که در یک جای توهین به احکام اسلام میشه، به شعائر اسلام میشه، در اونجا خطه و جغرافیا قطعا ما را محدود ساخته نمیتونه، بند ساخته نمیتونه
و فرضیت جهاد از ما مرفوع کرده نمیتونه. در وسایل تبلیغاتی هم ایمانیتان تباه کرده. خوبی جانب مقابل یکیش نشر نمیکنی، یکیش هم بدی قوم خود، تنظیم خود، منطقه خود، سمت خود یکیش نشر نمیکنی، لیکن از سمت دیگر، از قوم دیگر، از لسان دیگر نشر کرده رایستی. تو مؤمن هستی؟ تو خدا عالم میگیری؟ برای چی؟ قرآن برات چی میگه؟ الذي خلقكم من نفس واحده، شما را از یک نفس خلق کرده. هر لسانی که تکلم میکنی، هر رنگی که تو داری، در هر خطه‌ای که زندگی میکنی، به هر قومی که منسوب هستی، اینجا امتیاز به تقواست، به نزدیکی الله است. انا خلقناكم من ذکر و انثى وجعلناكم شعوبا و قبائل لتعارفوا. این اختلافات، این رنگا متفاوت، این لهجه ها متفاوت، این سکونت ها متفاوت، این قوم ها متفاوت، صرف برای تعارف و شناخت است. برای تعارف و شناخت است. ابو لهب آدم و شخصیت بزرگ است، ابو جهل شخصیت بزرگ است، از قوم محمد رسول الله است، حیثیت نداره. بلال سیاه رنگ داره، غلام است، او پیش مسلمان حیثیت داره. تو اگر مسلمان باشی، قرآن ایمان داری، با رسول الله عقیده و ایمان داری، چرا هدایات و تعلیمات رسول اکرم به باد هوا میدی؟ چرا کتاب الله را پشت سر انداخته رایستی و امروز دعوت میدی به سوی عصبیت؟ در یه حدیث او یدعو لعصبیت، رسول الله میگه دعوت به عصبیت میده، تو نمیدی تالی را. بسیار عصر پرفتن است، بسیار عصر پرفتن است. به الله قسم، اشخاصی می باشه که صبح مومن می باشه بگاه کافر است، بگاه مومن می باشه صبح کافر است. دین برای چه تعلیم داده بود؟ محضی که مشروعیت به یک جبهه، به یک منطقه بده، به خاطر که هم لسانت است. تو ملاس که تو عالم است، کتاب الله می توصیه را برات کرده. کدام طرف روان هستیم؟ چی میکنیم؟ چطور دعا نمیکنیم که یا الله از این فتنه های کرکرانه ما را نگاه کنی که در بدر نشویم. الله کسی که به خاطر رضای الله برای اعلای نظام تو، تحقق نظام تو قدم بالا میکنه، الله تو را سرفراز و کامیاب داشته باشی. همین قخو از دهنت میبراید. اگر همین قدم نگفتی، همین قدرم نگفتی و مردی، جواب میدی پیش الله متعال. چرا ما خود تباه میکنیم؟ رسول الله خود بها را به خاطر انتخاب میکرد. ما در اصل انسانیت مشترک هستیم. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. به هر قوم و لسان، به هر منطقه‌ای که زیست و زندگی داری، رنگ و لهجه داری، پیش الله ان اکرمکم عند الله اتقاکم. خیلی متقی شما، خیلی پرهیزگار شما. متقی کسی است که مامورات الله را مکمل عمل میکنه، از منهیات خودداری میکنه، از منهیات خودداری میکنه، او را متقی میگه. درس برات میده ای آیت قرآن کریم. تفاوت در بین مرد و زن نیست، تفاوت در بین قوم و قوم نیست، این تفاوت ها نیست. تفاوت که پیدا میشه در پیش الله متعال به اعتبار ایمان و تقواست. چقدر نزدیک هستی به الله. خفتن بشی، در ترازو خود طول کو. صبح شده بود، از خواب بیدار شده بودی، چقدر کارهای مشروع روا را کردی و در چقدر کارهای غلط و نادرست مبتلا شدی. خودت طول کو، محاسبه بکو، مراقبه بکو اعمال خودت که در کدام مستوا قرار داری. به این نجات پیدا نمی کنی که در کدام قوم متعلق است. رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله ربنا. بعضی مشاکل دیگر خو ملاهای ناملا بر ما ساخته. اون ملاهایی که 4 روز درس نخوانده،
قرآن حدیث نمیفهمه، فقط ملایی را کسب زندگی خود جور کرده، مثل نجاری و آهنگری واره. در مسجد فقط امامت برای کسب روزگار و معیشت است که فقط 4 روز زندگی را تیر بکنه، از دین آگاهی نداره، نمیفهمه چیزی را، ولی خود ملایمان مسجد مقرر کرده. تمامی بدبختی و بدعات و رواجای کمر چکنه امین ملای نامونا برای مردم میگه و مردم امین چیزا را تایید میکنه. یکی دفاع از قرآن نمیکنه، یکی دفاع از حدیث رسول الله نمیکنه. کدام دین است؟ شما بگویه ببینه این مجالس است. در مجالس میگیم شاهد چی را میگه. افسوس است وقتی که میگم دریور کسی خسته نمیتونه. در مورد دین است که میخیز هر کس دستی خود بالا میکنه. این دیگه مولا نبود، این دیگه مولا نبود. تو پشتی مولا بگرد، از مولا دلیل طلب کو، از مولا پرسون کو. کدام مولای بی غیرت این فتوا را داده میتونه که 2 نفر مرد در قد زنا بره، از عروس پرسون کنه؟ امیر برای ما فتوا بده. در کدام کتاب است؟ کدام تسلیمی به دین الله متعال است؟ چرا ما همیشه دلیل از کتاب الله و سنت رسول الله نمیگیریم؟ دلیل از مولای خود میگیریم. ما امروز مولای داریم که در صف امریکا استاد است. ما امروز مولای داریم که نعوذ بالله فتوا میده امریکایی بمبارد میکنه سوریه، روسا بمبارد میکنه او را. خب میگه فیسبوک ها را سعی کنه. مردم را داریم بی غیرتا چپلوسای دنیای کفر. و توری مولا را ما داریم. مولا تو مولا مولایی که از کتاب الله بگویه. قرآن برد میگه فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اهل ذکر اهل قرآن میگه. مولا را پرسون کو چقدر ترجمه قرآن کردی، چقدر تفسیر قرآن کردی که تو فتوا میدی؟ امروز جامعه ما، معاشره ما فقط به نام لا اله الا الله میگیم. لا اله الا الله برای خود دندانا داره، لوازم داره، تسلیم شدن داره. مفت نیست که کسی روان شوه به ملت ابراهیمی خود بگیره. ما تنها میتور میگیم حالا عروسی اسلامی شد، تنها رقص نیست. عروسی اسلامی همین میشه. کارتا براتون داده شده. در کارتا چند مورد دادم شما را به الله قسم یک موردش عملی شده. از حجاب گرفته تا مهر تا مسئله یک موسیقی نیست. یک موسیقی در او کارتی که چیزا نوشته شده تنها موسیقی وجود نداره. خیر و خلاص. دیگه کدام اسلامی؟ کدام عروسی اسلامی است؟ تو یک دفعه حدیث کارتم رایت است. همون را مطالعه بکن، بعد از او باز عروسی را اسلامی بکن. دینی را نمیگه. ما ستیزه با دین نمیکنیم، با عالم دین نمیکنیم. عالم دین در مساجد تحقیر است. هر ملک و خان میخیزه در مقابل عالم. این کدام دین است؟ اگر ما همیان سوال کنم کلمه توحید تا اگر درست تشریح کردی، فرایض کلمه را اگر گفتی دست خود قطع میکنم. همون نفری که قطمه گپ زده بگویا مرد است، بخیزده فرایض کلمه را بگویا، شرطای کلمه را بگویا. همین قدر عمرم تیر کرده. برای ما عمل مولا را دلیل میگیره. کدام مولا؟ مولایی که الوا خورده، مولایی که خواب میکنه، مولایی که تمام عمر یک حرف قرآن به کسی نگفته، مولایی که توحید تشریح نکرده. کدام مولا؟ مولایی که رشوت میخوره؟ افسوس است. دین همی چیز میگه برای ما. ما تسلیم به دین هستیم. پیغمبر دوست داریم، اسلام دوست داریم. کدام دوستی؟ اگر آجی مفهومی کلمه لا شریک لک را بدانه، بازو آجی صاحب در غار حرا وقتای خود تیر میکنه، در قبرستان ها وقتای خود تیر میکنه. در تلاش عزیز که تسبیح پلاستیکی را در دیوالی کعبه خوب بزنه، بماله، کفنی خود اوجا بماله. همین آجی عقیده لا شریک لک لبیک داره. معلمین حجاج ما اینجا به مردم نقشه جور میکنه، طریقه حج برشون نشان میده. جناب علما اول آجی صاحب عقیده توحید نشان بده که لا شریک بدانه. به الله قسم به طور امتحان میریم در میدان استاد میشیم، از عقاید پرسان میکنیم که یقینا مفهوم لا شریک لک را میفهم آجی صاحب یا نمیفهم. علمای ما نمیفهمه.
در سر منبر پس بالا میشن میایه او مردم عریضیتان در پیغمبر پیش کردم. به پیغمبر گفتم که یا رسول الله افغانستان دچار خیلی مشکلات است. اگر کسی از پیغمبر کمک بخواه چیز؟ شرک است. ما زاجی خود گله داشته باشیم. این حالت ماست. مراسم حج نشان میده. اول ایره بگو که زمان این تلبیه را شروع کرده این مفهوم میدانست که لا شریک لک لبیک. چرا دین تنها یک نماز نیست، یک روزه نیست، یک تدریس نیست. دین بفهمی که دین کلمه جامع است. ما سلفی داریم، پدر و مادر به هزارها مرتبه اعلان عق بودنش میکنه، چخ میزنه که اولادی من نباشه، به خاطر که توهین کرده پدر و مادری، بیادبی کرده در مقابل پدر و مادری. بجای از اینکه برش تعلیم بده که شرک است، توحید است، پیش از پیش فتوا داده شما مشرک هستید. در کدام مدرسه بابای پدر و مادرت خوانده بود؟ کدام عالم همین گپ برش گفته بود؟ در تلویزیون دو نفر مصاحبه گفتگو داره، یکیش برادری وزین سید، نفری دومی برش میگه که ما در زمان الله حضرت ظاهر شاه تمام شبای رمضان مبارک کنسرت داده میشد، موسیقی نواخته میشد. ببینید از او دیار و از او زمان تو چرا دلیل میگیری؟ حالا مردم میگه دیگه ملا نبود. بله اونمونطور ملا بود که در رمضان مبارک خصوصا در شب قدر باز کنسرت میگرفتن، ختم کس نمیشناخت. راستی تا نبگی، حقیقت بگی. اوریش سفیدا شما را به الله قسم آیت قرآن ترجمه شد براتون. حرمتی نوروز امروز براتون مهم میشه یا دیروز؟ بدعت حالش آشنا شده یا دیروز یا سابق؟ شرک حال شناختی یا سابق؟ کدام چیزه؟ حتی مسواک فضیلتش نمیفهمیدی، باز که بیشینه در امور بدعت میگه که دیگه ملا نبود. ما رواج داریم، بس پدرای ما باقی مانده. ما معارضه کنیم، مقابله کنیم. به الله قسم در پیش الله سبحانه و تعالی جواب داده نیستی که تو آیت قرآن رد میکنی، حدیث پیغمبر رد میکنی. در کجا زندگی داری؟ چرا پذیرفته ای؟ اونطور حالاتی بود. تو پدر و مادری تا چرا دستی مشرک میگی؟ یک درس خبر شروع کن به کمال عاجزی، من حیث یک فرزند مشفق، یک فرزند مهربان، یک فرزند مؤدب. 4 روز به الله قسم که تو پدر و مادری تا پای بوش بمانی والله در قلب شیرین میشی. به الله قسم سخنی تا گوش میکنه و میپذیره. ولی تو جناب خود امیالی تکت جنت در سرت مانده که ما جنتیستیم تو دوزخ. چی کردی؟ از دعوت چی جور کردی؟ در کجا رساندی؟ پیشم ما گفته بودم، باز براتون میگم، این لکه ها را در دامن پاک سلفیت نزنی. شکایت تلفن زده میشه موریست اینجا یک سلفیت است، سنت نمیخوانه، کلی سنت داره. چی میگه؟ سنت است نمیخوانم. به الله قسم تو سلف نشناخته ای. به یک نوشته کردن کلمه موحد و کلمه سلفی تو سلفی نمیشی. تو یک دفعه منهج صحابه را تابعین مطالعه بکن که از وا مستحبات ترک میشد یا نیکی وا تو وار سنت های مؤکد و رواتب ترک میکرد. کدامیش میکرد؟ محضی با دست گرفتم در اینجا خلاص من سلفی شدم. دوستا شما رسالت داره، به الله قسم رسالت شما، وظیفه شما ای جوانا بسیار خطیر است، بسیار بزرگ است. شما جوانا علم بیاموزی،
خودم مسلح بسازه. با کدام صلاح؟ با صلاح قرآن و حدیث. برای ما نفع کی میرسانه؟ کی نصرت ما را میکنه؟ خود شرط است ان تنصر الله. ضعیف کسی است که از مرگ میترسه. ضعیف کسی است که محبت دنیا را خوش داره. ضعیف کسی است که 4 روز زندگی با اولاد خود خوش داره. او عالم، او مردکی دعوتگر، او مؤمن مخلص، بان که در امجو مجالسی که تقویت دین میشه اول انفجار سری توشه. هزارها سال شکری الله سبحانه و تعالی را باید بکشیم که الله تو جان ما را قبول میکنی. کدام درد ما اول گریان کنیم؟ سری با عفت و با حجاب ما، با عوض از اینکه طفل خود در سوریه از زیر بار بکشه اول چادری خدا جمع کرده در جان خود است. شما چی عقیده داره که جنت میره یا دوزخ؟ دوزخ میره. امروز ما محض خیلی کم حقی کتاب الله را ادا کنیم، ما را بگذار نکنه، با الله قسم نکنه، منع نکنه. این کتاب الله سرتون شاهدی میده. کسی که عقیده سلف منهج سلف نداشته باشه مؤمن نیست. ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه. مال داری، امروز خبر داری چند چینل برای ترویج فحشا است، برای ترویج عقاید نعوذ بالله تفرقه اندازی. این چینل هایی که کلمه وهابی را در دست گرفته که سلفی را، امی کسایی که باز خود مبصر را میگه، بجای از اینکه الله متعال را یک کمی بصیرت بده که تحقیق بکنه، ای بدبخت تو تعالی را سلفی را نمیشناسی، به سلفیت مؤمن شده نمیتانی. کسی که عقیده سلف منهج سلف نداشته باشه مؤمن نیست. سلف خیر القرون است، صحابه، تابعین، تبع تابعین. اگر با منهج از روان نباشی، عقیده از نداشته باشی، تو مؤمن نیستی. لیکن یا فرقه های جدید پیدا شده، وهابی و سلفی هست. این از کجا تبلیغات میکنی؟ وهابی کی را میگه؟ کسی در دنیا پیدا میشه که خود وهابی کدام؟ اموی که به اصطلاح تو خود وهابی بگیره، یا کدام مذهب پیدا کرده میتونی. لیکن چینل های چوچای یهود و شیطانا تبلیغات کرده رایسته، از هان مردم چقدر تخریب کرده. یک چینل وجود داره که به سوی توحید الله دعوت بده؟ یک تلویزیون برای من نشان بده، یک رادیو که توحید پاک بیان کنه بدون اعراض و شعر شرکی را در رادیو خود نشر نکنه. نگویه که الله بر روی پیغمبریت پیدا کردی دنیا را، شعرها را ترانه را میشنوی. توحید درسته بگویه، به سوی محبت سنت پیغمبر دعوت بده، برای ما پیدا کنی. یک چینل، یک مدرسه قرآن و حدیث که واقعا درس قرآن داده شود، درس حدیث داده شود، برام نشان بده. درس های حدیث است، فقط چپا کردن از پالوانی است. پالوانی را میشناسه؟ 3 مذهب در یک طرف است، یک مذهب در دیگر طرف است. مسئله کیمیا پشتگیری میشه، در کلش 3 مذهب چپا میکنه، یک مذهب چی میکنه؟ بگه زورآور ثابت میکنه. از حدیث پیغمبر که مطلب گرفته میشه او گفته نمیشه. درس حدیث کما حقه وجود نداره، واقعیت است. ایرا من واقعیت میگم، نداریم. یک مرکز نداریم. اول ما و شماستیم، 2 سال میشه ما پروسه خریدن مرکز شروع کردیم، تا حالی را کامیاب نشدیم که یک جای بگیریم که یک کمی وسیع باشه، در اونجا مدرسه داشته باشیم، لا اقل خصوصا برای ولایت 5 نفر لیلیه داشته باشیم، هم از برادرام از خواهرام. الحمدلله یک جامعه اثریه در پشاور است، 2 جامعه اثریه است. مدرسه شیخ صاحب عبدالسلام الله مرحمت کنه، مغفرت کنه. چقدر خواهرای امروز که ترجمه قرآن روان است توسط خواهرا شاگردای امو مدرسه است. نمیتونیم در افغانستان یک لیلیه برای خواهرا داشته باشیم، فارغین بدیم خواهرا را، علمای دین جور شود. این دین خود تنها برای مردان نیست. کدام غیرت کردیم؟ مکاتب خصوصی است که پرسان نکو، مکاتب خصوصی است که پرسان نکو، پیسه جمع کو، پیسه فیس بالا ببر،
بگو اولاد مردم تباه کردن بیچاره. ای در کدام طرف میکشانه؟ غریب بیچاره زیر گل است. از مکاتب کلی استازای فامیده میره در مکتبای خصوصی، مکتبای دولتی همونطور کسای باقی میمانه. مردم با اولاد غریب در اونجا میره، درس نیست. بگوی خیری اولاد غریب سبا روز رئیس و وزیر شده میتونه، مامور و معلم شده میتونه، باز دیخانی میکنه. این نظام اینمی دموکراسی و لعنتی آورده، فکرتان باشه. در کدام حالت رسیده؟ امروز چی گپ است؟ مکتبای خصوصی جور شده. حالی ما از خود سوال بکنیم که نیاز به چقدر مصرف است که ما بکنیم؟ بگوید چقدر نیاز داریم؟ شما در افغانستان کدام مؤسسه خیریه را پیدا میکنید غیر از این که از بیرون جور شده باشه؟ اوی که از بیرون جور شده او را نمیگم، از داخل افغانستان مؤسسه خیریه که واقعا در مردم مظلوم در خیرش برسه داریم؟ در کجاستیم؟ قرآن کریم برای ما میگه انجینر صاحب، دکتر صاحب، معلم صاحب، مولوی صاحب، مالدار صاحب کل گیره میگه وانفقوا فی سبیل الله، خرج کنید در راه الله متعال، انرژی تانه، قوتی تانه، مالی تانه، علم تانه، مهارتی تانه، تجربه تانه در راه الله متعال. وقتیش است. دنیای کفر بیبی از کجا شروع میکنه؟ چقدر مصارف میکنه برای ترویج فرهنگ غلط خود. ما تو مسلمانی جور شده ما را پس میگیره، اعلان چی میکنه؟ یکیش اعلان مهدی میکنه که من مهدی استم، دیگهش اعلان پیغمبری میکنه، دیگهش معاون مهدی میکنه، دیگهش چی میکنه؟ نصرانی. سرا کشیده میشه وقتاً فوقتاً. لیکن کجاست؟ ما چی داریم؟ چقدر مقابله داریم؟ مصرف کردیم. ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه، در موقع ضرورت که برای تو نیاز است تو مصرف نکردی، خدا به دسته در هلاکت انداختی. اگر ما تو مدرسه را جور نکردیم، اولاد ما خامخا فرهنگ بیگانه را، اگر ما تو تلویزیون دینی را جور نکردیم، رادیوی دینی را جور نکردیم، مرکز دینی را جور نکردیم، پوهنتون دینی را جور نکردیم، مردم خود به خود به مو طرف روان است. برو از اولادایت پرسان کو که دین از یاد میفهمه یا نامای سازنداره از این دواره. پرسان کو خودت حالت در کجا رسیده. قرآن بر ما میگه که به دست خود در هلاکت خود نندازی. در جمعه پیشینگه براتون نگفتم که فتوا چقدر باریکات داره؟ نوروز حرام است. گفتم نه، غلط میگه، خطا میکنه. نوروز حرام نیست، تجلیل و بزرگداشت نوروز حرام است، تعظیم نوروز حرام است. که روز تو ارزش میدی، اهمیت میدی. چرا؟ روز خوشی زردشتی است، مجوسی است. ما مسلمان به عیدای خود افتخار داریم، به روزهای خود افتخار داریم. ما نیاز محتاج به روزای و کسایی که آتش پرستش میکنه به روزای خوشحالی از ما نیاز نداریم. عزیزان گرامی، ما وقت زیاد نمیگیرم که پشت سر برم امیره گفته که کم بگو، دلم کف داره، زیاد کف داره، این گپم کف داره که میگه مولوی متوکل به امام اعظم رحمت الله علیه توهین میکنه. به الله قسم اگر کسی مرد باشه، غیرت داشته باشه، دمی قدر طول عمر ما ترجمه قرآن کریم کردم و خطبه ها دادم در یک CD، در یک تقریر ما. اگر امام ابو حنیفه رحمه الله قطش رحمه الله نباشه، ما خود اعدام میکنم ان شاء الله. امام ابو حنیفه رحمه الله سلف ماست، خبرداری و تابعین. ما چطور توهین و تحقیر کنیم؟ زبان ما خشک نمیشه، ولی نکنی توتیا، نکنی تهمتا. یک روز در قبر رفتن است. الله متعال به الله قسم از پیشتان سوال میکنه. ای اسلام، ای دین جاودان، ای راحت پر جود و توان، دور است و اندیشه بدان، پاینده هستی و جاودان.
در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري رحمه الله. حضار گرامی، تقریبا در حصه آخری رمضان مبارک قرار داریم. از همه اولتر باید یادآور شوم که بازم رمضان از پیش ما در غفلت تیر نشود. چی ده شب اخیر هم یک فرصت طلایی برای ما بنده های الله متعال است. اگر ما حقیقت ارزش این وقت درک کرده باشیم. تقریبا سبا 20 رمضان است. 2 دهه رمضان مبارک تیر میشه و فقط متوجه شیم که 20 روزه با کدام قسم تیر کردیم، در کجا تیر کردیم، چقدر اعمال خیر از دست ما صادر شد و چقدر خود بند کرده بودیم از اعمال شر. یک مرتبه باز رجوع کردن در حالت اولی خود. آیا اکثر اوقات در خواب تیر کردیم و بعد از او شروع کردیم برای مهیا ساختن آن چیزی که دلخواه ماست، خود هم مصروف و اولاد خود هم مصروف در کارا کردیم؟ یعنی که در این رمضان مبارک ما تعالی را چقدر تلاوت قرآن کریم کردیم، چقدر صدقه کردیم، چقدر پابندی عبادت الله سبحانه و تعالی را کردیم و چقدر رجوع به سوی الله متعال کردیم. خب بازم از دست ما نرفته. این 10 شب آن شبهایی است که مشتمل به شبی است که اگر واقعا یک بنده مؤمن نظر به تصدیق وعده الله سبحانه و تعالی، اجر و ثوابی که الله سبحانه و تعالی برای بندگان خود گرفته، در تلاش و طلب این شب شود، این چقدر عظیم نعمت است که برابر یک عمر الله متعال برات ثواب میده. و این عبادت بهتر از این قدر از 1000 ما عبادت کرده بهتر عبادت است. از او خاطر بازم از ما فرصت از دست نرفته. خو شرط است که ما این فرصت غنیمت بدانیم و آمادگی برش بگیریم. تأسف در است که مردم ما خصوصا در شبهای اخیری که زیاد احتمال از این میره که لیلة القدر در او شبا باشه که 7 شب اخیری است، در موجه مردم ما میبینی که آنقدر مصروف میشن، آنقدر خود مشغول میسازه، ام کسب کارای ما وخو
خوش هستم که موسم تجارت است، دکان خوب خرید داره. و ام مردم عادی ما، شما باور به الله سبحانه و تعالی بکنی، پیش ما وقت هیچ اهمیت نداره. دنبالی 2 کیلو نخود این تا منبعی را رفته می باشه، کل روز خود در اونجا مصرف کرده، امیقا فکر نمی کنه که 10 افغانی 20 افغانی اگر من قیمت بگیرم خو 1 ساعتی خود که اونجا ضایع میکنم و در شهر میرم و سبب ازدحام مردم میشه. این چقدر سبب اذیت برای مردم میشه، این را در نظر نمیگیره. در این فکر نمیشه که بیا علی در مسجد الله برم، در گوشه مسجد بشیرم، یک کمی از حالات عمر خود در پیش روی خود بگذارم که چه اعمال دارم. مردم هم میبینی زن و مرد در بازار راه نمی باشه، موترا آنقدر ازار اذیت میشه. به الله قسم مسلمان کاش که اسلام بفهمه. المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلمان کامل کسی است که دیگه مسلمان از ضرر زبان و دستش مکمل به امن باشه. لا یؤمن احدکم، مؤمن شده نمیتونه یکی از شما حتی یأمن جاره بوائقه، تا ای که همسایش از اضرار تو به امن باشه. ولی ما در دیگه اوقات بگذار در رمضان مبارک آنقدر سبب اذیت مردم میشیم که پرسان نکو، یا توسط موتری خود به جای استاد میکنیم میرویم، یا در خرید و فروش خود. حالا که آلی خو بازار در کوچه آمده، آلی خو بازار در کوچه آمده، سبزی که سبزی یک ترکاری گندنه هم در تونس برات بار شده، میوه بار شده، کوچه به کوچه صدا میزنه. چی ضرور است که تا اونجا را میری و سبب اذیت مردم بشی و وقتی قیمت بهایی تا ضایع میکنی؟ والعصر ان الانسان لفی خسر. ای مردم بفهمی، به الله قسم از این وقت قسم سوال میشه. لا تزول قدم عبد حتی یسأل عن عمره فيما افناه. از این عمر سوال میشه در کجا فانی کردیم، در کجا از بین بردیم. این اوقات خیلی طلایی است، بسیار جای تعجب است. من در بس جایا میبینم این مسجد است، نماز پیشین خلاص شد باز این خوابخانه جور میشه. گویا اوقات دلم درد میکنه حال سلفه که در کتابا مطالعه میکنیم که و همه کسبای ضروری خود ترک میکنن، حتی تدریسه، حتی تعلیمه، و می آمدن تلاوت قرآن شروع میکردن، معتکف میشدن. مردم ما میاد مسجد خواب میکنه دور و دراز تا دیگره. ما با سلف مقایسه کنیم، از او خاطر هیچ گله نداریم. امروز اگر سر ما هر قدم بدحالی بیایه هیچ گله نداریم. چرا؟ به خاطر که حالت ما موافقت با حالت سلف نداره. پیش ما دین، وقت، ثواب، فضیلت ارزش داره. تلاش میکنیم که همین دین ما یک کمی سمبولیک شوه، یک کمی تظاهر شوه، مردم یک کمی آگاه شوه، گریان ما را یک کمی مردم ببینه. خلاص حقیقت امر و آن چیزی که واقعیت دین است او را فراموش کردیم، تلاش نداریم. در اینجا در کراچی فروشی ما آنقدر گناه میکنه که هیچ حد و اندازه نداره. سرک بند انداخته می باشه، موترا بند می باشه، مردم به تکلیف می باشه. خواب در سری او پولی که تو پیدا میکنی از امو خاطر است که الله متعال برکت در کار و روزگاری ما نمیندازه. ما هیچ موقعیت نشناختیم، نه اهمیت پیش ما ثواب پیدا کرد که میگفتیم معالجین بگیم که بیادرها دیگه بس است، من نزدیک شام شده میرم، یعنی قدر وقت فروش کردیم بعد ازی فروش نمیکنم میرم. برید دیگه جای الحمدلله دکانه خیلی زیاد است. کوشش ماست. یک کمی با آخرت تجارت کردیم یا نه؟ چقدر فایده کمایی کردیم؟ خب تلافی تمامی گپا در 10 شب میشه. این 10 شبی است، شب اجتهاد، کوشش. ما امت پیغمبر علیه السلام هستیم یا نیستیم؟ عایشه رضی الله تعالی عنها مادر مومنا
زوجه مطهره پیغمبر، شخصیتی که نقطه نقطه از زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم تعقیب کرده. فهم دین، زیرکی دین، دقت در دین هر کس الله برش نصیب کرده نمی باشه. بعضی کساست که الله متعال برش این فضیلت نصیب کرده می باشه. در بین ازواج مطهرات عایشه رضی الله عنها را که الله کدام زیرکی و هوشیاری نصیب کرده با کسی دیگری نصیب نشده، او آنقدر دقت میکرد در حرکات رسول الله صلی الله علیه و سلم، در زندگی پیغمبر. در می موردی در شب مادر مومنان نقل میکنه حدیثه، افسوس که دشمنای دین امروز برای از او فاحشه میگه، برای از او زانیه میگه، لیکن خبر نداره ای بدبخت، ای دشمن اسلام، ای شاگرد شیطان، اگر عایشه هیچ فضیلتی نداشته باشه، تنها او مقدار احادیثی را که هیچ کس از او رسول الله صلی الله علیه و سلم اطلاع حاصل نمیکرد بجز از کی؟ عایشه رضی الله عنها، که او حالات خفی و پنهان رسول الله را به ما انتقال داده. امی فضیلت برش کافی است. تو تابعگاره هرچی که میگی او در مورد حالات رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث میگه ان النبی صلی الله علیه و سلم کان اذا دخل العشر الاواخر، وقتی که داخل میشد 10 شب اخیری، ببینید چقدر دقت داره، رسول الله را تعقیب کرده، پیغمبر را تلاش میکنه که چی انجام میده، چی کار میکنه، متوجه است حرکات پیغمبر، سکنات پیغمبر مراقبت کرده رئیس. ما براتون گفتم ازواج مطهرات 9 دانه 9 زن زنده است، زندگی پیغمبر قطعش تیر میشه، اما حالات زندگی را که تعقیب میکنه کیست؟ عایشه صدیقه رضی الله عنها. او چی میگه؟ ان النبی صلی الله علیه و سلم کان اذا دخل العشر الاواخر، زمانی که 10 شب اخیر داخل میشد، احیا اللیل، عمل رسول الله چی بود؟ زنده میگذرانید شب. زنده گذراندن شب به ما وارد نیست. سریال ها را سعی کنیم، فیلم ها را سعی کنیم، اخبار را مشاهده کنیم. لا اقل صوفی و شیخ ما تراویح حرم گرفته میبینه، فقط از دیدنش لذت میبره، لیکن در تمام امی 20 شو که از پیشش تیر شده، یک روز به ملاصب قدم نماند که ای ملاصب. همون مسلمان ها خود اینی رقم تراویح میخونه، رکوعشان خیلی آرام است، سجدهشان آرام است، قومه و جلسهش آرام است. تو خود برای ما اینجا یک وقت عسکری کرده بودیم، زمانی که ما یک چیز جنایت میکردیم عسکرا با سایمنصب ما را جزایی میکرد، باز ما را کمانده میکرد به نام زفت و پرود، حرکت میداد مش باز میگفت پرود، باز میگفت بخیز قم استاد شو ولار سای، باز میگفت برو باز پرود. ما خود نماز ندیدیم. بلکه پیشتر میگم که ما ظاهر فریب خدا میگیریم، فقط ظاهر فریبی، از دیدن لذت، از درس نگرفتیم، حقیقت درک نکردیم که همین مخلوق الله به میلیون ها مردم است، یا وار خطا نمیشه، یا خواب نداره، یا پسشوی نداره، یا کار روزگار نداره، یا خیلی با آرام نه تنها نماز میخونه تراویح. در این 10 شب اخیر بر علاوه تراویح باز قیام اللیل است، آذان گفته میشه، مردم پس جمع میشه، تلاوت های قرآن میشه، گریانا میشه. و بندی مومن تو خود صحنه را به چشم سر میبینی، یک چیزی درس گرفتی، درک کردی. ای ملت مظلومه پرسان کنه، به الله قسم قیام اللیل نمیشناسه که قیام اللیل چی هست. از این خاطر اعمال و کارروایی های مسجد ما به مردم بسیار ناشناس. جدید جوانا این جمعه کل تعجب میکنه، ای چی رقم وتر، ای چی رقم قنوت، ای چی رقم قیام اللیل، ای چی گپ است، ای چی حالت است. آخر ما کدام طرف شویم؟ این مردم مظلوم بیچاره روز آمد
کجا گذرانید؟ در کجا تیر کرد؟ کدام عبادت انجام داد؟ چه قومری خیر در سر رسانید؟ چقدر کمک کرد؟ چقدر مظلومان حالش تفقد کرد؟ چی در شب اخیری رمضان است که ما شب به عبادت الله تیر کنیم، لیکن روز دنبال کسای بگردیم که کس نداشته باشه، سرپرست نداشته باشم، تفقد حالاتش بکنیم، محض گردن خلاص نکنیم که زکات دادم، به حیله و بانه، به چرسی و بنگی، به فاسق و فاجر و شرابخور، به بینماز و روزخور زکات تدادی. یک کمی دقت بکو مسلمان، یک کمی تلاش بکو، بی کی هست که واقعا مستحق است. و خانه را شناختی که یتیم است، و خانه را شناختی که کل مردان گونتانامو است، در بگرام است، پلیچرخی است، در پاکستان است و در ایران است، در یونان است. از او خود خبر کردی یا محض خود خلاص کردی؟ زکات دادم، خوش شدم. در کجا دادی؟ چه قسم دادی؟ یا مسلمان یک کمی ما دقت کنیم، هوشیار شویم، درس بگیریم از رمضان ها. رمضان ها ما را تربیت میکنه، ما را تعلیم میده، چی را یاد بگیریم؟ تقوا را یاد بگیریم. لعلکم تتقون، هدف فرضیت رمضان. چقدر تقوا در ما آمده، چقدر مامورات الله انجام دادم، چقدر از من یاد خود دور کردم. چرا بهترین موقع نیست؟ بهترین فرصت نیست؟ بهترین عمر نیست؟ قیمتی ترین عمر نیست؟ اگر واقعا داد از محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم میذاری، مادر مومنا برات گفت که رسول الله در شب اخیر داخل میشد، احیا اللیل، شب مکمل زنده تیر میکرد. تنها پیغمبر هیچ خیر نمیخواه. کدام کسی باشه که خیر اول برای اهل خود نخواه، چیزی که مفید و فایدمند باشه، تجارتش فایده زیاد داشته باشه، روادار نیستی بالای قریبی خود. و ایقظ اهله، رسول الله میرفت ازواج مطهرات بیدار میکرد، بخیزه، موقع نیست که خواب شوی، این موقع بیداری است، این موقع زحمت و خواری است، این موقع اجتهاد و کوشش است. و شد مئزره، و شد المئزره، ازاربند بسته میکرد. دو مطلب داره، تقاضاهای شهوانی در این شبها مکمل ختم میشد، توجه به این طرف ها هیچ نمیکرد، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از نگاه قوت از ما و شما که خیلی قوت قوی داشت، اما این شبها ادنا توجه به این طرف نمیشد. کوشش میکرد که این گپا نباشه. شبها و روزهای فقط توجه به الله سبحانه و تعالی است، شبهای کوشش است. در یک روایتی که احمد و مسلم رحمه الله روایت میکنه، امی حدیث مادر مومنا رضی الله عنهاست، کان بود رسول الله یجتهد فی العشر الاواخر، بسیار کوشش میکرد، طاقت خود خرج میکرد در عبادت الله، در طاعت الله، ما لا یجتهد فی غیرها، که در غیر شبها حتی در 20 شبی سابقم که تیر شده بود با این اندازه قوت و طاقت خود خرج در طاعت و عبادت الله نمیکرد. امروز دعوای امتی بودن رسول الله را داری؟ امروز تو فکر میکنی که من واقعا رسول الله را دوست دارم؟ یقین داری که رسول الله کدام کار کرده دو خیر و فلاحی خیلی زیاد است، دو برکت زیاد است؟ به الله قسم از دکانداری مکده، اونجا خیر زیاد است، اونجا فایده زیاد است، اونجا ثمره زیاد است، اونجا ثواب زیاد است. به الله قسم از موتروانی مکده، از دفترداری ما کرده، از هم مکده. یقین داریم که رسول الله دنبال چی گشته و من دنبال چی میگردم. 12 بجه دروازه دکانت بند میشه، 12 بجه موتریت داخلی اویلی میکنی، مانده و زله میفتی، پس شویرم نمیخوری، سبا روزه گنگ سگل، اونجا مردم برات سودا طلب میکنی، جنگ که رایستی، دشنام داده رایستی، لطوکم شروع میشه. کدام رمضان، کدام تابیداری پیغمبر،
کدام تابیداری؟ ای کاش ما حقیقت تابیداری رسول الله را درک میکردیم. بالله قسم اگر ما مقام و منزلت رسول الله صلی الله علیه و سلم بفهمیم آنقدر دقیق میشیم. مثل عایشه رضی الله عنها واره، مثل ابن عباس رضی الله عنهما واره که شب در خانه خالی خود تیر میکنه، مراقبت میکنه حالات پیغمبر، که پیغمبر شب چی میکنه. زمانی که رسول الله میخیزه برای تهجد، ابن عباس رضی الله عنه مشتاق بچه است، میخیزه او هم وضو میکنه، میاده پالوی رسول الله صلی الله علیه وسلم استاد میشه. بچه است، بچه او باید غم آخرت نداشته باشه، تشنه بازی خود بکنه، قطعی بچه تو بازی بکنه. ای الله، کسی را که الله انتخاب میکنه برای فهم دین او را انتخاب میکنه. ابن عباس همونطور مفسر قرآن نیست، همونطور رسول الله برش دعا نمیکنه. اشخاصی است که الله ضمیرش برای دین ساخته، دنبال دین میگرده. او میگه که در طرف چپی رسول الله استاد شدم، رسول الله دست تیر کرد، از گوش گرفت، طرف راست استاد کرد مرا. ای افسوس. انس نقل میکنه، انس رضی الله عنه شاگرد در سالی رسول الله در خانه ام سلیم رسول الله میآید، نفل استاد به نفل استاد میشه. انس رضی الله عنه در پالوش استاد میشه، ام سلیم رضی الله عنها در پشت سر استاد میشه. طریقی صف جور کردن بر ما نشان میده، بر ما نقل میکنه. ای دعاگرای محبت پیغمبر کجاستیم؟ رسول الله در کل عمر اعتکاف کرده، در سالی که وفات میکنه رسول الله 20 شب اعتکاف کرده. ما اعتکاف هم میشناسیم. ما به مو دوستای خود بالله قسم دل ما سرتان میسوزه، ای بیادرایم بالله قسم عناد نداریم قطعتان، حسب نداریم قطعتان، ولی یک چیزی که مرا جور میده همیسته که ملت دین دوست، ای محبت کردنی دین، شما را بالله قسم در مسجدتان معتکفه به پول و پیسه و به کرایه شاندی، یعنی که جوان است اشتیاق داره، آمده در مسجد جای پیدا نمیشه. این مسجد که خردک از خردک به نسبت مساجد کابل نه جای داره، نه احاطه داره، نه جای وضوعی صحیح داره، نه فرش و ظرفی صحیح داره، نه رنگ و روغنی صحیح است. ولی الحمدلله ثم الحمدلله ما کسایی که گریان میکنه میگه لیست پوره شدم از اعتکاف باقی مانده. جوان در سن جوانی گریان میکنه که ما لیست پوره شدم، ما اعتکافم امسال میمانه. و جوان برو سریال بیبی، جوان برو در قوشخانه، جوان برو در سینما خانه، ولی جوان میگه که اعتکافم امسال نمیشه. این چه قسم سرم تیر شود. هنوزم شمارای حقیقت و حق نشناختی، هنوزم فکر میکنه که واقعا چه حالت است. ای مردم مسلمان، در مسجدتان معتکف پیدا نمیشه، به کرا مردم ریش سفیده پول میده، پول. جای افسوس نیست، جای افسوس نیست، بسیار جای افسوس است. چرا اینطور است؟ دین بیان نشده و ملت اعتکاف نمیشناسه، و ملت ثواب اعتکاف نمیشناسه، و ملت رسول الله را تعالی نمیشناسه، و ملت عمل کرد رسول الله را نمیشناسه. این حالات ما است. لیکن ما باید تفاوت داشته باشیم. من بارها یادآور میشم، توصیه من میسته که اهل مسجد و مشترکین مسجد دعوت تنها به زبان نیست، تقریر خطبه جمعه نیست، آنقدر که مؤثر دعوت عملی است. از ملا کده، از مکده دعوت تو جوان خیلی زیاد تاثیر داره. حرکات تو مراقبت میشه، عمل کردی تو مراقبت میشه، در کوچت مراقبت میشه، در محله و مسجدت مراقبت میشه. کدام کار اختیار کرده ای؟ راستی تا بگو سلفی جماعت ترک کردی به نام ازی که نماز پشتی ازی نمیشه؟ شیطان ابلیس یک بهانه را برات جور کرد، تعظیم ریش سفید نمی کنی که برو مبتدی است با این بهانه. یعنی که در رمضان رفتی ریش سفید تعظیم کردی، پای پوشش هماندی،
جماعت تکبیر اونا را گیر کردی، دستی دسترخوان را برابر کردی، از وسط خورما را تقسیم کردی. کدام کار کردی؟ که مردم ببینه، که مردم بشناسه کی آدم کدام آدم است. همون شخصی است که ما از پیش نفرت داریم، همون شخصی است. او جوانی سلفی چی کردی؟ در می رمضان قدی پدری تام جنگ کردی، مشرک گفته از خانه برآمدی، یعنی که پدر جان ملم کردی. پدر جان بسیار مردم میه. امروز جمعه است، دمی ترجمه قرآن محتر این دوستم است، محتر آورده، نمیشه که یک دفعه بریم. پای پوشکی شماندی، به مادر گفتی کالای زیر تبدیل کو، در صحنه میدان ترجمه بردیشه. چی کردیم؟ چی دعوت کردیم؟ کی را دعوت کردیم؟ کدام طرف؟ مردم از خود توراندیم یا جمع کردیم؟ چی کردیم؟ رمضان به ما چی درس داد؟ چقدر مردم در صحنه تراویح آوردیم، در صحنه نماز آوردیم، در صحنه ترجمه آوردیم. چی تصمیم داریم؟ چی تصامیم داریم؟ چند نفر دوستم صنفی تا جمع کردی که یک درس تربیتی شروع شده. خیر است، اگر اعتکاف از ما رفته، درس از ما نرفته، اون جمعی معتکفین قیام اللیل میکنه، ما و تو از طرف روز میریم در ترجمه قرآن، از طرف شب قطعیزیا قیام اللیل بکنیم، درس بشنویم، یک چیزی را آشنا شویم. چند نفر آماده کردیم، چند نفر کوشش کردیم به بسیار مهارت، به بسیار دلسوزی، به یقین ای گپ که یک نفر اگر هدایت کنم از شترهای سرخ بر ما بهتر است. چرا؟ رسول الله این بر ما گفته، پیغمبر این بر ما فرمان داده. میایم باز میایم دمی گپی کیست؟ گپی کی است؟ گپی دکتر صاحب است، برام نسخه داده، برام گفته کی را پرهیز کو. پس خانه آمدیم، گوشت لذیذ، اشتهای قوی برش وجود داره. دمی رمضان دست دراز نمی کنی. چرا؟ دیگر نسخه از دکتر صاحب گرفته ای، دکتر صاحب پرهیز کرده تا شکر زیاد شده، چربی خونت زیاد شده، از گوشت مال بالکل اجتناب بکو. من از خاطر اول میگم که چقدر باور بر رسول الله دارم، چقدر یقین به سخن رسول الله دارم، چقدر محبت به رسول الله صلی الله علیه وسلم دارم. اول این را موازنه میکنم در وجود خود، بعد از او گپیش میشنوم تا که محبت پیغمبر در قلب ما جا نگرفته. گپیش شنیدن، بله صدها دفعه شنیدم، از این گوش شنیدم، از این گوش برآمد. نه تغییر در عمل ما آمد، نه در زندگی ما، نه در نمازم، نه در عبادت و طاعاتم. از او خاطر ای بندگان الله، ای کسایی که ادعای محبت پیغمبر میکنه، اول شما را به این متوجه میکنیم که اول خودتان نمیالی، یک لحظه متوجه شوی که چقدر محبت رسول الله در قلبتان جوش میزنه. محبت ما به اندازه محبت صحابه در صدام درجهش میرسه. ابن عمر خوش شده نمیتونیم، این خود سنتهای تعبدی را بگذار، سنتهای عادی سفر شم ابن عمر را دلانه ترک نمیکرد. در سفر حج روان است، در جایی که میرسید که رسول الله اونجا روی مبارک دار بیداد، اونجا میرسید باز میگفت که اینجا محبوبی من رسول الله روی این طرف دار سخن میگفت. ما امروز سلفیستیم، سنت در باد هوا دادیم، دعوای سلفیت میکنیم، گناه نداره، پروا نداره. از مسجد میبرایم 20 رکعت پورا نمیکنیم، چرا؟ بدعت است. تو نیاز نداری. در صورتی که قرائت خوب میشه، قرآنی خوب خوانده میشه، چی ضرور است؟
کدام محبت پیغمبر در قلب ماست. ما اول امیر در قلب خود ببینیم و بعد از او حدیث ابی هریره شاگرد ملازم رسول الله صلی الله علیه و سلم میخوانم که رسول الله فرموده من قام رمضان ایمان و احتسابا، کسی که رمضان قایم کرد نماز تراویح خواند. من صام رمضان ایمان و احتسابا، کسی که رمضان روزه گرفت. من قام لیلة القدر ایمان و احتسابا، کسی که شب قدر قایم کرد. خو سه گپ، روزه، نمازهای شب، احیای زنده کردن لیلة القدر. خو من میگم که سخن رسول الله قدر وقت پیدا میکنه که دو کلمه را قطعش بفهمیم، ایمانا و احتسابا، که من عقیده داشته باشم، باور داشته باشم سخن رسول الله است، سخن پیغمبرم است، سخن کسی است که از نفسم کده بسیار پیش است برای من، سخن پدر معنوی هم است، سخن شخصیتی است که بدون موقف و نقشه ازی راه نجات ندارم، بدون تابعداری ازی راه رسیدن به الله ندارم. سخن شخصیتی است که بدون شفاعت ازی من هیچ راه خلاصی ندارم. سخن شخصیتی است که الله برام انتخاب کرد امام. سخن شخصیتی است بالمؤمنین رؤوف الرحیم حریص علیکم. الله اکبر. لقد جاءکم رسول من الله. برای شما شخصیت پیغمبری آمده. میشناسی شخصیت پیغمبره؟ کدام شخصیت است؟ پدر جان خدا چقدر دوست داریم. پدر جانم وصیت کرده، ما این وصیتش نافذ میکنم. و مردکه بدعت است نکو، پدر جانم گفته ماندنیش نیستم. از پدر کده که خیلی به درجه ها بالاتر قدر و قیمت داره، که الله برات گفته لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه. سرش خیلی دشوار تمام میشه، سخت تمام میشه. رسول الله نمیخواه که امت در تکلیف باشه. پیغمبر میگه کسی که نماز خفتنه با جماعت ادا کرد نصف شب زنده تیر کرد. الله اکبر. ای بنده مومن قدر تا میدانی، عزتی تا میدانی، شخصیتی تا میدانی. عزیز علیه ما عنتم، سخت تمام میشه بالای رسول الله چیزی که شما را به سختی و دشواری میندازه. حریص علیکم، حرص داره بالای شما یک لحظه تون ضایع تیر نشوه. این لحظات قیمتی، این ده شب اخیر، این قطعا نمونطور تیر نشوه. به اون خاطر رسول الله میگه من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. بنده مومن به چی خیلی نیاز داری؟ به چی خیلی ضرورت داری؟ آنی خو حالت شاید اصلاح بکنی، گپ شنیدی، به هوش آمدی، لیکن حالات سابقی تا چطور میکنی که در غفلت تیر کردی، در تکبر تیر کردی، مغرور بودی، خطاها از پیشت شده، میخوایی گناهایت بکمل محو شود؟ ای بندی مومن، میخوایی گناهایت دفع شود؟ رسول الله میگه کسی که لیلة القدر از روی ایمان و طلب اجر الله هیچ وجه دیگه بدهش نبود، غفر له ما تقدم من ذنبه، گناه سابقش مکمل از بین میره. ای بنده مومن دیگه چی نیاز داری؟ احسان الله را ببین چقدر عظمت بر تو قائل است، ذاتی که تو را پیدا کرده، چقدر حیثیت به تو قائل است، ذاتی که تو را رزق داده، چقدر مقام و منزلت برای تو قائل است، ذاتی که تدبیر اموری تا کرده که تو شده ای. و جوان و انسان تنومند و انسانی که طیاره را داسمان به پرواز در میاری، کشتی را در بحر در حرکت میاری، موتر در زیر پای حرکت کرده رویسته. ای جهان در خدمت تو است. و انسان میدانی
الله برات میگه انا انزلناه فی لیلة القدر. و قرآنی که در خانه است و قرآنی که تو قطعش تعلق داری میفهمی منزلت زوره. ما نازل کردیم قرآن در این شب. نزول قرآن در این شب در کدام مرتبه رسوند، به کدام درجه رسونده؟ یک نزول قرآن همسایگی قرآن با شب آمده. شب کدام منزلت به دست آورده؟ کدام منزلت؟ قرآنی که در شب لیلة القدر آمده. انا انزلناه فی لیلة القدر. کدام شب؟ لیلة القدر خیر من 1000 شهر. و شبی که از 1000 ماه عبادت از این عظمت داره. همسایگی قرآن این قدر تاثیر در شب گذاشت و شب مبدل کرد عبادتش به زیاد از 1000 ماه. ای مسلمان، قرآن در قلبت است. لا اقل سوره اخلاص یاد نداری؟ آیت الکرسی یاد نداری؟ منزلت قرآن میفهمی؟ راستی تا بگو که دکانداری سرت آلی دی 10 شب خیلی زیاد ارزش داره یا شنیدن قرآن و تلاوت قرآن و مطالعه قرآن؟ پیش کو سندی تا، سند محبتی تا، سند نیازمندی و احتیاجی تا که من بسیار گناهکار هستم، میخوایم که گناهم بخشیده شود. موتر استاد کردی، دفتر بند کردی، دکان بسته کردی، مسئولیت های قطع کردی. الله رحم بکنه. عزیز زیاد انشالله بس است بر ما، بس است بر ما. نمی بینم که تو انسان الله چقدر الله عظمت میبخشه. پیغمبر برای چی میگه؟ الله برای چی ثواب قائل است؟ خبر داری معززترین ملک به نزد الله جبرئیل امین است. کی است؟ تنزل الملائکه و الروح. تنها جبرئیل امین نه، ای بنده تنها جبرئیل امین نه، ملائک میآید برای پذیری شما، برای استغفار شما، برای آمینگویی شما. اگر تو بنده از سوز دل در این شبها واقعا در تلاوت قرآن مصروف باشی، واقعا در نماز مصروف باشی، واقعا در گریان باشی، واقعا در توبه باشی، واقعا در عبادت الله سبحانه و تعالی مصروف و مشغول باشی، وای خاک بر سری او کسی که این شبها تیر شود ولی گناه باقی بمانه. این شبها تیر شود این بنده تقوا را اختیار نکنه. این شبها تیر شود و این احساس نکنه که کدام شبها از ما تیر شده. این شبها تیر شود و از عبادت الله لذت نگیره. این شبها تیر شود و از قیام و از طاعت و از دعاهای خود لذت نگیره. یقینا محروم واقعی و حقیقی همین شخص است. الله ما را از محرومین نگردانه. دوستان متوجه شویم، درک بکنیم حقیقت کفایت میکنه. اگر چی وقتم تیر شده به خاطر ازی که احکام صدقه فطر و بعضی گپای ضروریش گفته باشیم، انشالله در جمعه دیگه هم برایتون گفته میشه. فقط در مورد اعتکاف براتون میگم معتکفین اکثر موبایل ها می داشته باشه و خصوصا من ایره در جمعه های گذشته و در ترجمه میگم اون جوانا عمرتان ضایع نکنی، مصروف نکنی در فیسبوک ها، مناظره بیجاره نکنی، بحثای بیجاره نکنی، طاعت عبادت الله را ترجیح بدی، حدیث روان کنی، دلیل قوی روان کنی، بحثای بیجا، بدگویی های بیجا نکنی، گستاخی در حق سلفتان نکنی. به خاطر این بدبخت که خود منصوب به یک امام میسازه تو امام دودش نام نده. ایشان تو نیست، این ادب تو نیست. در این طور شبها خودداری کنی، جر و بحثای بیجای تنظیمی، الا تو این طور کدی این طور کدی، گپ از عمل مثبت بزنی، عمل مثبت. از خیانات دفاع نکنی، از حقیقت گپ بزنی. چقدر آماده شدیم، چقدر خدمت کرده رویستیم، وقتی تا نزایی نکنی. اعتکاف میشینه لیکن کل عمر جنجال برای معتکفین دیگه میشه. اعتکاف قطع تعلقات دنیوی هست. در 10 شب تو تمام مصارف و مشاغلی که سالا بند بودی تو را مانع از توجه به الله ساخته بود قطع کردی. قطع آلی فقط توجه تا با الله سبحانه و تعالی بسته کن. در محل قرار داری. این اعتکاف اجتماعی ما که در منزل بالا میشه خود تاثیرگذار نیست. تاثیرگذار وقتی است که خفتن مسجدی تاریک باشه، برق نداشته باشه،
مردم کلگی تیت شود، تو تنها در مسجد بمانی، از یک طرف وحشت میکنی کدام چیز نباشه، تاریکی را احساس میکنی وحشت بگیرته. خلیکن دمی فرصت دیادت بیا که بازم مسجد کلان است، در اختیاری خود هستم، در بیرون میبرم، دروازه را باز میکنم، کلکی نواز میکنم، بیرون نسای میکنم، گروپ قطم است او را داغ میکنم. روزگاری که در او قبر مانده میشم که کلی دروازه ها سرم بند میشه، روزنه روشنی برم هیچ وجود نداره. اونجا یک روشنی بکار است. یاران او روشنی از کجا گرفته شود؟ او روشنی از کجا بر ما حاصل میشه؟ او روشنی را پیغمبر بر ما گفته. او روشنی عقیده است. او روشنی عمل است که امرایت است. چرت بزن. چی میکنی در این عمرت؟ از اعتکاف که بر آمدی آلی درک میکنی که چقدر عمر مضایع شده. 6 شب بندی بودم، قدر نعمت آزادی را فهمیدم و آنقدر خودم ملامت کردم. دمی 6 شب هر لحظه بجز از اینکه خودم ملامت کنم و می گفتم که بسیار بی‌ادبی در شان الله نعوذ بالله کردی. تو چی کردی؟ چی عبادت الله را کردی؟ چی خدمت دین کردی؟ این وقتا ضایع شد از پیش تو چی کردی؟ روزی حالی خوشت تمه داشته باشی که پس برایی، روزی که پس نمی برایی، الله اکبر. امی است که این مردا وقتی حالات خراب اونجا ببینه تمناها میکنه که ما یک دفعه باز بگردم در طرف دنیا و ما اینطوری کارا میکردم. الله امو تمناها را پیش از پیش در قرآن بر ما بیان کرده. چه احسان بزرگ سر ما کرده، ما را هوشیار کرده، بیدار کرده. خب ما هوشیار و بیدار شدیم. الله متعال بکنه که ما بیدار شویم، دقیق بیدار شویم. این شبها را آنقدر عمر قیمتی خود تلقی کنیم با هیچ وجه، به لهو و لعب، به خوب این گپا از پیش ما ضایع نشود. در بازار و در راه و در مصروفیت ها و در فیسبوک و در یا از پیش ما مصرف نشود. توجه و اقبال ما طرف الله متعال باشه. دیگه احکام باقی میمانیم در چی دیگه. فقط صدقه فطر براتون میگم، یک تعداد دوستا پیش از پیش پیسه داده رویسته. صدقه فطر از طعام میشه، الا در وقت ضرورت یک محصل یک کسی است که هیچ طعام پیدا نمیشه، مجبور است پول بده. او رام علما کلشان اجماع نداره، قائل نیست که میشه. یک تعداد علما میگه بازم نمیشه. رسول الله خوراک داده، خوراکای خاص و آن چیزی که قوتی بلد است، یعنی خوراک امو مردم است و پیش داده را میشه. صحابه 2 روز پیش او رام صحابه دادن نداده، جمع کننده. او وقتا هم همینطور کسا بود که صدقه فطر جمع میکرد، در مستحق واقعیش میرساند. ما همینطور بکنیم. کابل جان بسیار خوب است، اما در دیهاتا، در ولایتا فامیلای شهید داریم. رمضان تیر شده، به الله قسم اگر گوشت در دیگ انداخته باشه یا گوشت بشناسه چقدر خوب است. نمیتونیم اینجا برنج خوب بگیریم، خرمای خوب بگیریم، کشمیش خوب بگیریم. بخیل نشوی، کنجوس نشوی که چارک گندم وزنشم کم میکنی، باز در نرخی مندهی شمار میکنی. مثلا خدا دادم او بی غیرت نداری. دی تو ماه مبارک رمضان حال فقیر در نظر بگی، محبوب ترین چیز به او بده، زیاد بده. خورد کم همون خوردم یا اوسو میکنه. افسوس است. دستت باز باشه ببر که یتیمکا در روز عید یک برنج بری خود پلو کنه، بخورشه، بفهمه. نمیتونیم این کارویا را ایره به خاطری گفتم که دوستای ما یکی ولا يحض على طعام المسكين ارأيت الذي يكذب بالدين. آیا تو دیده یو کسی را که تکذیب روز جزا را میکنه؟ فذلك الذي يدع اليتيم، یو شخصی است که یتیم حالش مراقبت نمیکنه. ما از او جمله نشویم، حال یتیما را مراقبت بکنیم. ولا يحض على طعام المسكين، خودش خونه میده دیگه کسی خود ترغیب کنه. این ترغیب هم نکرده. خانواده های خیلی فقیر و مسکین ما و شما داریم در هر جای. در زمین خود بگیری که اینمی صدقه فطری دوستای خود ما در اونجا در مستحق واقعی رسانده میتونی. از هر منطقه استی، از وردک استی است،
لوگر هستی، از جلال آباد هستی، از لغمان هستی، از قندوز هستی، از تخار هستی، از بغلان هستی، از پروان و بامیان هستی، هر کدامتان هستی، از زابل هستی، از غزنی هستی. جاهایی که جنگ دیده است بیچاره تباہ و برباد شده، نه میوه نه دانه، تمام عمر در زد و خور تیر کرده، راحت تا ندیده. او تر فامیلا را شناسایی کنی، وظیفه تان است جوانا. هر عبادت برای خود موسم داره. موسم در وقت ذکر که پیغمبر ذکر کرده قرآن ثواب نداره به اندازه از او. یادتان باشه قرآن بهترین ذکر است. خدا وقت ذکر رسول الله را بکن. در کدام موقعی که کدام عبادت رسول الله کرده او را ترجیح بدیم. آلی چقدر خوب موقع است که ما چقدر فامیلای مستحق لیست گرفته میتونیم و شریک میسازیم. برای ما الحمدلله از بیرون دوستا روان میکنم، من لیست میداشته باشم و دوستا را ما وظیفه میدم، پول برشان میدم، برنج برش میخرم و میگم که قبل از عید رفتن بعد تسلیم فقیر بکنی که هیچ شک و شبهه در قبول شدن صدقه فطر دوست ما پیدا نشوه. صدقه فطر دوست ما پیدا نشوه، بالکل حق به حقدار برسه. بهانه گیری نکنید در بیادرزادیم دادم، مستحق است. چی مستحق است؟ کدام مستحق است؟ تلویزیونی کلان شیشه در خانهش است، در جماعت یک روز نمیه، تمام روز فیلم سعی میکنه، مستحق است؟ کجاست؟ پودر زده رویست، شرابم میخوره، زدی خودم 3 دفعه طلاق داده بازم نگاه میکنم. بکی یک کمی دقت بکنی، دین است. دین این مسائل و احکام دین است، این سطحی نگیره. با شماستیم که جامعه را حالش تفقد بکنیم، خدا خبر بکنیم که مستحق است. الله متعال این پیام مرا انشاءالله به شما و دوستایی که در بیرون و خارج است برای از وام برسه که وام احساس بکنه که کجا رایی میکنه و چه قسم میده. این را باید در ذهن خود بگیریم. الله از پیش ما سوال میکنه صدقه فطر دکی دادی؟ صدقه فطر نصاب نداره. هر کس که توانمندی داره همین قدر. یک نفر 3 کیلو برنج، 3 کیلو برنج که 100 روپه کیلو بگیریم 300 روپه میشه. 300 روپه که در پیش از عید، بعد از طلوع فجر عید که تو 300 روپه داشته باشی صدقه فطر سرت است. این نصاب نیست. این نصابا را رسول الله وضع نکرده. حدیث نوشته کرده نخواندم فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر، نگفت صاع من تمرین. در آخرش امور یک حدیث میآید که فاما اغنیاؤکم، هرچی که غنی شماسته که خوب توانمند استه، فیزکیه الله او را دیگه نمو میده و زیاد میکنه مالشه. و اما فقیرکم، فقیر شما که صدقه فطر میده، فیرد علیه اکثر مما اعطاه، بازگردانیده میشه زیاد از آن چیزی که داده. اینجا نصاب نیست. خدا فریب و بازی نده. من فقیر هستم سر من نمیشه، من فقیر هستم سر من نمیشه. سبا که توی بچهش میشه که عذر میکنی که من خانه خدا بیکار میکنم، توی بچه تیجه بگی نه مردم تا نمیده مرا، من که در بیننزیر و اورانوس و ممتاز محل نگیرم هیچ شده نمیتونه. و طور نکنی. الله متعال رحم بکنه. در خاتمه در این پنجشنبه دعاست، ختم خونی است، دعا میکنیم ترجمه قرآن کریمه. این دوستایم رفت عمر از پیشتان، یک کمی به هوش به خیر است. همون یک روزم برای 1 ساعت 2 ساعت خود شریک شوی خیر است. خو انشالله اگر شریک شدی، اگر افسوس نکردی که چی عمر خود ضایع کردم و چی قدر چیزی با ارزش از دستم رفته. از خاطر یک دعوت عمومی است. ما به خاطر از این دعوت نمیدیم که میگیم پیسه برای ما بدی. اولی چنده میکنم، این چنده را به خاطر از این نمیکنم که ما درمانده هستیم، انشالله پوره میشه. ما یقین به الله داریم که همین قدر موتر را گرفتیم پولش تادیه میشه، انشالله پوره میشه. لیکن صرف به خاطر از این که هر برادر و خواهر مسلمانی ما در این پروسه قرآن شریک باشه، از او خاطر ما چنده میکنیم. امروز دوستایی که از بیرون وعده داده بودیم این جمعه را برای ازوا در جمعه دیگه انشالله چنده میکنیم. این جمعه را اختصاص دادیم به چنده دوره تفسیر و مقصد میسته که کلگی ما شریک شویم در پروسه خیر، شریک شویم، حساب بگیریم که الله برای ما. این مهم نیست که چقدر مندازم چقدر نمندازم، او کاری تو است، او کاری توست، به ما تعلق نداره. ما فقط دلالت به خیر میکنیم که الله متعال ما را در اجر
شریک بسازه، در غیر از نه. بارک الله لكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله سبحانه و تعالی ازم تو احمقا اینمی قسم سخنایش از دهن میکشانه. شما مسلمانا را الله بیدار میسازه که ببینید دشمن چی میگه. بیت المقدس کدام جای است؟ دنیا نمیشناسه که بیت المقدس کدام جای است، کدام مقام است، چی منزلت و مکانت در دین اسلام داره. ارتباط تمام افراد مسلمان در گوشه گوشه جان با بیت المقدس از نگاه عقیده هست، از نگاه دین است. تعلق ما، رابطه ما با بیت المقدس و فلسطین از روی از این است که یک سرزمین مسلمان است. نه، ما آنقدر رابطه قوی عقیدوی در اونجا داریم، عقیدوی داریم. بعد از مسجد حرام، یعنی بعد از کعبه، دومین مسجدی که در روی زمین برای عبادت الله سبحانه و تعالی بنا شده بیت المقدس است. دومین مسجد که در روی عبادت الله شد. محبت جایگاه وحی انبیاء علیهم السلام است، مرکز امامت انبیاء علیهم السلام است، جایی که در اونجا رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ثبوت جایگاهش که حتی برای انبیاء علیهم السلام در روز قیامت شفاعت بکنه، در دنیا باید امامت برای انبیاء علیهم السلام بکنه. امام اعظم محمد رسول الله، الله انبیاء را زنده میکنه، قطش جماعت میکنه، دمی بیت المقدس جماعت میکنه. مرکزی که رسول الله، الله اکبر، عام الحزن است. ابو طالب وفات کرده، جار و جنجال کفار زیاد شده، بیکس و کوی باقی مانده. بزرگترین مشوره دهنده رسول الله خدیجه رضی الله عنها او وفات میکنه، عام الحزن است. الله میمانی میده به رسول الله. از کجا بالا میبره شد آسمان ها؟ میفهمی از کجا میبره؟ از صخره بیت المقدس که فعلا در زیر قبه قرار داره، در زیر قبه قرار داره. عیسی علیه السلام نازل میشه، پس دوباره همونجا نازل میشه. قبله اولی مسلمان هاست. پیغمبر علیه السلام که مدینه منوره هجرت کرده 16 یا 17 ماه طرف بیت المقدس نماز خونده، طرف بیت المقدس نماز خونده. در قرآن کریم سرزمین مقدس گفته، در یک جای نه، به 10 جای. ما یک آیت براتون خواندم: سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. دین بگردان پر از بوی خوش آیین بگردان، بده بیت المقدس را نجاتی، ز چنگال یهودیم قوم جانی، ز چنگال یهود این قوم جانی. چرا مردم ملتتان آگاه نمیکنه که مرتکب گناه ها میشه، تظاهرات میکنه، مردم از خواب و خورش میکشه، اذیت میده مردم. این بیانش تریکیسته. و جناب علما و احادیث پیغمبر برای کی آمده؟ این بحث برای کی است؟ چرا مسجد ما نمیکنه، اهالی ما نمیکنه؟ مدیر صاحب، وزیر معارف، کرزی صاحب، پارلمان صاحب، که تو میگی که من زندگی موافق قانون اسلام است، در کدام کتاب معاف میکنی نمازه
پیغمبر علیه السلام میگه مرو اولادکم بالصلاة و هم ابناء 7 سنین. اولادتان ده 7 سالگی امر بکنه به نماز خواندن. تا که دهنی خود واس کردیم امریکا امریکا الا از گشنگی مردیم. او مومن استی یا نه؟ به الله عقیده داری یا نه؟ ای ملت غیرتی، ای ملت مومن، ما وجودم دو کف میشه که کافر موزه خطبایی که دین نمیشناسه بیا یا حفاظت تو را بگیر بکنه، امنیت تو را بگیر. ای مومن که بلا اجازه بلا درن نه آگاه در شب خواب قطی سیاسر در بستر خواب اولیفیتا امی کافر بالا کنه. از این که در عذابی بزرگ دیگه هست. بگای مردم جناب محترم، تو دختریتم بی حیا ساختی، تو زنیتم بی حیا ساختی، در موتر شاندی خنده و مزا کست ماندی طرف قرغه رفتی. او قرآن برات میگه و قرن فی بیوتکن، با زن تا که ضرورت از نگاه ضرورت شرعی برش حاصل نشوه مرکزش جایش خانه است. و دعوای ایمان که میکنی که دعوای محبت ایمان داری برادر مؤمنم، چی جواب داری؟ به او اللهی که تو را پیدا کرده و تو را همین نعمت داده، موترم برات داده، زندگیم برات داده، چقدر عبادتی الله تبارک و تعالی را کرده. امروز در این حد برسیم که سری مساجد حمله شوه، هنوزم آرام نشسته هستیم. چی غیرت بر ما میمانه؟ غیرت سری عقیده هست یا نه؟ شما بگوید چه کدام وجدانی تان اجازه براتان میده که من در خانه خود بشینم آرام بشینم؟ مرگ به او راحت، مرگ به او پیسه، به او عزتی که عقیده ما در خطر باشه. لیکن ما برم چیز الله قسم اگر در همچو روز از وظیفه تیر نشدی، از مال و دارایی تیر نشدی، از جانی تیر نشدی، باز خود مؤمن مخلص و واقعی نگو. ما برات واضح برات دفاع نمیکنیم. برو بسیار همین دوستا لط خورده، بسیار دوستا توهین شده به خاطر عمل سنت پیغمبر علیه السلام. هر کس خود چوب گرفته، یک غریزه در حج و اوقاف نرفته، یک غریزه در سارنوالی پرتافته نشده. امروز در این حد برسیم که سری مساجد حمله شوه، هنوزم آرام نشسته هستیم. چی غیرت بر ما میمانه؟ بگوی غیرت سری عقیده هست یا نه؟ شما بگوی چه کدام وجدانی تان اجازه براتان میده که من در خانه خود بشینم آرام بشینم؟ مرگ به او راحت، مرگ به او آرامی، مرگ به او پول و پیسه، به او عزتی که عقیده ما در خطر باشه. لیکن ما برم چیزی نرسم. چی به درد میخوره این عقیده؟ در روز قیامت رفته نیستی الله از پیشت سوال میکنه. این زرنگی نیست، این منافقت است. بالله قسم نفاق است که تو دفاع از عقیدت نمیکنی. میگی که با نمی مردم هر چی میشه سری از یا شوه. منافقین امین مردم بودن و می خاطر قطعی کفار بیتون تاروبا را بسته کرده بودن که ما سبا اذیت نبیبینیم، ما سبا تجارت ما بیرواج نشوه، شبیه نفاق نگیریم. و علم وقتی در دعوت میشی به یک امر جامع باید حاضر باشی، یک رای بده، یک نظر بده، یک گلاس آب پیش کن به یک برادرت. یک دفعه تاریخ صحابه را مطالعه کنی، زنا شریک میشه، سپر میشه به وجود رسول الله صلی الله علیه وسلم. تو برابر زن غیرت نداری، پیروی او مردم نکنی. ما که گلاس جهاد نماها داریم که خود جهادی میگه که یک زنی بگویم بی حیا میخیزه یار رسوا میکنه، چیز گفته نمیتونه، ما خود در اون سرحد نمیرسانیم. این مرگ الله برای ما مقرر کرده، ساعتش به الله قسم اگر تغییر بکنه یک سکندم تو بالا نمیشه. و مؤمن و عقیده داری یا نه؟ خودی که مرگ به عزت باشه، مرگ به حیثیت باشه، مرگ به غیرت باشه. ورق برات میرسه، چی هیله داری؟ چرا حاضر نشدی؟ جواب بگو. چرا این عقیده را اختیار کردی؟ چرا از این عقیده؟ این دین امور رقم رونق نگرفته، این دین توسط او مردم رونق گرفته
که زمان محض در دلشان آرزو پیدا میشه که حال خو اسلام یک کمی فتوحات زیاد داره، ما امیقدر سالا زادیم خانه و کاشانه ما کمل باقی مانده، نه نهال شاندیم، نه کار و روزگار در زراعت خود کردیم، بام که یک کمی همین کاروبار زراعت خود بکنیم. ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه. یا آیت ابو ایوب انصاری را در چی میگه؟ این در حق ما نازل شد. ما در بین خود گفتیم که اینقدر وقت جنگ و جهاد کردیم، آلیف موقع ازی رسیده که یک کمی زمینای خود اصلاح کنیم، یک کمی زراعت خود اصلاح کنیم. الله آیت روان میکنه. امو جماعت بود که امروز دین در اینجا رونق گرفته. او صحابه خانه داشتن، کاشانه داشتن، اولاد داشتن، زندگی داشتن، زمین داشتن، تجارت داشتن، ولی همه را قربانی کی کرده بود؟ قربان دین الله. از او خاطر الله اعلان میکنه که رضی الله عنهم، الله از پیش از یا راضی است، الله از پیششان راضی است. به الله قسم اگر در همچو روز از وظیفه تیر نشدی، از مال و دارایی تیر نشدی، از جان تیر نشدی، باز خود مؤمن مخلص و واقعی نگو. ما برات واضح برات میگم. تاریخ منافقین در قرآن مطالعه کو که منافقا چرا این کارا میکردن. پس میایم در اصل موضوع خود. باز میایی گپا برای خودتان معلوم است. در بتخاک سری مسجد تعرض شده، مردم تعرض کرده. کاش که سری در امثال این دعا تعرض میکرد. کاش که در یک مرکز به عیسویت دعوت میشه تعرض میکرد. کاش که به یک رقاصخانه تعرض میشد. کاش که به یک صرافخانه تعرض میشد. کاش که به یک بی غیرت خانه تعرض میشد. سری مسجد الله تعرض میشه. و من ازلم ممن منع مساجد الله یذکر فیها اسمه و سعی فی خرابها. الله امیر میگه کیست خیر ظالم؟ از این که دیگه هم ظالم پیدا میشه. کسی که منع میکنه مساجد الله را، از چی منع میکنه؟ ایذکر فیها اسمه، که نام الله در اونجا بالا شود، توحید الله در اونجا بیان شود. الحمدلله مساجد ما و شما توحید بیان میشه یا رقص میشه؟ در پشت اینمی لاسپیکر هاهوی جور میشه، به نام نعتخانی، شیرخانی و بیتخانی شروع میشه، یا در مساجد سلفیا غیر از ترجمه قرآن درس حدیث دیگه درس نمیبینی. در مقابل از او مردم میخیزن. لیکن تو دکانداری تا ادامه بده، رفع الیدین بکو، خدا موحد میگیری، خدا در منهج سلف میگیری. چه قسم در منهج سلف هستی؟ از سلف یک دفعه تاریخش مطالعه بکو. و همینطور گذاشته بودن دینه، حمایه نمیکرد، نرسانده بود در جای دیگه. ما که هلاک میشیم از دست ظالما. بله یک نکته را اینجا یادآور میشم و مهم نکته است. قبلا هم در تقاریر خود گفتیم، بازم میگم، ما از او جوان، از او شخص اعلان براءت و بیزاری میکنیم که خلاف فتوای علمای حق پرست از خود فتواهای ناحق میده و فتنه ها را بالا کرده رایسته. میره در سر قبرستان مردم استاد میشه، کلش مشرکین است. میره کتابا را نعوذ بالله گند میگه، میره اماما را توهین میکنه و از جمع ما نیست و در منهج سلف نیست. همیشه بر ما بلا و مصیبت همچون مردمای جاهل بر ما پیدا کرده. خودش یک گروه منفعتش به دین نرسیده، لیکن برای ما مصیبت و تکلیف جور کرده. ملا صاحب در مسجد مکه آمدی دهنت باز میشه، باز هرچی خانی میکنی. خودت به الله قسم، خودت که در خانهت نماز میخوانی پرت که کس نبینه رفع الیدین پرت میکنی. این بی غیرت. اینجا آمده یاری ده نواز کرده، گاهی او عالم بد بگو، او رام بد بگو، او رام بد بگو. اینجا موقع پیدا کردی مسجد ما را خراب میکنی، از حدود الله تجاوز میکنی. تو در کدام منهج سلف هستی؟ پدری خود مرتد میگه، مادری خود کافر میگه، دیگه شما مشترک میگه. چقدر علم داری؟ چقدر معلومات در دین داری؟ چقدر؟ تنها غیرت سبب از این نمیشه که آدم مفتی جور شود. تنها شجاعت سبب از این نمیشه که من خیلی شجاعت دارم فتوا دادم میتونم. فتوا برای خود علم میخواه.
حکم کردن سری مردم برای خود علم میخواه. با یک کلمه تو در جهنم میری، با یک کلمه. و گاهی برادرها سر من انتقاد میکنه که مولوی صاحب تو خودت عالم هستی، از دهنت چی می فاش میبرایه، فاش میگی، بد میگی، علما را بد میگی، لعنت میگی. من میگم که نه، تو خبر نداری. لعنت الله گفته. الله میفرماید کسی که حکم الله را پنهان میکنه، در قرآن کریم عالمه که حق تابعداری نمیکنه، کتمان حق میکنه، او را سگ گفته. که عالمی که بیان نمیکنه دین به مردم، او را خر گفته. نعوذ بالله. الله میگه ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. کسی که کتمان میکنه آن چیزی را که الله میگه ما در کتاب بیان کردم برای مردم و این مردم بیان نمیکنه، این مردم کدام طایفه است؟ الله میگه سریازی الله لعنت میگه و هر چیزی که لیاقتی لعنت گفتن داره. ماهی و پرندم سرش لعنت میگه. دیگر خود چی میکنی؟ این کار من نیست. بیا اینو علی برات میگم. ششم سورت آیت امی است. میایه رسوم جاهلیت خدا ترجمه میده بالای حکم الله. سمجوته جور میکنه، راه ها را جور میکنه. دختری فلانی زنا کرده، بچهش زنا کرده، آلی سرش یاد دور از زدن و سنگسار است. این جمعی ملای ناملا، ملکی ناملک، آجی ناجی جمع میشه، فیصله میکنه ما و شما برای خود یک سنگ داریم. کدام سنگ داره؟ سنگ ظلم، سنگ کفر، سنگ بیغیرتی. این مردم ها در روز قیامت جواب میدن. لذت ها را، زنا ها را بچه فاسق برادر فاسق کرده. اینی آجی ملا، اینی وکیل جمع میشه. دختری بیگناه، همشیری بیگناه بیچاره را، معصومی بیچاره را، او را به بد برای از این کسی که دختر گریختانده برای از او داده رایسته نکایش امین ملای ناملا بسته میکنه. و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. ترجیح میده احکام جاهلیت، رسومات جاهلیت، رسومات قومی را. امروز نکاهایتان به چی میشه؟ راستتان بگوی. آرش کردن زن چیست؟ دیوسی نیست؟ بیغیرتی نیست؟ رویز چیره لچکو زنگو جاملیش زینتیش خب با محترم گلپوش کو، خب نشان نما کو که کلی مردم بیا برگ بزنه، یک دفعه او رسی کنه، باز کوچه بگردان شه، باز فیلم پوری کشه، باز در اینترنت بنداز شه، باز نه قطع امی بیناموسی نعوذ بالله، قطع امی زنید در مجلس عام اختلاط مرد و زن رقص بکو، سینه چپکو، بی غیرت ظالم. کدام حکمتو حاکم کردی؟ تو سبا جنازه داد، تو سبا نماز میخونی؟ بگوی برم این طور ملا را آدم چی بگوی؟ اینی ملا اینا ملا میره نکاح اینی طور فاسقا را بسته میکنه دور از حاضر مجلس مسلمان های واقعی. کدام بی غیرتیست که دی دین نامده؟ این دختری که میره در تلویزیون رقصا میکنه، سینه را چپا میکنه، او برادر داره؟ برادر دیوس نداره؟ پدری دیوس نداره؟ کوکوی دیوس نداره؟ بابای دیوس نداره؟ سبا باز او خبیث انفجار کشته میشه میگه شهید شد، شراب خورده میگه شهید شد، دزدی نکرده میگه شهید شد، رقصا را کرده و کسای فاسقای فاجرای در گردش چک چک میکنه، در زیر پول پیسه او گم میشه. او دختر او جماعت کدام جماعت است؟ این فیصله با کدام فیصله است؟ دین تنها امیر میگه یک وقت نمازه بخوان، تسبیح از دروغی را در دست بگی، دین است. محکم الله را بد میگم، به می خاطر بد میگم در کل عمر در سر منبر نواقض اسلام بیان نکرده که اسلام توسط این چیزا. وضو نواقض داره یا نداره؟ وضو میده میشه یا نمیشه؟ در می مجلس نشسته استی خور خو بردته وضویت میده شده یا نشده؟ چرا میبروی؟ نماز خوانده میتونی؟ اگر حلال بدونی چی میشی؟ کافر میشی. اسلام نواقض نداره که اسلام میده شوه. هر
هر کاری که ما کردیم اسلام ما اسلام است، اسلام ما اسلام است. کل عمر در دنیای کفر تیر کرده، شراب خورده، کسی شاهد نداره سرش که امین نماز خوانده باشه. کل عمر در زنا تیر کرده، مردیش اینجا بیایه این ملای خبیث برش چی میکنه؟ برای 2 روپه، برای 100 روپه، برای 1000 روپه، گاهی ده او سرش گاهی ده ای سرش رفته رایسته. بسیار خوب جوان بود، بسیار نیک جوان بود. مولا صاحب تو خوب ببین، حقیقت ها را ببین، تو مسئول هستی در روزی قیامت، از تو سوال میشه. مصداق آیت 6 صورت شد که کفر است، 6 صورت و کلش تعلق به عقیده داره. یکی کفر عملی است که را کافر مخرج از ملت گفته نمیتونه. یک شخص است، پدر است، دخترش روز مرا میبرایه، لج پیشن کدگی در دفترها میره کار میکنه، قطعی بچه دیده شده، عکساش برآمده. امی آدم اعتراف داره که زناست، این حرام است، خجالت میکشه. بازم این آدم چی میکنه؟ والا غریب استم، اگر دخترکم کار نکنه باز کرای خانه را از کجا کنم؟ مولوی صاحب من پشت کرای خانه میگردم. این مردکه او حکم گشتن دختری خدا روا نمیدانه، لیکن هوا و خواهش دنیا او را وادار به این ساخته که دختر اجازه بده. این حکم فردی است. قاضی میگه که همین فیصله را که میکنم این به غیر ما انزل الله است و این فیصله کفری است و اعتراف داره که این فیصله غلط و حرام است و ما از هدایت، از راه هدایت یک طرفه شده، لیکن به خاطر ازی که رشوت میگیره، $5 را دیده، این فیصله را میکنه، این را کفر عملی میگه. بله گناه عظیم است، گفتم از زنا کردن بالاتر، از قتل کردن بالاتر است، اما کافر برش گفته نمیتونم به خاطر ازی که اعتراف داره که این حرام است. 7 صورت شد در آیت، 1 صورت عدم کفر است، 6 صورت دیگه که تعلق به عقیده داشت کفر میشه. آلی او دوستای ما که تاپا خود مفتی جور کرده به یک روز ترجمه نشستن، به یک مجله خواندن، به یک رساله خواندن، خلاص بعد از او دیگه مفتی قوی است، فتوا یادی نمیده، فتوای میده شدن وضو باقی ماندن وضو را نمیده، فتوای را میده که زنش سرش چی میکنه؟ طلاق. فتوایی را میده که باید جنازی آدم خوانده نمیشه، فتوایی را میده که در مقبره مسلمان ها گور نمیشه، فتوایی را میده که یه آدم منفور جامعه مسلمان از سلام سرش داده نمیشه، فتوایی را میده که استغفاری آدم درست نیست، چرا کافر و مشرک استغفار نمیشه. جوان تینالی فکر بکو که تو چه قسم فتوا میدی. تنها درد و رنج وادار آدم نمیسازه که مرک شکنجه کده یک کسی در مقابلش بخیزم دلم درد کده بسیار زجر دیده میگم کافر هستی. نمیشه. اسلام قانون داره، من تابع قانون هستم، نمیتونم که خلاف قانون اسلام از خود حکم تیار کنم سر کسی بزنم به خاطر که او درد برم رسانده، زجر برم رسانده. نه، من پابند قانون الله هستم. کسی را که الله کافر گفته کافر میگم، رسول الله کافر گفته کافر میگم. کسی را که الله و رسول الله کافر نگفته من کافر گفته نمیتونم. الله متعال بکنه که ما بصیرت تام پیدا بکنیم، باعث جور نشویم که یک حرکت واقعی را ضربه بزنیم، باز خود منصوبم به مو حرکت واقعی بکنیم. ما به منهج سلف روان هستم، لیکن این کارا را بکنم که مردم سلفی ها را لعنت میگه و بد میگه. از دست تو کاری غلط و نادرست انجام داده ای، تنها گناه ضرر برای خودت نبوده بلکه بسته گرفتی منهج لکدار و نامبد ساخته ای. این بحثای ما کلش به خاطر امی بود که ما در موضوع فتوا دادن آنقدر از دقت کار بگیریم، اقدام به کفر کسی قطعا نکنیم. این را باید بدانیم. چرا که تو کسی را کافر گفتی خب بس مباح دم کردیشه، خونیش روا کردی، باز کشتنش هم برات جایز است. خبر داری که کشتن ناحق مسلمان چطور است؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم چی میفرماید؟ زوال دنیا، از بین رفتن دنیا، این خیلی بالای الله چی میشه؟ آسان تمام میشه از اینکه خونی مسلمان به ناحق ریخته میشه. فتوای تدقیق باش،
نشوه که نعوذ بالله منجر به بسیار گناه ها شوه. الله متعال بصیرت کامل در دین نصیب ما بکنه که ما واقعا دین خود از منبع اصلی خود بگیریم، مختلط نسازیم، تحقیق بکنیم، دنبالش بگردیم و بعد از او الله متعال توفیق عمل بر ما نصیب بکنه که ما باشیم یقینا دین خود عمل کرده باشیم. همینطور نمیشه که ما خود یک طرفه میگیریم، دنبال و تحقیق دین نمیگردیم، میگیم که نه مسلمان هستیم. اینطوری مسلمانی نمیشه. ما باز توصیه ما ایسته جوانا، شما حماسه داری، غیرت داری، بسیار غیرت شما را برمی انگیزه، لیکن چی بکنی امروز؟ از دست چی می آید؟ چقدر مردم تو شریک ساخته ای با این گپایی که قرآن گفته، با این گپایی که رسول الله صلی الله علیه وسلم گفته؟ چقدر اقاربی تا دعوت داده ای؟ چقدر محنت کشیده ای؟ تو یک کمی خو لا اقل حجت خود سرش ثابت خو بکو، حجت خود سرش ثابت بکو. آن چیزی که در قرآن حدیث شنیده ای رساندن از او سری تو فرض است، تو امور برسان. قبل از اینکه ما این کارا را انجام بدیم فقط ما مفتیا جور شدیم خنجر است، خلاص سرا را بریده برو خیر و خلاص و فکر میکنی که من نجات یافتم. فکرت باشه که تو را ابلیس لعین از راه دیگر خطا میکنه، خیلی بالا میبرته، لیکن اینطور سکوتت بده که باز دیگه کشیده نمیشی از او چقوری. فکرت باشه دین بسیار دقیق است، فتوای دین بسیار تحقیق طلب داره، سرسری و سطحی نیست که هر کس فتوا بده. آسان گپ تکفیرش کردم، فلانی را تکفیر کردم. خب جناب تو تکفیر کردی؟ تو تکفیر نمیتونی. میلیون نفر تو اشخاص جمع شوه، کسی را تکفیر نمیتونی تا که در قانون الله و رسول الله کافر نشوه. جناب به تکفیر تو تکفیر نمیشه. تو باید متوجه ای گپا باشی. الله متعال ما را توفیق نصیب بکنه که حقیقت دین خدا بسیار کما حقه تحقیق بکنیم، دنبالش بگردیم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. شاگردایم در قریه خودم خونه، در قریه دیگه که شاگردایم بود که تکبیر تشریقه در روز عرفه شروع کرده بعد از نماز تکبیر تشریقه. گوشتان واز است یا نه؟ الله اکبر بعد از نماز گفته. سلام از مسجد که برآمده مردم گفت نگفته بودیم که یا هم خراب شده قطع استاد خودشان یا هم وهابی گشته. سعی کنه برای بیان حقایق کلماتی که توسط دشمن در تلویزیونات زمزمه شده کلمه وهابی ایمانی حتی امر واجب بیان کردن شده. امر واجب مردم برای مردم بیان قدر چی میکنه؟ من دین روز درس مسلم گفتم، من گفتم آمین بالجعر بگوی. کسی که نفرت از سنت رسول الله داره دم پیش رویش بگوی. این عمل داده قدرش بشناسیم. ما باید بفهمیم که زمانی که رسول الله ما را ترغیب میده که عمل صالح، عمل صالح. حدیث دیگه است ابن عمر رضی الله عنهما میفرمه پیغمبر علیه السلام میگه ما من ایام اعظم الی الله و احب الی الله، نیست روزها که خیلی معزز بزرگ باشه به الله و محبوب به الله باشه من العمل فیهن، از عمل کردن در این روزها، من هذه العشر، از این روز. پیغمبر علیه السلام چی توصیه میکنه؟ زمانی که هر عمل نیک در این روزها خیلی محبوب و معظم و بزرگ است، پیغمبر علیه السلام میگه فاکثروا فیهن التکبیر، فاکثروا فیهن من التهلیل والتکبیر والتحمید. شما زیاد کنید در این روزا الله اکبر گفتن، عظمت و بزرگی الله را بیان کردن، تحلیل لا اله الا الله گفتن، تحمید الحمدلله گفتن، تسبیحات زیاد بگوی، عبادات الله را زیاد بکنی، تکبیر بگوی. ما تکبیر نمیگیم، این در روز داخل شده هیچ کس هم نیست، کسی هم در یک جای نمیگه. سنتی که بالکل وفات کرده، مرده. اگر ما زنده کردیم شه بعد از اینکه هر کس سرش عمل میکنه بدون از اینکه اجر از او کم شوه بر ما اجر الله میده. سنتی که بالکل مرده و مردم خبر نداره. از تکبیرهای تشریق مردم خبر نداشت. من که از پاکستان آمدم چون اوازه ها قبلا آمده بود و مردم همینطور فقط منتظر بودن کدام عمل خلاف عمل خودشان دما دیده شوه. شاگردایم
در قریه خودم خونه در قریه دیگه که شاگردایم بود که تکبیر تشریقه در روز عرفه شروع کرده بعد از نماز تکبیر تشریقه گوشتان واز است یا نه الله اکبر بعد از نماز گفته سلام از مسجد که برآمده مردم گفت نگفته بودیم که یا هم خراب شده قطع استاد خودشان یا هم وهابی گشته سعی کنه پرسان ما برابر شدم یک دو نفر آستا کد آمد اما از من پرسان میکنه مولوی صاحب از همین شاگردایت ما یک عملی خیلی جدید و نو دیدیم ما چون که تو تایید میکنی یا نمیکنی باید شاگردایت بسیار معتاد باشه اینجا خوب میبینی که مردم اساسیت داره اعمالی که من گفتم چی عمل کرده تو بگو وار خطا شدم که شاگردا کدام جنایتی بزرگه کرده او نسبت به ما میشه شاگردای تو گفته میشه مثل که آل هر آمین بالجهر بگه خلاص دیگه نسبتش به ما میشه شاگردای مولوی متوکل است حالا به خاطر از اینکه چیسته چرا اینقدر چی میکنه من دین روز درس مسلم گفتم من گفتم آمین بالجهر بگوی کسی که نفرت از سنت رسول الله داره دم پیش روش بگوی دم پیش روش بگوی از سنت رسول الله که نفرت داری بعد برش گفته شو خب پرسان کردم بیادرها بگوی چی عمل انجام داده گفت نماز که خلاص شد یا با آواز بلند الله اکبر یک کلمات دیگر هم قدش اضافه کرد ما گفتم چرا شما چند سال هستی گفت دیگه چی میگم من خو اینا ریشم سفید شده انشالله در 63 64 هستم دیگهش برای من میگه که یک 52 شاید باشم 50 ساله باشم ما گفتم در این قدر سالا تو ایره نمیفهمیدی کی تکبیر تشریق است گفت بالله قسم کرد میفهمید نگفتیم در عمر ما گفتم خب از پیش سوال کردم ما گفتم کتاب در کدام کتاب خب عقیده داری گفت راست بگیم در کتاب حنفی ما گفتم کدام کتاب و بیچاره دیگر یاد نداشت کنزه برش کشیدم صفحه باز کردم ما گفتم به خانه میره گفت من کم ملاسم قدر زیاد عربی را نمیفهمم گفتم اینا زیر ترجمه هم داره یا کلی میخونه میگه هیچ خوب گفته که اینا یک روایت است که از 5 نماز چی شوه 8 نماز دیگر روایت او فتوا هم در قول امام است شاگردایش است اول برش گفتم که امام صاحب تانم خطا شده شاگردا مخالفت امام صاحب کرده امام صاحب میگه 8 نماز پشتش خوانده شده تکبیر تشریق امام میگه 23 نماز چقدر مخالفت میکنه ها خب بیچاره خیلی چی شدن من گفتم چطور است باز رفت در سری مسجد در سری مولایشان مولا را گفته بود که مولا صاحب یک سوال گفت بله گفت نه همین دین به ما بیان کردی یا نه که پنهان کردی گفت نه الله نکنه ما بیان کردیم گفتیم روز ما پیش مولوی صاحب رفته بودیم یک چیز برای ما نشان داد که تا دیده برای ما بیان نشده کتاب و صفحه‌ش هم ورقش قاط کردگی برش داد گفت را بخون مولا میگه عرق کرد بعد از عرق چی میگه والا این گفتن خواهم میگفتیم خب باز مردم آدم وهابی میگه امروز برای بیان حقایق کلماتی که توسط دشمن در تلویزیونات زمزمه شده کلمه وهابی این معنی حتی امر واجب بیان کردن شده امر واجب مردم برای مردم بیان کردن نمیتونه بری ملایتان پرسان کنی الحمدلله امروز کم سر و صدا شد شاگردا پیدا شد ملا صاحبا را در تلویزیونا زنگ میزنه ما کم میگیرش ای برای آجاس او مولوی صاحب پیغمبر علیه السلام گفته من اراده یضحیه کسی که اراده داره که قربانی کنه این دا وجود عمره کننده هیچ مربوط نیست دیگه چی میگه در درجه مستحب است او ملا صاحب بس پشت سر زنگ برش میزنه که پیغمبر علیه السلام میگه فلا یأخذن صیغه نهی است تاکید به امرای نونی تاکید قطعش یک جای شده پیغمبر به تاکید امر کرده و قرینه خلافش موجود نیستی واجب است که باید بگذاری اگر ایره میتراشی یا میگیری حرام است مولا صاحب این طرف میخیز میزنه این طرف خیز میزنه بیان خونه میکرد این مشکل ماست این مشکل امروزی ماست که ما خود آگاه نمی کنیم خود در کوچه اصلا چپ میزنیم باز میگیم از کدام مولا را قبول کنیم از کدام مولا را قبول میکنی مولایی که عمل میکنه از پیش سند طلب کو که عمل انجام میده من امروز الحمدلله در مجلس گفتم اخطار میدیم به سطح افغانستان امی عمله که شما انجام دادی یک سند برام امونجا مولا بوده خود شورام ندادم که لا اقل یک کم اینطوری هم میکردن
اما قدرم نشد. من گفتم یک سند برم بده. بله، دین ما را ترغیب داده به عمل صالح. عمل صالح به چی میشه؟ عمل صالح به ادای واجبات، منع شدن از منهیات، راه تقوا را اختیار کنیم، نمازهای خود محافظت کنیم، از صدقات زیاد کار بگیریم. موقع صدقه است. بندی که در زندان است، اولادش که در اینجا چیزی نداره، معیوبی که چیزی نداره، یتیمی که هست، بیوی که هست، از حالش کسی تحقیق نکرد وهابیت که وهابیت چی است؟ که تو بدعت رد کنی، شرک رد کنی، قبر پرستی را رد کنی، شخصیت پرستی را رد کنی، کستی؟ نامت وهابی است. که مو مطلی که مردم دایم میکرد، میگفت که کسی برات گفت که الا بینی تا پیشک برد، اول دست در بینی ببر، نه دنبال پیشک بدو. خب من در افغانستان که دیدم مردم در بینی دست نمیبره. کمی بگوی که بینی تا پیشک برد، دنبال پیشک بدوی در رایسته. او اصلا جوابی وهابیت برم داده. عالی مفهومیدم که کسی نماز خواب بخونه او وهابی است. کسی که پیروی از قرآن و حدیث بکنه، کسی که دنبال سنت پیغمبر بگرده، ایره مردم وهابی میگه. و يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. امروز که در افغانستان به نام وهابیت زمزمه میشه و گپ بالا میشه، تو عالم من حیث عالم قرآن چی تحقیقی داری در این مورد؟ اول بررسی کو وهابیت کدام فرقه هست، کدام گروه هست، دعوت برش روان است، در کدام جای مرکزیت داره. افسوس است که ملت به این اندازه غافل که مو مطلی که مردم دایم میکرد، میگفت که کسی برات گفت که الا بینی تا پیشک برد، اول دست در بینی ببر، نه دنبال پیشک بدو. خب من در افغانستان که دیدم مردم در بینی دست نمیبره. کمی بگوی که بینی تا پیشک برد، دنبال پیشک بدوی در رایسته. کسی تحقیق نکرد وهابیت که وهابیت چی است. یک شخصی برای من گفت، از من سوال کرد، مرا گفت که مولوی صاحب امی وهابی کی را میگه؟ من فهمیدم که اولی هر چی را بگویم در ذهنش نمیشینه. من برش گفتم که اول یک کار بکو، باز بعد از اون وهابی را برات معرفی میکنم. گفت چی کار؟ من گفتم تو اول می نمازی تا خب درست بخوان. او فکر کرد که البته نقصانات در نماز ما است، از او خاطر مولوی صاحب. من گفتم باز جوابی از ایرم برات میگم، تو برو نمازی تا درست بخون. گفت چی رقم درست بخوانم؟ من گفتم خواب رکوع بکو، خواب سجده بکو، قیام بکو، پس از رکوع که بالا میشی قومه را خوب درست بکو، در بین دو سجده جلسه خوب نماز بخوان. باز بعد از اون معنای وهابیت برات میگم. مردکه بیچاره که رفته نماز شروع کرده، گپ توصیه مرا دیگه عملی میکنه، نماز درست خوانده. بیچاره وقتی که نماز خلاص میکنه، یک دوست برش بالا شده، گمان میکنم که تو وهابی شدی. این مردکه ایران میمانه، این مردکه ایران میمانه. میگه نه خیر، چی میگی تو بیادرم، چی میگی؟ گفت دیدم تا که نماز رقمی خواندی. این مردکه فهمید که اوهو مولوی صاحب خو واقعیت برم گفت. او اصلا جوابی وهابیت برم داده. عالی من فهمیدم که کسی نماز خواب بخونه او وهابی است. کسی که پیروی از قرآن و حدیث بکنه، کسی که دنبال سنت پیغمبر بگرده، ایره مردم وهابی میگه. و امی گپی من نیست. مفتی رشید احمد گنگوهی رحمه الله از علمای دیوبند است. در دیوبند او را ابو حنیفه ثانی میگه. فتاوای رشیدیه کتابش است. از او سوال شده وهابی کیست؟ او جواب داده وهابی متبع سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. این در کتاب خودشان. امروز که تو بدعت رد کنی، شرک رد کنی، قبر پرستی را رد کنی، شخصیت پرستی را رد کنی، کستی؟ نامت وهابی است. مولوی صاحب محترم، آیت قرآن کریم خبری تو آمد
که اگر کسی آمد فاسق به یک خبر فتبینو، شما تحقیق بکنی. یک کتاب فعلا هم در بین اوساط مردم توزیع میشه به نام اعترافات جاسوس انگلیس به نام هنتر. ای کاش این عقل کدام طرف میره؟ این بصیرت کدام طرف میره؟ یک چوپان هم که پرسان بکنی که یک کسی که جاسوس انگلیس باشه، جاسوس انگلیس اعترافات میکنه؟ شبکه خود افشا میکنه که ما چی کاروایا داریم؟ بگوی، شما بگوی. او خود پنهان میکنه، او خود کارکردگی ها و عملکردهای خود پنهان میکنه، کسی آگاه نشه که باز فریب نمیخوره. او خود اقرار نمیکنه. انگلیس فاسق است یا عادل است؟ پیشی مولا عادل است. تبیین نمیکنه. شیخ محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله یک عالم است مثل سایر علما. شاید اقوال خطام داشته باشه، به ما معلوم نیست. تعالی را الحمدلله کتابای از که ما مطالعه کردیم، در دسترس ما قرار داره، تحقیق کردیم، تمام مسائلش به بنیاد و اساس چیست؟ بگوید دلیل قرآن و حدیث است. کتاب توحیدش مشهورترین کتاب است، در کل جهان تدریس میشه و ایقا شهرت یافته که هیچ پرسان نکو. واقعا تحقیق توحید که او کرده، بعد از اینکه هر کس تحقیق میکنه دنبال روی ازی است. اما کتاب خو مطالعه کرده باشه. این مولوی صاحب یک دفعه مراجعه بکنه به اصل کتابی شیخ که چی نظر داره. این جاسوس انگلیس است، این تخریبات کرده یعنی که حقیقت دین بیان کرده. ما او را میگذاریم. در افغانستان ما اینجا امی گپا خیلی زیاد بالا میشه، خصوصا هر حادثه که میشه نقطه طرفی چی میشه؟ مسجد کمپنی. او مردم خیرت است. ما خو برنامه زیرزمینی نداریم تاکاوی، ما خو برنامه علنی داریم. ما در کل جاها درسی چی داریم؟ تفسیر. او ثبت میشه، او نشر میشه، او امروز در جهان نشر میشه. ملاحظه داری علی الرأس والعین، با چشم و سر. دعوای معصومیت خو ما نداریم که ما معصوم هستیم. حرکات ما را مشاهده میکنیم. شما که در این مسجد آمدی پابندی هستی جا؟ کدام کارت براتان داده شده که چیک میشه؟ تو بیا اینجا بشی ببین کدام ملاحظه که داری. خلاص کیست که نمیپذیره. ولی با تأسف ما از آیت قرآن کریم هم پیش دستی میکنیم، فتوا را صادر میکنیم، مردم تحریک میکنیم یورش ببره، هجوم ببره. در روز قیامت او دختری که در اونجا تو پایین کردی از موتر و کتک زدی، انشاءالله در روز قیامت این دختر استاد میشه. این دختر برای تفسیر آمده بود و تو کتک میزدی. مولای جواب میگی. این جوانی که با این قدر دوره های فتنه انگیز که باید هر ساعت و لحظه از او نعوذ بالله در فحاشی تیر شوه، لیکن او جوان برای تعلیم و آموختن کتاب الله و حدیث رسول الله آمده، شوق و اشتیاق و محبت قرآن حدیث داره و تو ملا فتوا داده مردم کتک میزنه. در روز قیامت جواب داده نیستی. جناب مولوی صاحب محترم کلیپ دیگر هم شنیدم. جناب مولوی صاحب شاید امکان داره پیدا میشه افراد است، همیشه در ذهنتان باشه یکی حکم مجموعه می باشه، یکی حکم فرد می باشه. مثل که یکی اسلام است یکی مسلمان است. اسلام و مسلمان فرق داره. اسلام نظام الله است. در نظام الله کسی نقصان اشتباه کمی کوتاهی را پیدا کرده نمیتونه تا روز قیامت. اخطار است. اما در مسلمان افراد پیدا میشه که شراب میخوره، افراد پیدا میشه زنا میکنه،
افراد پیدا میشه قمار میزنه، افراد پیدا میشه خیانت میکنه، دروغ میگه، غیبت میکنه، افراد پیدا میشه. این مفهوم از این نداره که اسلام نادرست و غلط است. این مفهوم داره. نه همه تو کی؟ تو کی؟ من؟ شما آدمون؟ اگجوی تو؟ من کلوب. تو اکلوب همینجا زندگی میکنی؟ من مهمونم. نه اومدگی. قبول سر گفته است. کی گفته است؟ کی گفته است؟ تو با تو هم گفتی. من خوشم. ای بدبخت تو تعالی را سلفی را نمیشناسی، به سلفیت مؤمن شده نمیتانی. کسی که عقیده سلف منهج سلف نداشته باشه مؤمن نیست. سلف خیر القرون است، صحابه، تابعین، تبع تابعین. اگر به منهج از روان نباشی، عقیده از نداشته باشی، تو مؤمن نیستی. ای بدبخت تو تعالی را سلفی را نمیشناسی، به سلفیت مؤمن شده نمیتانی. صورت چیزی؟ صورت این جمعشا؟ کده وقت خدا که جوم میگه من مشته واقعا نگیم نگیم يا نفس إن لم تغفري لا تجزعي سلف منهج سلف نداشته باشه مؤمن نیست. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. مال داری، امروز خبر داری چند چینل برای ترویج فحشا است، برای ترویج عقاید نعوذ بالله تفرقه اندازی. این چینل هایی که کلمه وهابی را در دست گرفته که سلفی را، امی کسایی که باز خود مبصر هم میگن، بجای از که الله متعال را یک کمی بصیرت بده که تحقیق بکنه، ای بدبخت تو تعالی را سلفی را نمیشناسی، به سلفیت مؤمن شده نمیتانی. کسی که عقیده سلف منهج سلف نداشته باشه مؤمن نیست. سلف خیر القرون است، صحابه، تابعین، تبع تابعین. اگر به منهج از روان نباشی، عقیده از نداشته باشی، تو مؤمن نیستی. لیکن یا فرقه های جدید پیدا شده، وهابی و سلفی است. این از کجا تبلیغات میکنی؟ وهابی کی را میگه؟ کسی در دنیا پیدا میشه که خود وهابی کدام اموی که به اصطلاح تو خود وهابی بگیره یا کدام مذهب پیدا کرده میتونی؟ لیکن چینلای چوچای یهود و شیطانا تبلیغات کرده رایسته، از هان مردم چقدر تخریب کرده. یک چینل وجود داره که به سوی توحید الله دعوت بده، یک تلویزیون برای من نشان بده، یک رادیو که توحید پاک بیان کنه بدون هراس و شعر شرکی را در رادیو خود نشر نکنه. نگویه که الله بر روی پیغمبریت پیدا کردی دنیا را، شعرها را خود ترانه را خود میشنوی. توحید درست بگویه، به سوی محبت سنت پیغمبر دعوت بده، برای ما پیدا کنی. یک چینل، یک مدرسه قرآن و حدیث که واقعا درس قرآن داده شود، درس حدیث داده شود، برام نشان بده. درس های حدیث است، فقط چپا کردن از پالوانی است. پالوانی را میشناسه؟ سه مذهب در یک طرف است، یک مذهب در دیگر طرف است. مثلا کیمیا پشتگیری میشه، در کلش سه مذهب چپا میکنه، یک مذهب چی میکنه؟ بگه زورآور ثابت میکنه. از حدیث پیغمبر که مطلب گرفته میشه او گفته نمیشه. درس حدیث کما حقه وجود نداره، واقعیت است. ایران من واقعیت میگم، نداریم. یک مرکز نداریم. اول ما و شما هستیم، 2 سال می شما پروسه خریدن مرکز شروع کردیم، تا حالی را کامیاب نشدیم که یک جای بگیریم که یک کمی وسیع باشه، در اونجا مدرسه داشته باشیم، لا اقل خصوصا برای ولایت 5 نفر لیلیه داشته باشیم، هم از برادرام از خواهرام.
الحمدلله یک جامعه اثریه در پشاور است، دو جامعه اثریه است. مدرسه شیخ صاحب عبدالسلام الله مرحمت کنه شه، مغفرت کنه شه. چقدر خواهرای امروز که ترجمه قرآن روان است توسط خواهرا شاگردای امو مدرسه است. نمیتونیم در افغانستان یک لیله برای خواهرا داشته باشیم، فارغین بدیم خواهرا را، علمای دین جور شود. این دین خود تنها برای مردان نیست. کدام غیرت کردیم؟ مکاتب خصوصی است که پرسان نکو، مکاتب خصوصی است که پرسان نکو، پیسه جمع کو، پیسه فیس بالا ببر، بگو اولاد مردم تباه کردن بیچاره. ایده کدام طرف میکشانه؟ غریب بیچاره زیر گل است. از مکاتب کلی استازای فامیده میره در مکتبای خصوصی، مکتبای دولتی همونطور کسای باقی میمانه. مردم با اولاد غریب در اونجا میره، درس نیست. بگوی خیری اولاد غریب سوار رئیس و وزیر شده میتونه، مامور و معلم شده میتونه، باز دیخانی میکنه. این نظام اینمی دموکراسی و لعنتی آورده، فکرتان باشه. در کدام حالت رسیده؟ امروز چی گپ است؟ مکتبای خصوصی جور شده. حالی ما از خود سوال بکنیم که نیاز به چقدر مصرف است که ما بکنیم؟ بگوی چقدر نیاز داریم؟ شما در افغانستان کدام مؤسسه خیریه را پیدا میکنی غیر از این که از بیرون جور شده باشه؟ اوی که از بیرون جور شده او را نمیگم، از داخل افغانستان مؤسسه خیریه که واقعا در مردم مظلوم در خیرش برسه داریم؟ در کجاستیم؟ قرآن کریم برای ما میگه انجینر صاحب، دکتر صاحب، معلم صاحب، مولوی صاحب، مالدار صاحب کل گیره میگه وانفقوا فی سبیل الله، خرج کنید در راه الله متعال، انرژی تانه، قوت تانه، مال تانه، علم تانه، مهارت تانه، تجربه تانه در راه الله متعال. وقتیش است. دنیای کفر بیبی از کجا شروع میکنه؟ چقدر مصارف میکنه برای ترویج فرهنگ غلط خود. ما تو مسلمان جور شده ما را پس میگیره، اعلان چی میکنه؟ یکیش اعلان مهدی میکنه که من مهدی استم، دیگهش اعلان پیغمبری میکنه، دیگهش معاون مهدی میکنه، دیگهش چی میکنه؟ نصرانی. سرا کشیده میشه وقتاً فوقتاً. لیکن کجاست؟ ما چی داریم؟ چقدر مقابله داریم؟ مصرف کردیم؟ ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه. در موقع ضرورت که برای تو نیاز است تو مصرف نکردی، خود به دسته ده هلاکت انداختی. اگر ما تو مدرسه را جور نکردیم، اولاد ما خامخا فرهنگ بیگانه را، اگر ما تو تلویزیون دینی را جور نکردیم، رادیوی دینی را جور نکردیم، مرکز دینی را جور نکردیم، پوهنتون دینی را جور نکردیم، مردم خود به خود به مو طرف روان است. برو از اولادت پرسان کو که دین از یاد میفهمه یا نامای سازنداره از این دواره. پرسان کو خودت حالت در کجا رسیده؟ قرآن برای ما میگه که به دست خود در هلاکت خود نندازی. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي یادتان است در مسجد براتان ملا درس میداد، براتان میگفت اصول دین چند قسم است. به نام که 4 کتابی بخارا سرتان میگفت عقیده کدام مردم براتان یاد میداد. خبر داره؟ گوشتان نواز کنه. میگه بدان که اصول دین چند قسم است. بازم کلمه اره رم قطش یک جای میکرد. خب اره با تو بگویم. حالی شما میفهمی که اصول کی بوده؟ کدام مردم بوده؟ باز برات میگفت که اصول دین 8 قسم است. اصول دین ما 3 است مردم. توحید است، یکتا پرستی الله، رسالت پیغمبر صلی الله علیه و سلم، میعاد آخرت است. این اصول دینی ماست. 3 است. اونجا برات چی میگفت؟ 8 قسم است. چی رقم برات میگفت؟ اول توحید بر مسلمان. این خوب گپ است. اول مسئله توحید به مسلمان است. چی رقم توحید داشته باشیم؟ توحید میشناسیم؟ برای ما کسی معرفی کرد؟ میگیم اقطاب است، اغواس است، اوتاد است،
الله زمین ها را تقسیم کرده، متصرف ترکستان یک کس است، از کابل دیگه کس است، از سمت شمال دیگه کس است. همینطور عقیده داشتیم یا نداشتیم؟ داشتیم. اینطور توحید داشتیم. ملا صاحب یاد داده بود ما را. دوم باز میگفت دوم اصل عدل است به حکم سلطان. رسالت دوم اصل است، اونجا بگه عدالت پاچا. سوم امامت گوشکای تا نواز کنی خوب. باز چهارم نبوت که دوم بوده کدام مرحله رسید؟ امامت از پیشش پیش شد. خب گوشکای تا واز کن. باز بعد از اون میگفت پنجم امر بالمعروف، ششم نهی عن المنکر، هفتم تولا، هشتم تبرا. تولا و تبرا چی معنا داشت؟ اعلان دوستی با اهل بیت و 5 صحابی و اعلان براءت از ابوبکر و عمر و کل صحابه باقی. خب باز چی میگفت ای مسلمان؟ ای مسلمان، من گاهی برای شما میگم شکری الله را بکشه که درسای قرآن براتان حاصل است، قلبایتان یک دم منور شده. حدیث رسول الله برات گفته میشه. اونجا امین ملا صاحب شما را خرم جور میکرد نعوذ بالله و کافرم جور میکرد. میفهمی؟ میگفت هر کس که اصول دین ندانه چون خر در گل بند بمانه. نمیگفت؟ خر جور میکرد تانه و در گلم بند ماندگی. خب گوشت رو باز کن. موقع گریان است. خنده کردی شما، خب موقع گریان است. بابا و اجداد ما به می عقاید رفتن. تو مسلمان همینجا خرم جور میکرد. بعد از او چی میگفت؟ میگه نکایش از چیز به حکم قرآن صحیح نباشه، اولاد شرامی باشه. انکار امامت و ندانستن امامت کافر هم جور میکرد تانه و بعد از اون نکایتان باطل میکرد، زنیتان زنا میکنی. نعوذ بالله. شکر الله را بکشی، شکر الله را بکشی. امروز درس قرآن عام است، برش نشسته، ولی افسوس است که این ملت و این مردم این عزتمندی قدر قرآن نکرده. شما حالات این مردم هم میبین. درس قرآن منعقد میشه، مردم اعتنا نکرده، بلکه سنگ اندازی کرده، خلل اندازی کرده، مردم هم نکرده. این مردم در روز قیامت به الله جواب میده، پیش الله رفتنیست جواب میده. این مردمی که قدر قرآن ندانسته. امروز کدام روشنی که در قلب ما وجود داره، نوری کیست؟ نوری قرآن است که ما توحید آشنا شده. بسم الله و صلاة و السلام علی رسول الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به همه شنونده ها و بینندگان گرامی و همه مسلمان هایی که در هر گوشه دنیا زندگی دارند، از همه اولتر عید پرمیمنت سعید اضحی را برایشان تبریک میگم. امیدوار هستم که ان الله درسای عظیم شخصیت بزرگ تاریخ اسلام ابراهیم علیه السلام در قلبایشان زنده شده باشه و تعهد سپرده باشند که آینده زندگی خود مطابق منهج ابراهیم علیه السلام به پیش ببرند. در هر گوشه دنیایی که زندگی داره، الله سبحانه و تعالی توفیق طاعت و عبادت درست برای همه تان نصیب بگردانه و روزهای خوش و خندان الله برای تان پیش بیاره و از همه آفات و بلیات و مصیبت ها الله همه تان نگاه کنه. برای همه تان عید مبارک باشه. تقبل الله منا و منکم صالح الاعمال. جزاکم الله خیر. مجد بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده. باغ دل خرم از بوی بهاران بود، شور و عشقی به پا به جمع یاران بود. تازگی و طراوت و خوشی و صفا، ارمغان پسندیده باران بود. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده.
مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده. از رخ دل غبار و گرد غم را زدا، سینه را تو ز زنگار بدی ده صفا. با نشاط و سرور و شادی و شرح صدر، هدیه اینا و شایسته بگیر از خدا. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، از خدا بر شما لطف مزید آمده. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، از خدا بر شما لطف مزید آمده. از رخ دل غبار و گرد غم را زدا، سینه را تو ز زنگار بدی ده صفا. با نشاط و سرور و شادی و شرح صدر، هدیه اینا و شایسته بگیر از خدا. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده. شاد و خندان کنید هر دل رنجیده را، از رخش پاک کنید سرشک غلطیده را. از محبت صفا و از باغ گل تحفه ای، بذل و ایثار کنید قلوب غم دیده را. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، روز شیرین و فرخنده عید آمده. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، روز شیرین و فرخنده عید آمده. شاد و خندان کنید هر دل رنجیده را، از رخش پاک کنید سرشک غلطیده را. از محبت صفا و از باغ گل تحفه ای، بذل و ایثار کنید قلوب غم دیده را. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده. آتش کینه را بخند خاموش کنید، آتش کینه را بخند خاموش کنید. بغض و رنج گذشته را فراموش کنید، بغض و رنج گذشته را فراموش کنید. در بهشت از همان شهد و شرابی که حق خود مهیا نموده بر شما نوش کنید. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، خوشدلی بهر جملگی پدید آمده. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، خوشدلی بهر جملگی پدید آمده. آتش کینه را بخند خاموش کنید، بغض و رنج گذشته را فراموش کنید. در بهشت از همان شهد و شرابی که حق خود مهیا نموده بر شما نوش کنید. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده. روز بخشش ز درگاه خدای غفور، مرگ تاریکی و روز نشاط و سرور. بندگی را به دل نهفته ایدی دگر، اندر آن روز که از جرم و گناهید بدور. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، خنده بر لب زنید روز حمید آمده. مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، خنده بر لب زنید روز حمید آمده.
روز بخشش ز درگاه خدای غفور، مرگ تاریکی و روز نشاط و سرور، بندگی را به دل نهفته ای دیگر، اندر آن روز که از جرم و گناهی بدور، مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده، مژده بر مؤمنان عید سعید آمده، بر گلستان دل پیک نوید آمده. از این حدیث معلوم میشه که کسی نماز میخوانه مؤمن او کسی که نمیخوانه کافر است. از همون خاطر علما در این اختلاف داره. یک موضوع اجماعی است، یعنی کل اتفاق داره. اگر از فرضیت و وجوبی نماز کسی منکر شوه او قطعا کافر است، هیچ کس در او اختلاف نداره، در این شک و شبهه نیست. پس اگر این حدیث حمل به این بکنیم هیچ کدام اشکال وارد نمیشه. کسی که راستی هم فرضیت وجوبی نماز منکر شوه کافر است و این فرق در بین مؤمن و کافر هم شده میتونه. کافر از نماز منکر است و مؤمن نماز قبول داره. اما کسی که نماز میگذاره از روی تکاسلی و از روی غفلت، از روی ناراستی خود بی‌توجهی میکنه، سستی میکنه، اینطور آدم کافر گفتم میتونه میانه. مذهب صحابه کرام احمد ابن حنبل رحمه الله، ابن اسحاق، ابن مبارک رحمت الله علیهم قائل به است که اکثر محدثین گفته میشه که بله کسی که نماز ترک میکنه کافر است. در مقبره مسلمانان مردش دفن نمیشه، نکاحش نمیشه امرای زن، اگر زن داشته باشه زنش طلاق است و این آدم نه حجش میشه و نه کدام اموری دیگهش. بعد اونمون معامله قطعی کرده شوه مثل امرای یک کافر کدام معامله کرده بشه. این مسلک از یاست. دوم مسلک از امام شافعی و امام مالک رحمه الله است و میگن نه این آدم کافر خو نمیشه، فاسق است، اما حدن قتل میشه. حد بری خود حد داره. کسی که نماز ترک میکنه باید قتل شوه. فرق در بین حد زنا و حد نمازی است. اونجا سنگسار میشه، اینجا قطع شمشیر باید کشته شوه یا قائل بایسته. این دو مسلک. سوم مسلک از امام ابو حنیفه رحمه الله و بعضی دیگه علماست و قائل بایسته که نه کافر نمیشه بلکه فاسق است، خو لیکن بندی شوه تا ای که یا توبه بکشه و یا ایسته که اگر انکار کرد باز بعد از او قتل کرده شوه. در غیر از او بعد ای در زندان انداخته شوه تا که بپذیره نمازه. هر کدام امی علما بری خود دلایل داره. کسایی که میگه که نه کافر نمیشه و از عمومات استدلال میکنه. مثلا در آیت قرآن کریم ان الله لا یغفر یشرک به و یغفر ما دون ذالک. ما دون ذالک ترک نماز هم است، الله متعال معاف میکنه. و همچنان احادیثی که ما شما قبلا خواندیم، من قال لا اله الا الله بگه دخل الجنه. اینی گپ و در حدیث هم آمده. در یک حدیث دیگه میایه پیامبر علیه الصلاه و السلام میفرمه که الله 5 وقت نماز است که فرض کرده، اگر کسی ای را ادا کرد عهد از او یا ذمه از او پیش الله متعال است. اگر نیک ادا نکرد ذمه الله از پیشش اوسو میشه، دل خوشی الله که او را عذاب میده و یا معاف میکنه. از این حدیث و دلیل میگیره کسی که پیامبر علیه السلام میگه که اگر نمازها را نخواند پس آل ذمه الله اوسو میشه، در اختیار الله یا در مشیت الله قرار میگیره که او را عذاب میده یا معاف میکنه. اگری کافر میشد قطعا معاف نمیکرد. از این عمومات یا استدلال میگیره که نه ای کافر نیست. اما قول اول که از عام محدثین است، قول از یا است که نه این تارک صلات کافر است. دلایل چی داره؟ این حدیث دلیل پشت سری حدیث های دیگه که برای ما و شما میاد این کلش برای ما دلیل است. و همچنان کان اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث است لا یرون نمی دیدن یا عقیده نداشتن چیره یک ترک العمل کفر، که یک عمل ترک بکنی را کفر بگویه، غیر از صلات، غیر از چی؟ نماز. ترک نماز صحابه عقیده داشتن که کفر است.
در این مورد دیگه اونجا امرت ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا اله الا الله و یقیم الصلاة، اونجا اقامت نماز قتی لا اله الا الله ذکر شده. در آیت قرآن کریم آمده که اگر فین آمنوا و اقاموا الصلاة، اگر ایمان آوردن و نماز قایم کردن باز بعد از او فخلوا سبیلهم آمده رایشان اعلا بکنه. این خودش دلیل بالای این گپ است که ترک نماز کفر است. البته دیگه اعمال طاعات مثل نماز واره نیست. نماز امرش خیلی شدید است او سخت است. از امو خاطر است که نماز به هیچ وجه ساقط نمیشه. اگر از کسی ساقط میشد میگه از اون مجاهدی که به خاطر دفاع دین قتل دشمن در صف وجود داره یک در شمشیر میزنه، دمو موقع بعد نماز از پیششی میشد ساقط میشد. چرا؟ به خاطر که دفاع مجموعی دین و جهاد کرده است. اما از او آدم در محتر حالت هم نماز معاف نیسته. به هر ترتیب امر نماز بسیار سخت است و دلیل ای را میگیره که پیامبر علیه السلام میگه کسی که نمازها را محافظت سری نمازها داره دیگه الله متعال چی در جنت داخل میکنه. اگر نیک محافظت نمیکنه امرای کی حشر میشه؟ امرای فرعون، هامان، امرای امیه ابن خلف، قطعی مردم نمرود، قطعی از یا حشر میشه. این صریح دلیل است. نظر به دلایل که آدم ببینه یقینا مسلک اول قوی است از نگاه دلایل. اطلاق کافر بالای همیطور تارک نماز شده. اما اینجا یک محاکمه میشه، یعنی دلایل اردو جانب جمع کو و بعد از او تطبیق در بین دلایل هم بیار مسئله واضح شود. وقتی که مجموعه دلایل را جمع بکنی در کدام جایی که پیامبر علیه السلام گفته که کافر نمیشه مراد از او یک نماز و دو نماز است. یک نماز و چی است؟ دو نماز است که از پیشش باقی میمانه. و در جایی که پیامبر علیه السلام میگه که نه، مثل که این حدیث است که فارق در بین کی شرک و کفر و در بین مسلمان چیز ترک نماز. این در صورتی است که هیچ نماز نمیخوانه، در عمر نماز نخوانده، اینی آدم کافر است. آلی دیگر جمع در بین دلایل هم و مسئله خوب واضح شد. پس معلوم شد که تارک الصلاة دو قسم است. یکی که از سر نماز نخوانده و نمیخوانم که با تأسف امروز در وطن ما و شما خیلی زیاد است. خود تعجب دریسته که نه پدرش رو از خانه کشید، نه مادر تعلقی خود قطع کرد، نه برادر قطعش تعلقی خود قطع کرد و نه زن گفت که من قطع تو دیگر نکایم خطا نشده، تو مرتد هستی، یعنی که اگر اول از عقیده نداشتی هیچ کافر بودی نکایم نشده. کس نمیگه. میبینه زن شوهری خدا میبینه شراب حلال میدانه نعوذ بالله میخوره، میبینه بچوش میسر زنا را حلال میدانه میکنه، نماز نمیخونه، روزه را میخوره، بازم امروز زن است. تو در روز قیامت بر الله چی جواب میگی؟ آیا شوهری دیگه پیدا نمیشد؟ چرا توی زندگی را ادامه میدی؟ و همچنان شوهر زن خدا دیده که نعوذ بالله الله اکبر نماز نمیخونه، روزه نمیگیره، باز زن نشسته. در اونجا خود زن بیچاره را دیگر نداشت، عرف و عادت و رواجای مردم یک کمی او را چی کرده بود؟ محاصره کرده بود که حالی چطور از این قطع تعلقه بکنم. اما مرد خوب اختیار داره، طلاق داده میتونه، چی دیگه ای را نگاه کرده ای؟ لیکن افسوس است در این وطن کسی که قرآن و حدیث نخوانده باشه از چی معلومات داره؟ مردم از این جمعه در روسیه قطع زن روسی نکاح میکنه، در فرانسه قطع زن فرانسوی بدون ازی که اسلام آورده باشن نکاح میکنه. از این طور مردم نعوذ بالله اگر تو نکاح بکنی حلال بدانی خود کافر هستی. چرا؟ چیزی حرام حلال دانستن چیز نه؟ کفر است. همین جان ناقصی مرا این چه حیثیت داره؟ اگر الله سبحانه و تعالی بر رضامندی خود در راه خدمت و فداکاری دین خود قبول کنه، از این کده نعمت عظیم دیگه است. هزارها سال شکری الله سبحانه و تعالی را باید بکن که الله تو جان مرا قبول میکنی. ما قویستیم. ضعیف کسی است که از مرگ میترسه، ضعیف کسی است که محبت دنیا را خوش داره، ضعیف کسی است که 4 روز زندگی با اولاد خود خوش داره.
کدامتان خوش داره که در راه الله سبحانه و تعالی سر همه ما خوش داریم که در راه الله سبحانه و تعالی جان خود فدا کنیم. همین جان ناقصی مرا این چه حیثیت داره؟ اگر الله سبحانه و تعالی بر رضامندی خود در راه خدمت و فداکاری دین خود قبول کنه، از این کده نعمت عظیم دیگه هست. هزارها سال شکری الله سبحانه و تعالی را باید بکن که الله تو جان مرا قبول میکنی. یک دفعه متوجه شو که کجا حمله کرده ای کاش که تو ملا و تو حاجی و تو صوفی و تو دکاندار و تو سردمدار و تو مجاهد که خود مجاهد میگی و لاف میزنی که ما از مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله دفاع میکنم. کاش که تو از مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله دفاع بکنی. کاش که تو بشناسی مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله را. کاش که تو حمله میکردی به یک فاحشه خانه. دم منطقه که توی فتوا را میدی جناب بچه را کالای زن پوشانده میشه و رقصانده میشه. شو تا صبح ساز است. لواطت و سطح جهان نشر شد که مرکز لواطت در افغانستان است. ها جنابی مولایی که فتوا داده ای تو را به الله قسم ده همسایگی دمی کار نمیشه. کدام شبکه‌ای که خیلی فحاشی را عیاشی را نشر میکرد رفتی و یورش برده ای؟ در کدام مجلس قمار یورش برده ای؟ در کدام تویی که اونجا خیلی به حیایی شده بود توی مردم تحریک میکردی و میبردی که هجوم میبردن؟ امروز برات میگفتیم که آفرین شاباس. تو در جایی که قرآن حدیث در درس داده میشد او را یورش برده ای. کی را لط کرده ای؟ عالم قرآن و حدیث لط کرده ای. طالب قرآن و حدیث لط کرده ای. و عجیب است بی غیرت تو غنیمت میبری از یک اتاق نمیشه غنیمت میمانی. تو مفهومی غنیمت فهمیدی راستی تا بگو تو را به الله قسم و علم که توی فتوا را داده ای. بشنو غنیمت مفهومیشه میفهمی؟ بیچارگک در کدام داری حرب استی که ملکت کافر آوردی احراز کرده ای در دار اسلام که نامش غنیمت بگذاری؟ تو تالی را مفهومی غنیمت هم نفهمیده ای. چرا؟ تا کی گل میخوری ها مولایی؟ تا کی گل میخوری در پارلمان نشسته؟ تا کی اما ملت کدام طرف میره راستی تا بگو؟ ملت اموتر خو برده است؟ ملت خو برده نیست. امروز جوان ما در تلاش عزیز که حقیقت دین چیست؟ دین چی را میگه؟ ما که به کدام دین معتقد هستیم این دین چی مفهومی داره؟ چی مقاصدی داره؟ زیاد نمیگم در یک نقطه اساسی متوجه میسازم تانه. کدام نقطه؟ اگر رسول الله صلی الله علیه و سلم اهمیت دعوت میدانه از عقیده را میدانه صحابی را در حالت رفتار نصیحت میکنه. با ابن عباس رضی الله عنهما میگه یا غلام عقیده را برش نشان میده. احفظ الله یحفظک. الله را حفاظت کو که تو را حفاظت بکنه. یک نقطه اخیری را براتان میگم دیگه را میگذارم تشریح. همه تان الحمدلله علما و اتمنو کتابا را خوانده. یک نقطه را رسول الله برش میگه وعلم بدان در قلبت بشانی سخنه. و همین نکته را برای شما میگم که تا آلی را گپ زده شد علما گفت شما وعلمو بدانی در دلتان بشانه ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك. برای شما میگم سلفیا اگر کل مخلوق جمع شود دنیا جمع شود کل دنیا فعلا جمع شده علیه محو کردن همی عقیده قرآن و حدیث جمع شده. این مبارزه کفری علیه همی عقیده است. علیه همی مراکز قرآن و سنت است. ولو والله قسم اگر گپی دیگه باشه خو یادتان باشه اگر کلی از یا جمع شود با کل نیروی خود
در او زمانی نیروها نبود ولی است. با این نیروی خود که برای تو نفع برسانه رسانده میتونه. رسول الله گفت که لم ینفعوک الا بشیء قد کتبه الله لك، مگر برای تو نفع رسانده میتونه چیزی را کی براتون نوشته کرده؟ الله سبحانه. شما چی عقیده داری؟ شما چی عقیده داری؟ برای ما نفع کی میرسانه؟ کی نصرت ما را میکنه؟ خو شرط است این تنصر الله، شرط است. اگر من نصرت دین الله را کردم با الله قسم الله مرا حفاظت میکنه، الله مرا نصرت میکنه. پس چی ضرور است؟ حفاظت دین الله سبحانه و تعالی به اندازه توان و طاقت ما، به اندازه توانم که در هر نقطه قرار دارم. ولو اجتمعوا على ان يضروك لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك. چیزی را که الله با بالایت نوشته کرده ضرر برات رسانده. خیر ما ضعیف هستیم یعنی که قوی هستیم؟ بگوی بگوی. جنة الله زوف الشهيد وحي الشهيد بأحلى نشيد. إلى المجد قد سار في همة فنال الأبي جنان المجيد. لدى الله حي ولا لم يمت بجانب حور الجنان سعيد. فلا تحسبن الشهيد بميت فما الحر منها كمثل العبيد. أخي صانع المجد ها قد ربحت أهنيك يا فخرنا من جديد. وعهدا سنمضي كما قد مضيت وعن نهج دربك لا ننحيد. تقدم لم يفنه حب دنيا ولا حب مال وعيش زهيد. فنال الشهادة في عزة وقام الضيم العدا كالأسود. لقد شهد العالم اليوم أننا أبات كمات نفل الحديد. ونسمو إلى فرقد شاهق ونمضي سراعا لمجد تليد. ونصنع من ليبيا صرح فخر بنهر الدماء لدينا المزيد. فيا أهل ليبيا ويا خير أهل إلى جنة الله زوف الشهيد. سفارات الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفثه. بسم الله الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وأعده من عذاب القبر وعذاب النار اللهم إنا جئنا الشفعاء إليك فشفعنا فيهما اللهم إن كان محسنا فزد في حسناتهما وإن كان مسيئين فتجاوز عن سيئاتهما اللهم لا تحرمنا أجرهما ولا تفتنا بعدهما واغفر لنا ولهما اللهم إن هذين عبداك وابناء أمتك ناصيتهما بيدك عدل فيهما قضاءك اللهم إنا نسألك يا الله أن تغفر لهما وترحمهما وتدخلهما الفردوس الأعلى اللهم ارزق أهلهما الصبر والسلام اللهم ارزقنا جميعا الصبر والسلام اللهم لا تحرمنا أجرهما ولا تفتنا بعدهما واغفر لنا ولهما لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله ای اسلام ای دین جاودان ای راحت پر جود و توان دور است و اندیشه بدان پاینده هستی و جاودان ای دشمنت تو سنگ خاره دشمنت تو سنگ خاره جان من فدای حرف پیغمبرم
است در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما پاینده هستی اسلام ما در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما پاینده هستی اسلام ما بسم الله و صلات و سلام علی رسول الله. به این خاطر که وقت ما و شما ضایع نشود و رمضان مبارک است، در این رمضان مبارک ما حصه بیشتر از ثوابای الله متعال بهره برداری کنیم. غنیمت دانستیم که در این مقطع که پیشتر می رسیم از وقت جماعت، از این وقت و از این فرصت استفاده بسیار بزرگ بکنیم. موضوعی را که آلی فی الحال ما در نظر گرفتیم، این موضوع خیلی زیاد مهم است و این درس آنقدر مهم است از او غذایی که ما و شما میخوریم و شب و روز تلاش میکنیم از او قدم اهمیت دارد. اما غذایی که ما و شما شب و روز محنت میکنیم، عرق میریزیم، آبروی خود مصرف میکنیم، هر نوع توهین و تحقیر متقبل میشیم، از او قدم این درس بسیار مهم است. معرفت و شناخت توحید و شرک یکی از جمله موضوعاتی است که بنده مؤمن قطعاً بدون از او مؤمن شده نمیتونه تا که ایره نشناسه، تا که توحید و شرک نشناسه، که توحید عملی کنه و از شرک اجتناب بکنه. همه زندگی و خواریش هدر است. اگر شب تا صبح پای استاد شود قرآن کریم در یک شب تلاوت کنه ختم بکنه و کل عمر یک روز روزه رم ترک نکنه و دستش از خیرم خالی نباشه، همینطور مثل باد روان وار خیرات و صدقات هم بکنه و آنقدر آدم نیک و اخلاقیم باشه، خب وقتی که توحید الله نبود شرک امرایش بود کلش باطل و برباد است. این جدا موضوع است که ما و شما یک زندگی کور تیر کردیم، زندگی کورکورانه، بدون از اینکه معلومات از دین خود بگیریم. خلاص در خانه مسلمان تولد شدیم، کوزه وضو را میشناسم، خیر و خلاص در مسجد میم نماز میخوانم. بعد از ذکر 4 قاعده، بعد از این درس شما میفهمی که توحید چی را میگه و شرک چی را میگه. هدف همی است. هدف درس معرفت توحید و شرک است. این هدف درس است. بعد از شما خود موازنه میکنید، در ترازو میندازید که واقعا ما موحد هستم یعنی که نعوذ بالله در راه شرک روان هستم و وضعیت و حالات مردم براتون معلوم میشه. و بعد از او یک چیز دیگری که خیلی زیاد براتون ناشنا معلوم میشه، مصنفی این 4 قاعده را که ذکر کرده به نام محمد ابن عبدالوهاب، شخصی که امروز در دهن یک تعداد مردم به معرفت نعوذ بالله مورد طعن و لعن قرار میگیره. ولیکن بعد از در این درس‌ها برای شما معلوم میشه که واقعا عالمی که خدمت به مردم کرده و عالمی که خدمت به توحید و معرفت توحید و شرک کرده امی آدم بوده و محبت در قلبتان جای بگیره، محبت از این شخص. پس از او باز آدم میفهمه که والا توحید و شرک چی را میگه و یادم کدام آدم است و چی کار کرده، در چی طور زمانه زندگی کرده، چرا باعث شده که این طور کارا را بکنه. بعد از او میفهمی که دشمنای از این کدام مردم است، این را چرا طعن و لعن میگه. این مردکه آلی وفات کرده، در منطقه ما نآمده، نه از کسی زمین گرفته، نه از کسی پول گرفته، نه کسی را طعن و لعن گفته، هیچ چیز نگفته. از کتاب الله و سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم دین صحیح بیان کرده. لیکن امروز امو کسایی که زیر قاعده میایه
اینمیا میخیزن ایره باید بد بگویه، ایره بد بگویه. کتاب امرایتان است، کتاب امرایتان است. بسم الله الرحمن الرحیم. مواد درسی کتاب ما یک مقدمه است. در مقدمه 3 چیز ذکر میکنه مصنف رحمت الله علیه. دعا برای شاگردان توحید، کسی که در تلاش معرفت و شناخت توحید و شرک است، همینطور شاگردان را دعا برش میکنه. استاد مناسب است که به شاگردای خود دعا بکنه. انبیاء علیهم السلام دلسوزترین مردم ها بود. آنقدر دلسوزی بالای قوم داشت که حد نداره. یکی از جمله صفات انبیاء علیهم السلام منذرین است. انذار میگه ترسانیدن با کمال شفقت. مثل که پدر بچه خدا میگه دا آتش نفتی، دلش زیاد درد میکنه، میسوزه. آدم بیگانه در قضیش نیست. انبیاء علیهم السلام برای امتش به می سیستم است، به می قسم احساس و درد امت امرایشان است. استاد بالای شاگردای خود اگر استاد واقعی باشه به آدمی رقم باشه، مغرور و متکبر نباشه که درس فهمیدی یا نفهمیدی، تلاش بکنه درس طور خلاصه بکنه که فقط در دل شاگرد بندازه، در مغز شاگرد جابجا کنه. باز در کدام درس؟ در درسی که تعلق به عقیده داره، درسی که حیثیت غذا را در وجود ما داره، او را باید به کدام سیستم بیان بکنه. از مصنف رحمه الله وقتی که کتاب شروع میکنه براتان معلوم میشه چه قسم دعا کرده. ما دوستی خیلی مخلص خود دعا میکنیم الله تو را کامیاب کنه، الله سبحانه و تعالی اولاد زیاد بده، الله مالت برکت بندازه. میطور میکنیم. بیایید دعا از یاد بگیریم که چه قسم دعا میکنه. قاعده را بخیر سبا نوشته میکنیم، اینجا در تخته کم است، سری مقدمه گپ میزنیم. مصنف رحمت الله علیه بعد از بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله را اول ذکر کرده. چرا؟ هر مصنف و هر کس که هر کار شروع میکنه به نام کی باید باشه؟ میدانی که چرا بسم الله باید بگویم؟ قلم در دستم است، این وقتی که سرپوش دور میکنم قلم در انگشت میگیرم و اینجا حروف مرتب نوشته میکنم. این استعداد، این قابلیت، این حرکت انگشتا، این کار کردن مغز، این دهنده از کیست؟ بخشش کننده از کی است؟ توفیق دهنده از کیست؟ ما اینمی نوشته را بدون استعانت الله متعال نمیتونم. که استعانت الله متعال امرایم نباشه من نمیتونم که اینجا نوشته را بکنم. هر عملی که مسلمان انجام میده بسم الله میده. معنای بسم الله است به استعانت و کمک الله من این کار شروع میکنم. فرق در بین مسلمان و کافر همی است. کافر هم خوردن میکنه، مسلمان هم خوردن میکنه. کافر خوردن میکنه مثل یک حیوان نعوذ بالله دور از مسجد، هیچ فرقی نمیکنه، نه حلال نه حرامه. و نه اینطور فکر میکنه که ای به استعانت تو کمکی کی برام حاصل شده. لیکن مومن که میشینه میگه که به استعانت الله، استعانت الله است. استعانت الله نباشه انسان نمیتونه حتی یک لقمه را جور کنه. بنده مومن یک لحظه از ذکر الله، از یاد الله دور نیست. هر قدم که میمونه الله در یادش است. ذکر الله امیره میگه که در هر لحظه زندگی تو الله متعال در یادت باشه. در یاد بودن الله متعالی معنا را نداره که تنها سبحان الله بگویم. ولی وقتی که الله متعال در یادم است من اینیالی مسئولیت درس خود در ذهن میگیرم، در نظر میگیرم. این درس به این خاطر نمیدم که احسان سری تو بگذارم. این درس به خاطر میدم که مسئولیتم پیش الله متعال رفته شد. چرا که الله در یادم است، من بنده الله هستم. الله متعالی نعمت سر مرزانی کرد، شکر نعمت امیست. من قواعد اربعه را شناختم، اهمیتش برام واضح شد. معلومات هم دارم از وضعیت مردم خود که در کدام مستوا قرار دارن. آیا توحید میشناسن؟ آیا شرک میشناسن؟ آیا اجتناب از شرک کردن؟ آیا توحید تطبیق کردن؟
این وضعیت هم برام معلوم است، اما ما چوب بشنم، آرام بشنم، نزد الله متعال رفته نیستم. الله متعال مرا دمی نعمت میگیره، برام میگه که این نعمت بری تو حاصل شد، چقدر اهمیت داشت و چقدر خوش شدی سرش. آیا نمیخواستی که یک برادر مسلمانی تو هم میتونه خوش شوه و همین نعمت برش حاصل شوه؟ و اون طرف حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم نشنیده بودی؟ لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرماید مؤمن شده نمیتونه یکی از شما، مؤمن کامل شده نمیتونه یکی از شما تا ای که دوست داشته باشه برای برادری خود آن چیزی را که برای خود دوست داره. امی یک حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم که شما تأمل و فکر بکنی، کل دین جمع شده، کل نیکی ها و کل حسنات جمع شده. دیگه مردم مثل خود فکر بکن، مثل خود فکر بکنم این قلم دزدی کنم، از ما اگر کسی دزدی کنه خوش دارم؟ نه. مرا بد دورت، ما کسی را بد دورت بگویم؟ نه. چرا؟ به خاطر که ما نمیخوایم که کسی مرا بد دورت بگوید، آبروی ما را بریزانه، مال مرا کسی غصب بکنه، در دینم تعرض بکنه، به ناموسم تعرض بکنه، به مالم تعرض بکنه، خلاص کسی مرا آزار اذیت بده. الله اکبر، این احساس تو در ذهن بیار. کل نیکی ها در درس جمع شده در یک حدیث پیغمبر. آنی مصنف رحمه الله میگه اسأل الله الکریم، چون که اصلی مقصد معرفت توحید الله است. از اول که شروع میکنه میگه من سوال دارم. خب از کی سوال دارم؟ دهنده سوال و پوره کننده سوال کی است؟ شنونده سوال کی است؟ کی معلومات داره سر این احتیاجات ما، کی پوره میکنه مقصد مرا؟ از او خاطر داول میگه اسأل الله، از الله سوال میکنم. الله نامی است که کل صفات کمال در او جمع شده، یعنی الله غفور است، الله رحیم است، الله رحمان است، الله تواب است، الله کریم است. کل صفات ها در این جمع شده، نام الله را گرفته. خب کدام الله؟ از الله سوال میکنم چی دارم، چی مقدمه دارم، چی توفه و سوغاتی دارم که از الله سوال میکنم؟ نه، عاجز هستم، هیچ چیز ندارم. الله کریم است، اسأل الله الکریم. ما از الله سوال میکنم و ذاتی که کریم است. کریم او را میگه که بخشش میکنه لیکن